قبل از تماشای این ویدیو چینل یوتیوب ما را سابسکرایب کنید و زنگوله را بزنید و برای حمایت ما کافیه که این ویدیو را لایک کنید و در ادامه با چینل المهتدون همراه شوید. إن الحمد لله نحمد الله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا ونصلي ونسلم على من أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله صدق الله مولانا العظيم. وأيضا قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه ونبيه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. دوستان نهایت گرامی، بزرگواران، شخصیت‌های برجسته و وارسته دین مبین اسلام، خواهران و مادرانی که وسیلتاً آواز مرا میشنوند، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. خیلی‌ها خوشحال و خرسند هستم از این که باز هم در محضر شما دوستان و مخلصان دین مبین اسلام شرف حضور پیدا کردم. الله را با این من و فضل و احسانش سپاسگزار و شکرگزار هستم و جا دارد که از درگاه حضرت حق سبحانه و تعالی استدعا کنم که پروردگار عالم به هر قدم شما عزیزان که از راههای دور
و نزدیک تشریف فرما شدین در این معبدگاه الهی. الله به هر قدمتان اجر و پاداش بزرگ نصیبتان بگرداند. دوستان من، طبق معمول عنوان و موضوعی که در هر هفته ما و شما جدید یک موضوع را رویش صحبت می کنیم، در هفته گذشته موضوع و عنوان صحبت مشخص شده بود، اگر به یاد داشته باشیم. چون ما روی دو گزینه صحبت کردیم که گزینه اولش گفته شد و گزینه دومش را وعده داده بودم اگر حیات باقی بود انشاءالله خدمت شما عزیزان عرض خواهم کرد. با آواز بلند از شما میشنوم که موضوع صحبت امروز چی است؟ حق شوهر بر بالای زن هست. ماشاءالله که همه متوجه صحبت ها هستند. دوستان من، نیاز است در آغاز یک اشاره کوتاه به این داشته باشم که امروز سر و صداها هست، ما به گوش خود میشنویم که میگن حق زن و مرد مساوی هست. یعنی در بسیار جاها مسلمان ها هم تحت تاثیر قرار گرفتن. یک عده از مسلمانان غرب زده شدند، یک عده از مسلمانان غلامان حلقه به گوش یهود و نصارا شدند، از مکتب‌های صهیونیستی و از مکتب‌های نصرانیت و یهودیت متأثر شدند. امروز عنوان می‌کنند که حق زن و مرد مساوی هست، یعنی تساوی حقوق در بین مردان و زنان وجود دارد، در حالی که الله جل مجده از این سخن اونها ناراض است و این کلامی هست که اونها به زبان خودشان میراند. کبرت کلمة تخرج من افواههم ان یقولون الا کذبا. الله می فرماید سخنان را میگن، خیلی سخنان کلان کلان و بزرگ بزرگ را و نمیگویند جز دروغ را. خیلی آب و تاب میتن که تا ذهن مسلمان را تحت تأثیر قرار بدهند، اما الحمدلله که مسلمانان در حال بیدار شدن هستند. پروردگار مؤمنان را بیدار بگرداند. عزیزان من، دو نوع حق وجود دارد، یکی حق طبعی هست و دیگر حق شرعی هست. در حق طبعی میان زن و مرد فرق وجود ندارد. طور مثال مردان از خوردنی ها و نوشیدنی ها استفاده می کنند، عیناً همین استفاده را زنها هم می توانند. زنها هم می توانند استفاده بکنند هر نوع خوردنی که مردان می خورند. در ملبوسات و مشروبات و مأکولات بین زنان و مردان فرق وجود ندارد. یعنی مردها هم می خورند، زنها هم می خورند. مردها هم می نوشند، زنها هم می نوشند. مردها هم می پوشند، زنها هم می پوشند. در کدام خانه ای که مرد زندگی می کند، در همون خانه زن حق دارد که زندگی کند. حق رأی را زنها هم دارند، مردان هم دارند. اما در حقوق شرعی میان زن و مرد فرق است بسیار طولانی. شما ببینین در میان مردان انبیا مبعوث می شود، پیامبران، اما در تاریخ هیچ کسی یاد ندارد که از زن پیامبر آمده باشد. 1,24,000 نبی کم و بیش وجود دارد. الله جل مجده می فرماید در سوره نحل سوره 16 آیه 43: بسم الله الرحمن الرحیم وما ارسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
و ما ارسلنا، ما نفرستادیم پیش از تو ای نبی، ای محمد صلی الله علیه و سلم، به عنوان نبی نفرستادیم پیش از تو مگر مردان را که وحی کردیم به سویشان. پس این یک فرق هست که بین مرد و زن وجود دارد. امروز هدف و مقصد غربی ها چیست؟ اونها در صدد چی هستند؟ اونها در صدد از بین بردن دین به نام دین اسلام هستند. اونها در صدد از بین بردن کتاب به نام قرآن که کتاب سرمدی و سرنوشت ساز بشریت هست. برنامه ها ساختن، مسلمان را مصروف کردن، مسلمان را نمیگذارند که برود داخل قرآن مطالعه بکند. فرق اول مردان و زنان در چی شد عزیزان من؟ از میان مردان کی مبعوث میشه؟ انبیا و پیامبران. در میان زنان نیست. فرمانروایان، حاکمان و پادشاهان همیشه از مردان بودن، از زنان. اگر امروز در جهان غرب میبینی که زنها حاکم شده و پادشاه شده، رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم فرمود لن یفلح قوم ولو امرهم امرأة. حدیث امام بخاری هست 4425. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود هرگز رستگار نمی شود قومی که سرپرستشان، فرمانروایشان، حاکمشان، پادشاهشان زنان شود. هرگز رستگار نمی شود. اگر امروز در نظام عالم خرابی میبینیم من و تو، اگر امروز میبینیم که در دنیا حرج و مرج است، همه به بدبختی رو آوردن، این است که حاکمان و پادشاهان و فرمانرواهایشان زن شد. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم چه زیبا میفرماید. حدیث امام ترمذی هست 2266 رقم حدیث است. پیامبر فرمود اذا کان امراؤکم شرارکم و اغنیاؤکم سمحاءکم و امورکم الی نسائکم فبطن الارض خیر لکم من ظهرها. ای امت من، زمانی که پادشاهان و حاکمان شما مردان شریر شدن، اونهایی که نه دین میشناسن، اونهایی که نه خدا میشناسن، اونهایی که محبت به الله ندارن، اونهایی که از منهج رسول الله صلی الله علیه و سلم دور هستند، اگر اینها پادشاهان شما شد و اغنیاؤکم سمحاءکم و در میان اغنیا و ثروتمندان شما بخل جا گرفت، اونها بخیل شدن، نه خیرشان به دین میرسد نه خیرشان به اهل دین میرسن، بخیل شدن، فقط برای خودشان از هر مسیری که به دست بیاورن به دست میآورن. حق کی تلف می شود پروایش ندارن. وقتی در میان اغنیای شما بخلا جا گرفت، یعنی اغنیای شما بخیل شدن، ثروتمندان شما بخیل شدن. و سوم چی میفرماید؟ و امورکم الی نسائکم. وقتی امور شما به دست زنانتان شد، امورتان به دست زنانتان شد، سرپرست شما زنانتان شد، حاکم شما زنانتان شد، فبطن الارض خیر لکم من ظهرها. ای امت من، اون وقت مردن بهتر از زنده بودن است. اون وقت باید همه بمیرن. بطن زمین، شکم زمین بهتر از روی زمین است. دیگر فرقی که بین مردان و زنان وجود دارد، حاکمان و پادشاهان از میان مردان هستند. و پیامبر خبر دادن یا رسول الله ان اهل فارس قد ملکوا علیهم بنت کسرا. یا رسول الله، اهل فارس، اهل ایران، دختر کسرا که پادشاه سابق ایران بود، او را به حکمیت انتخاب کردن، او را حاکم قرار دادن، او را پادشاه و فرمانروا قرار دادن. رسول خدا فرمود هرگز رستگار نمی شود قومی که در میانشان حاکمانشان زنان باشد. چرا؟ مگر زنان موجود بده هستند، موجود شریر هستند؟ نه، مسئولیت ها فرق می کند. بستر مسئولیت زنان خانواده ایشان است، بستر مسئولیت مردان جامعه هست. عاطفه در زنان بیشتر از مردان هست. عاطفه در زنان بیشتر از مردان است. عقلانیت برای مردان، عقلانیت از مردان بیشتر بر زنان هست. یعنی مردان چون در جامعه زندگی میکنن، عقلانیت در کار است که حاکمیت بتواند، اما زنان در خانه زندگی میکنن، اونجا دیگر عاطفه در کار است تا فرزند خود را تربیت کرده بتواند.
فرق دوم فهمیدین انشاءالله در چی بود عزیزان من؟ فرق دوم بین مرد و زن چی فرقی وجود دارد؟ حاکمیت در اسلام به دوش مردان گذاشته شده، نه به دوش زنان. سوم، قضاوت در اسلام به دوش مردان است، از زنان قاضی نمی شود. من گذرات می شوم. چهارم، در اسلام عزیز ما نکاح را حقش مردان دارد، یعنی در انتخاب زن در خواستگاری رفتن زنان می روند یا مردان؟ مردان می روند، چون حیا در زنان بیشتر از مردان است. حق طلاق را مردان داره یا زنان؟ مردان. این فرق دیگر، وقت طلاق می دهد مرد است که زن خود را طلاق می دهد. در میراث حق مردان دو چند زنان هست، در میراث حق مردان دو چند زنان هست، اما در شهادت نیز مردان به اندازه دو زن شهادت می دهند. یک مرد به اندازه دو زن هست، ولی اگر یک زن شهادت بدهد در محکمه با یک مرد شهادت مقبول نیست تا زمانی که یک مرد و دو زن نباشه. اون هم در بسیار موارد شهادت زنان قبول نیست. طور مثال اگر 1000 زن یک جا جمع شوند بروند در یک محکمه بگویند فلانی را با فلانی دیدیم که زنا کرد، احمد با زینب زنا کرده، 1000 زن یک جا بروند شهادتشان قبول نیست. اگر 1,000,000 هم بکنیم شهادتشان قبول نیست. این در بسیار موارد در حدود قصاص شهادت زنان قبول نیست. چرا؟ بستر مسئولیت زنان این نیست. هر کسی را الله جل مجدود چه اندازه‌ای که مسئولیت داده همون اندازه توانایی ها را در بدنش گذاشته است. شما ببینین اگر در بدن فیزیکی زنان و مردان ببینیم فرق وجود داره. مرد بدن قوی داره، زن بدن ضعیف و ناتوان داره. اگر در مسابقه ها ببینیم اونهایی که میگن در بین زن و مرد مساوات وجود دارد، در هیچ قانونشان نمیبینی که زنان و مردان یک جا در کنار هم کار بکنن. تا اون مثال اگر شما در رنگه های مسابقات جهانی ببینین مردها با مردها مسابقه میدهند، در هیچ جا ندیدی که مردها با زنان مسابقه بدهند. اگر در رنگ بوکس هم ببینین مرد با مرد مسابقه میدهد، نه مرد با زن. یعنی در بین زنان و مردان فرق وجود دارد. اونهایی که مدعی هستند که در بین زنان و مردان تساوی وجود دارد، مساوات وجود دارند، کور خواندن. اونها خودشان هم میدانند که در میان زنان و مردان فرق بسیار بارز وجود دارد. عزیزان من یک نکته را اینجا اضافه بکنم، اما اگر در باب اصلاح و تقوا ببینیم، چون مدار و معیار ایمان تقوا و پرهیزگاری هست، بسیار زنان هستند که بهتر از هزاران مرد فاسق و مجرم هستند. زنان متقی و پرهیزگار بهتر از هزاران مرد مجرم و فاسق هستند. این فرق جدایی هست. این مطلب گرفته شد. می رویم عزیزان من به اصل موضوع، حق مرد بر بالای زن. حق مرد بر بالای زن. الله جل مجدود در اون آیه‌ای که خدمت شما در اول تلاوت کردم چه می فرماید؟ بسم الله الرحمن الرحیم الرجال قوامون علی النساء. الله چه می فرماید؟ الرجال قوامون علی النساء. مردان قوام هستند، مردان مدبر و مسئول هستند، تدبیرساز امور زنان هستند. در تمام ابعاد زندگی زنان مردان هستند که تدبیر می سنجند، مردان هستند که مسئولیت پذیری زنان را به عهده می گیرند. پس عزیز من امروز خوب به گوش باز بشنو، به گوش قلبت بشنو، تا غرب من و تو را فریب ندهد، تا رسانه ها و نشریات من و تو را فریب ندهد. اونهایی که میگن حق زن و مرد مساوی هست، بیاییم امروز از منهج دین، از نظام حضرت رسول صلی الله علیه و سلم و از آینه اسلام این را بررسی بکنیم که آیا واقعیت این است یا این سخن لغو و بیهوده و دروغ است. الرجال قوامون علی النساء، مردان قوام هستند بر زنان. حافظ ابن کثیر دمشقی
حافظ ابن کثیر دمشقی در تفسیر خودش، تفسیر ابن کثیر، در مجلد دومش در صفحه 256 میگه، خودش را ترجمه میکنه: ای هو رئیسها، مردان رئیس زنان هستند. مردان رئیس زنان هستند. امروز متاسفانه عده غرب زده ها هستند، وقتی در شهر و بازار ببینی زنشان پیشا پیش، خودشان به دنبال زنشان، رئیس هر جا خرید و فروش میکنه. ایجا صم بکم عمی فهم لا یرجعون، هم گنگند، هم کر هستند و هم کور هستند. یک جای توقف کردن، زن خرید و فروش میکنه، زن صحبت میکنه، در حالی که الله جل مجدوه می فرماید هو رئیسها، مردان را الله رئیس زنان قرار داده. هو رئیسها و کبیرها. حافظ ابن کثیر صاحب تفسیر است، در ذیل آیه این را می نویسد: ای و کبیرها، مردان بزرگ زنان هستند. مردان بزرگ زنان هستند. من از شما پرسان میکنم، آیا بزرگ فرمان روا هست یا کوچک؟ اطاعت از بزرگ می شود یا از کوچک؟ از بزرگ می شود. حافظ ابن کثیر فرمود: ای هو رئیسها و کبیرها و الحاکم علیها، مردان حاکم بر زنان هستند. و مؤدبها اذا اعوجدت، و مؤدبها اذا اعوجدت، و همچنین مردان ادب دهنده هستند زنان را وقت زنان کج می شوند. وقتی زنان کج می شوند، مردان هستند که زنان را ادب می کنند. مردان هستند که زنان را ادب می کنند. به هیچ زن حق نیست که شوهر خود را لطکوب بکند. به هیچ زن حق نیست و حق ندارد که شوهر خود را لطکوب بکند. اگر چه شوهرش ظلم میکند، اگر این ظالم است، در روز قیامت الله جل مجدوه که احکم الحاکمین است، در محکمه خودش عدالت میکند و حق این زن را از شوهرش میگیرد و اون ظالم را به جهنم میفرستد. اما در عالم دنیا برای زنان این حق داده نشده که شوهرانشان را مورد ضرب و شتم قرار بدهند. اما مردان می توانند در بعض موارد زنان خود را بزنند، در بعض موارد زنان خود را بزنند که انشالله بعدا خدمت شما عزیزان مفصل روی ازو صحبت می کنم. عنوان صحبت را فراموش نکنین: حق مرد بر بالای زن است، یعنی حق شوهران بر بالای زنان هست. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم می فرماید اولین حق شماره بگیرین اولین حقی که مردان بر بالای زنان دارد این است که هیچ زن بدون اجازه شوهرش، هیچ زن بدون اجازه شوهرش، کسی را که شوهرش نمیخواهد، کسی را که شوهرش دوست ندارد، کسی که شوهرش با اون سر مخاصمه هست، سر نزاع هست، از اون نفرت دارد، به هیچ زن حق نیست که او را داخل خانه شوهرش بکند. اگرچه اون مرد پدرش باشد، اگرچه اون زن مادرش باشد، اگرچه اون مرد برادرش باشد، اجازه ندارد زن بدون اجازه شوهرش کسی را که شوهر نمیخواهد داخل خانه اش شود داخل خانه بکند. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم فرمود، ما همه را شماروار در قید حدیث بیان میکنم که نگویین بدون سند صحبت میکنیم ما، نه، همه با سند هست. حضرت رسول صلی الله علیه و سلم، حدیث ابن ماجه است، رقم حدیث 1851 است. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود اما حقکم علی نسائکم، ای مردان حق شما بر بالای زنانتان چی است؟ حق شما مردان بر بالای زنان چی است؟ فلا یعطین فروشکم من تکرهون، اجازه ندارند زنان که کس را داخل خانه ایتان بکند، داخل سر فراشتان بیاورد، سر فرشتان بیاورد، آنهایی را که شما دوست ندارین، از آنهایی که شما نفرت دارین. یک نکته را اینجا بیان کنم، اونهایی که از چکیده از حق زن بر بالای مرد مانده، در همین لابلای صحبت بیان میکنم. اون این است: هر زن حق دارد، این حق بر بالای شوهر دارد که بعد از هر هفته، یک هفته که میگذرد، اگر مادر و پدرش نزدیک در همین شهر زندگی میکند، اگر زن مطالبه میکند از شوهر که من به زیارت پدرجان و مادرجان میروم، شوهر حق ندارد که مانع شود. شوهر حق ندارد که مانع شود. اگر بگوید خانه برادرم میرود، بله میتواند مانع شود، مگر اینکه 1 سال بگذرد.
بعد از 1 سال یک زن حق دارد که از برادر خود هم زیارت کند، خواهر خود را هم زیارت کند، مادر و ماما و کاکای خود را هم زیارت کند. اما مادر و پدرش حقش همیست که هر هفته اگر از شوهر مطالبه می کند که من دیدار پدر و مادر خود می روم، شوهر حق ندارد که او را منع کند. گرفته شد انشاءالله؟ یه حقی بود که زنان بر بالای مردان داشتند. اما حق مردان بر بالای زنان این است که کسی را که مرد نمیخواهد داخل خانه شود، به هیچ زن اجازه نیست که آن مرد را داخل خانه خود بکند. شماره اول گرفته شد. حق اول مردان بر بالای زنان. حق دوم مردان بر بالای زنان. هیچ زن حق ندارد بدون اجازه شوهر چیزی از مال شوهر بردارد و برای کسی بدهد، چی مادرش باشد، چی برادرش باشد، چی خواهرش باشد. هیچ زن حق ندارد بدون اجازه شوهر چیزی را از مال شوهر ولو که نفقه در راه خدا کند حق ندارد، ولو که برای سائل بدهد، به اصطلاح ما گدایگر بدهد، این حق را زن ندارد. حق دوم مردان بر بالای زنان. امروز در جامعه‌ای که ما زندگی می‌کنیم بدون چشم، دور از چشم مردان، صابون از خانه بیرون می‌شود، برنج از خانه بیرون می‌شود، گندم و آرد از خانه بیرون می‌شود، پیاز و روغن از خانه بیرون می‌شود. خانه پدر و مادر خودش دختر می‌فرستد در حالی که شوهرش خبر ندارد. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم فرمود، حدیث 2295 ابن ماجه است: لا تنفق المرأة من بیتها شیئا الا باذن زوجها. نفقه کرده نمیتواند، انفاق در راه خدا کرده نمیتواند، صدقه کرده نمیتواند هیچ زن چیز را از خانه شوهرش مگر به اجازه شوهر باشد. یک نکته را اینجا خدمت شما عزیزان عرض کنم، این است اگر صراحتا شوهر گفته باشد که ای همسر تو می توانی وقت سائل پشت در می آید، وظیفات پشت در می آید، نان از خانه بدهی، بله همیشه اذن داده، همیشه می تواند بدون اجازه بده چون اول اجازه برش داده است. و یا اینکه دلالتا زن می داند که شوهر من یک دیندار است، شوهر من متقی و پرهیزگار است، شوهر من سخی و جواد است، هر چیزی که از خانه در راه خدا بدهم شوهر خوشحال می شود. در این صورت اگر چیزی از خانه بدون اجازه شوهر می دهد این حق را دارد، نصف ثواب به زن می رسد و نصف ثواب دیگر به مرد می رسد. سبحان الله. مردا هم محروم نیستند. با آواز بلند بگوین الله اکبر. کلام رب ماست. وقتی نام پروردگار خود را می گیریم بسیار با عظمت، بسیار با جوش و خروش بگیریم و یک بار با آواز بلند هم بگوین صلی الله علیه و سلم. پیامبر بزرگوار ما صلی الله علیه و سلم فرمود هیچ زن حق ندارد بدون اجازه شوهر، اجازه صریحی یا دلالتا اجازه اگر داده باشد اشکال ندارد، اگر اجازه ندادد یک کنسک و بخیل است، در این صورت زن نمیتواند از خانه شوهر چیزی را به کسی بدهد. آیا اجازه هست که زن از جیب شوهر چیز را پت و پنهان بگیرد برای خودش خرج بکند؟ آیا اجازه هست که زن چیز را پت و پنهان از جیب شوهر بگیرد در حالی که شوهر خبر نداشته باشد خرج بکند؟ در یک صورت میتواند که زنان بدون اجازه شوهران از جیبشان چیز را بگیرد. در کدام صورت؟ در صورتی که یک مرد ممسک و بخیل و شحیح دارد که هیچ چیز خرج نمی کند به زن، آنقدر طعام برای زن نمی دهد که شکمش سیر شود، نه لباس برای پوشیدن زن دارد، نه غذایی دارد که فرزندانش بخورد، ولی شوهرش بسیار ممسک و بخیل است، پول دارد اما سر همسر خود و فرزندان خود خرج نمی کند. کسی به نام هند است، زن ابو سفیان است، به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد، عرض کرد یا رسول الله ان ابا سفیان رجل شحیح لا یعطینی ما یکفینی و ولدی. یا رسول الله صلی الله علیه و سلم ابو سفیان یک مرد بسیار بخیل است، به اندازه به ما نمی دهد که کفایت ما بکند، یعنی شکم ما درست سیر نمی شود، شکم فرزندان درست سیر نمی شود، ولکن من می روم از جیب ابو سفیان و از خزانه چیز را می گیرم در حالی که ابو سفیان نمی داند. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود خذی ما یکفیکی و ولدکی.
ای هند برو از جیب ابو سفیان و از خزانهش همون اندازه بردار که کفایت خودت شود و کفایت فرزندانت شود، برای تو اجازه هست. این مطلب هم گرفته شد. این حق دیگر زنان بر بالای مردان است که اگر مردان به اندازه ضرورت زنان چیزی برای خوردن و پوشیدن آماده نکردن و زنان بدون اجازه از جیب شوهرانشان گرفت، این اجازه را شریعت برشان داده. اما اگر کفایت کرد لباس برش آورد، اما خواهر میخواهد لباس 5000 بپوشد، خواهر میخواهد میگه بوت من در فلانی عروسی خود دیده شده چی شده، میگه او دیده شده دیگه نمیپوشم، میگه او چی میگن؟ مودش رفته. میگه امی بوت من در فلانی هتل در عروسی دیده شده، مودش رفته. این لباس خود من دیروز اون میمانی پوشیده بودم، مود از این رفته. به خواهرها بگوین گوشتانم دمو عروسی دیده شده بود، گوشایتانم بکنین که مودش رفته. چشما هم به او عروسی دیده شده، به او مهمانی دیده شده، اونا رو هم بکشین که مودش رفته. بنابراین این حق زن ندارد که در هر ماه از شوهر خود مطالبه یک لباس جدید بکند، یک بوت جدید بکند، یک دستکول جدید بکند، یک موبایل جدید بکند. این حق را هیچ زن ندارد. رسول خدا فرمود هر زنی که از حد توانایی مردان از اونها بیشتر مطالبه میکنند، بوی بهش به بینیشان نمیرسد، بوی بهش به مشامشان نمیرسد که از حد توانایی شوهر 200 روپه یا 300 روپه کل کار شوهر در تمام روز است. این زن دستکول 5000 کار داره، لباس 10000 کار داره، این شوهر بیچاره از کجا بکنه؟ اکثر جنجال ها و مشکلات که فعلا در جامعه ما میبینیم این از این کانال و از این باب است. این حق را ندارد که یک زن بیشتر از توانایی مرد از مرد مطالبه بکند. حق سوم مردان بر بالای زنان، حق سوم مردان بر بالای زنان، بدون اجازه هیچ زن نمیتواند از خانه شوهرش بیرون برود، ولو به خانه هر کسی هست، ولو به خانه پدر و مادرش، خواهر و برادرش، دخترش، بچهش، هر کسی که است، بدون اجازه شوهر هیچ زن حق ندارد از خانه بیرون برود. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم فرمود، خوب دقت بکنید، حدیث طبرانی هست در معجم الاوسط می آورد، پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود ثلاثه لا تقبل صلاتهم. سبحان الله، 3 تا شخص است، 3 گروه است که الله جل مجده نمازشان را قبول نمی کند. اونها نماز می خوانند 5 وقت، الله قبول نمی کند نمازشان را. اینا کیا هستند؟ نماز هم بخوانند، خشوع هم داشته باشند، وضو هم درست بگیرند، نماز هم بخوانند، ولی الله نمازشان را قبول نکنه. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم فرمود 3 گروه و 3 شخص را که الله نمازشان را قبول نمیکنه، المرأة تخرج من بیتها بغیر اذنه، زنی که از خانه شوهرش بدون اجازه بیرون می رود، الله جل مجده 5 وقت نماز او را به درگاه خود قبول نمی کند. بگوی نعوذ بالله. امروز زنان این موارد را بسیار جزئی فکر می کنند، بسیار بی اهمیت به اینها نگاه می کنند. مرد از یک در بیرون می شود، زن از در دیگر. مرد بیچاره در تمام روز در کار است، زن بیرون به همراه خواهر و به همراه زن برادر و به همراه فلان و فلان در شهرها چکر می زند، در دکانها پرسه می زند و خرید و فروش می کند تا این شوهر بیگاه می آید پیش از او می آید به خانه. اصلا آب از آب تکان نخورده، هیچ جای هم نرفته، در حالی که از این حدیث رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم زنان بیخبر هستند. به هر جایی که زندگی میکنن، اگر در آمریکا و جرمنی زندگی میکنن، اگر در روسیه و آلمان زندگی میکنن، اگر در توکیو و در دبی زندگی میکنن، اگر در مسکو و واشنگتن و نیویورک زندگی میکنن، در تمام کره زمین در هر جایی که زندگی میکنن، وقتی میگوین لا اله الا الله محمد رسول الله، این پیام را رسول الله برای خواهران مسلمان دارد، الله نمازشان را قبول نمی کند که بدون اجازه شوهر از خانه بیرون شود. بدون اجازه شوهر از خانه بیرون شود. این حق سوم مردان بر بالای زنان هست. حق سوم مردان بر بالای زنان هست. حق چهارم
رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم، حضرت رسول صلی الله علیه و سلم می فرماید حق چهارمی که مردان بر بالای زنان دارد، اگر مرد همسر خود را در بسترش طلب می کند، شب همسرش را در بستر طلب می کند برای همخوابی، مرد زنش را در بستر طلب می کند برای همخوابی، در حالی که مشکل شرعی ندارد، به مریض ماهوار گرفتار نیست، مریض جسمی ندارد، یعنی هیچ مشکل جسمی از نگاه طب و از نگاه شرعی ندارد، ولی زن در بستر مرد حضور پیدا نمی کند. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم فرمود، حدیث امام بخاری هست، 3237 رقم حدیث است. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم فرمود اذا دعا الرجل امرأته الى فراشه فابت فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. نعوذ بالله، این چقدر خطرناک است. ولی امروز 90% زنان این کار را میکنن که همیشه اجابت نمیکنن از خواسته های شوهرشان. وقتی در بستر طلب میکنن هزارها بهانه دارن، اما از این حدیث سرور کائنات محبوب رب العالمین حضرت رسول صلی الله علیه و سلم بیخبر هستند. پیامبر فرمود وقتی مرد طلب میکند همسرش را در بسترش شب و او نمیآید سرپیچی میکند، فبات غضبان علیها، شوهر با ناخشنودی، شوهر با غضب، شوهر با نارضایتی، چون اخلاق دارد زنش را نمیزند، تندم نمیگوید، ولی نارضا شب میخوابد. رسول خدا فرمود تا صبح آن شب ملائکه های آسمان آن زن را لعنت میکنند. بگوید نعوذ بالله، تا آخر اون شب، تا صبح. این را کی میگوید عزیزان من؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم. اگر زن شب اجابت شوهر را نمی کند، در حالی که عذر طبی و شرعی ندارد، تا صبح ملائک اون زن را لعنت می کنند. این چقدر خطرناک است، این حق چندم شد؟ حق چهارم. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم می فرماید اگر مرد زن خود را طلب می کند در همبستری، در حالی که زن سر تنور است، نان پخته کرده شد، نان میپزد، باید زن اجابت شوهر را، دعوت شوهر را اجابت بکند بیاید، ولو که سر تنور است. اگر نانش هم میسوزد از مال شوهر سوخته، اگر اون میگوید صبر کن نان پخته شود بعداً میایم، باز هم نافرمانی شوهر را کرده است، مورد لعنت ملائک قرار میگیرد. این سخن من نیست، سخن رسول الله صلی الله علیه و سلم است. اون مورد لعنت ملائک قرار میگیرد. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم فرمود حق دیگر مردان بر بالای زنان این است هر وقت که مرد مطالبه آرایش و زینت از زن می کند، در حالی که در خانه زندگی میکنن که ایورش اونجا نیست، در خانه زندگی میکنن که کسی که نامحرم برای زن باشد در او خانه نیست. اگر زن بهانه میکند سنگار و آرایش برای شوهرش نمیکند، الله جل مجده در قرآن میفرماید واضربوهن، اگر زنان نافرمان شدن، اگر زنان ناشزه شدن، اگر زنان سرباز زدن از خواسته های شوهر، در اون صورت زنان را بزنین. فقها می نویسند در یک صورتی که زنان زده می شوند اون در صورت است که مرد مطالبه زینت و آرایش از زن می کند، اما زن خود را آماده برای مرد خود نمی کند. در این صورت شما زنان را بزنین، ضربا غیر مبرح، قسم بزنین که دست و پایش نشکنه و صورتش با سیلی نزنین، در شرمگاهش نزنین، در جایی که قوت زن گرفته شود نزنین، بلکه با یک چوب باریک به پایش زده شود تا شاید نباشد که این زن به جای دیگر دل داده باشد.
به جای دیگر دل داده باشد. امروز خب بایفرند و گلفرند خیلی زیاد شده. امروز از سریال ها زنها چیزهای آموختن و جوانان هم چیزهای آموختن. خیلی خرابی ها در خانواده ها پیدا شده. در هر هفته در این پوست زیر پوست مزار ده ها و صدها طلاق می شود، در حالی که 6 ماه از زندگیشان نمی شود، 1 سال از زندگیشان نمی شود. این قانون ها را زنان از کجا آموختن؟ از سریال ها آموختن. اونجا دیدن که یک را رها میکنن، دیگر را میگیرن، دیگر را رها میکنن، دیگر را میگیرن. پیامبر فرمود لعن الله الذواقین و الذواقات، لعنت خدا بر آن مردانه، لعنت خدا بر آن مردانی که زنان را میچشند رها میکنن. مرد هست زن را میگیرد، 5 ماه و 6 ماه با هم بستری میکنن، بعد وقت تاریخ این تیر شد به گفته خودش ساجقی بود که شیرینیش را جوید، بعدا تفش میکند. رسول خدا فرمود این مرد لعنت خدا بر بالایش است. و اون زنی که مردان را انتخاب میکنن 6 ماه در کنارش میباشد، بعد با مرد دیگر ازدواج میکند، لعنت خدا بر این زنان هست. این فرموده رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم است. در حدیث دیگر می آید پیامبر بزرگوار ما صلی الله علیه و سلم می فرماید ثلاثه، مثل حدیث سابق است، ثلاثه لا تقبل لهم صلاة ولا تصعد لهم الى الله حسنه. ای امت من، 3 شخص است که نمازشان را الله قبول نمی کنه، 3 شخص است که زکاتشان قبول نمیشه، صدقهشان قبول نمیشه، حجشان قبول نمیشه، تسبیحشان قبول نمیشه، ذکرشان قبول نمیشه، هیچ چیز از حسناتشان به طرف آسمان بلند نمیشه. لا تصعدو، بلند نمیشود الی الله، به سوی الله حسناتشان، به سوی الله حسناتشان بلند نمیشه. از سکران، اول اون شرابی که شراب می نوشد و عادت کرده به نوشیدن شراب، دائما نشه است. تا زمانی که اون توبه نکند از نوشیدن شراب، هیچ عبادتش را الله به درگاه خودش قبول نمی کند. امروز شرابی شاید بگوید که من نماز میخوانم، شرابم می نوشم، میگه به 1000 کار آشنا باش ولیکن چی باش؟ با خدا باش. معنای گپ نفهمیده تانست. یعنی زنا بکو، دزدی بکو، شراب و هر کاری که میکنی خب بکو، لیکن نماز هم بخوان. نه عزیز من، معنای این سخن این نیست. با 1000 کار آشنا باش، هزاران گناه را بشناس، اما به خاطر الله به گناه نزدیک نشو، به سوی الله رو بیاور و پروردگار خود را عبادت بکن. معنای این کلام این است، معنای این کلام این است. بنابراین رسول خدا فرمود اون شرابی که دائما شراب می نوشد، دائما شراب می نوشد، تا زمانی که از شراب توبه نکند الله نمازش را به درگاه خودش قبول نمی کند، صدقاتش قبول نمیشه، زکاتش قبول نمیشه، حجش قبول نمیشه، تا زمانی که اون توبه نکند. بعد رسول خدا فرمود دوم که هست؟ دوم آن زنی که والمرأة الساخط علیها زوجها، اون زنی که شوهرش را ناراض کرده، شوهر ناخشنود است، شوهر از زن ناراض شده، تا زمانی که همسرش و این زن نرود معذرت خواهی نکند و دل شوهر را به دست نیاورد، الله جل مجده هیچ عبادت این زن را به درگاه خودش قبول نمی کند. یک نکته ایجا باید گفته شود، بعض مردان هستند در نافرمانی الله چیزی را از زن مطالبه می کنند، بعضی از مردان هستند در نافرمانی الله چیزی را از زنها مطالبه میکنند. در هیچ صورت اگر شوهر خفه میشه اشکال نداره بان خفه شود، اشکال ندارد. در صورتی که مرد از زنش بخواهد که ابرویت را خیلی باریک کن که من ای را دوست دارم، زن اطاعت نمیکنه از شوهر و نباید هم بکند. برش میگه خال بزن، خال کوبی کو در صورتت، زن قبول نمیکند. به شانه و در بدنت خال کوبی بکو، زن قبول نمیکند، بان خفه شود، خفه شود. در این صورت اطاعت از رب العزت و الجلال فرض و واجب هست. از الله اجابت، از الله باید اطاعت بکند، نه از شوهر. شوهر برش میگه حجاب را رعایت نکن، سر صورت خود را برهنه بکن، من شوهر تو هستم، اطاعت من بر تو واجب است. نه، اون خواهر باید بگوید نه شوهرم، در اینجا اطاعت از تو واجب نیست، بلکه اطاعت کردن از تو گناه است، در نارضایتی الله است. الله از خواهر مسلمان حجاب خواسته، حجاب. اگر در صورتی که مرد از زن خود را میخواهد به حجاب بکند، زن اصلا اطاعت نکند. الله این را میفرماید که هیچ زن حق ندارد در نارضایتی الله از شوهر خود اطاعت بکند.
اگر فرزند اطاعت پدر و مادر را نکرد در حالی که الله ناراض می شد، یعنی پدر چیزی را از فرزند خود مطالبه می کند در حالی که الله او را نمی خواهد، الله از او ناراض است، در این صورت اطاعت از پدر و مادر واجب نیست، بلکه اگر اطاعت از پدر و مادر کردیم گناهگار هستیم. در جایی که پدر می خواهد از فرزندش کار را انجام بده، نماز نخوان فرزندم، نماز نخوان، بیا اطاعت من بکن، اطاعت من بر تو واجب است. حال وقت از سندت به 18 و 20 که رسید باید نماز بخوان. در این صورت هیچ جوان حق ندارد که اطاعت پدر و مادرش را بکند، الله را ناراض بکند. بیا فرزندم تعلیم دین نکو، ضرور نیست تعلیم قرآن نکو، ضرور نیست تعلیم نماز نکن، ضرور نیست به حج نرو، ضرور نیست. در این صورت هیچ فرزند حق ندارد که اطاعت پدر و مادر خود بکند. این مطلب گرفته شد انشاءالله. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم فرمود 3 نفر را الله نمازش را قبول نمی کنه، هیچ حسناتش به سوی الله صعود نمی کنه. دومش همون زنی هست که شوهر از اون نارضا هست، نارضایتی مشروع که الله فرموده، نارضایتی مشروع یعنی نافرمانی از شوهر کرده، بدون اجازهش از خانه بیرون شده، بدون اجازهش کاری را کرده که شوهر نمیخواسته، با مرد صحبت کرده، چه از طریق گوشی باشه چه در داخل خانهش اجازه بدهد. هر زنی که این کار را میکند الله جل مجدوع عبادت اون را به درگاه خودش قبول نمی کند تا زمانی که شوهر خود را راضی نگرداند. بیایین که یک و دو داستان بسیار جالب را خدمت شما عزیزان عرض بکنم. ببینیم چه زنان در صدر اسلام بودند و چه مردان در صدر اسلام بودند. اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم به حد قول امت نبودند که فقط بگویند ما امت محمد صلی الله علیه و سلم هستیم، در حالی که در عمل چیزی نشان ندهد. امروز 99%، 98%، زیادتر مبالغه نکنم، 98% مسلمانان امروز در کره زمین دعوای امت بودن به محمد صلی الله علیه و سلم را دارند. اگر برشان بگویی محمد را دوست دارین، میگه از تار و پود وجود خود بیشتر دوستش داریم، ولی در عمل چیزی از سنت پیامبر در زندگیشان نیست. اگر به یک خواهر بگویی که رسول الله را دوست داری، میگه فدای رسول الله شوم، شاید به چشمانش هم اشک پیدا شود، ولی حجاب ندارد، با صدها مرد صحبت میکند، اصولی که در باب حجاب است رعایت نمی کند، اخلاق حمیده‌ای که یک خواهر در برابر پدر و مادر شوهر داشته باشد ندارد، ولی دعوا می کند که من رسول الله را دوست دارم، دعوا می کند که من الله را دوست دارم، در حالی که ببینید به این زن به نام ام سلیم است، مادر حضرت انس است. ام سلیم زن عجیب و غریب هست. قبلا هم من در صحبت‌ها این را داستانش را نقل کرده بودم، گفته بودم، اما در اینجا نه، در اون مسجد قبلی. این را خوب دقت بکنین. ام سلیم زن است که شوهرش مرده هست و بیوه هست. کسی به نام ابو طلحه از این خواستگاری میکند. ابو طلحه کافر است، ام سلیم مسلمان است. ابو طلحه نوشته میکند به اون ورقی که برای خواستگاری روان میکند به ام سلیم، در اون ورق نوشته کرده که من طلا هم دارم، نقره هم دارم، جوانی هم دارم، بیا من از تو مطالبه میکنم با من ازدواج بکن، همه چیز را دارم، اگر از هر زن مطالبه بکنم بدون درنگ کردن با من ازدواج میکند، اما من از تو خوشم میآید، میخواهم با تو ازدواج بکنم. وقت ورق می آید به ام سلیم ورق را می دهند، ام سلیم مطالعه می کند، بعد به پشتش می نویسد ای ابو طلحه بله زیبایی داری، از هر زن درخواست ازدواج کنی به همراه تو می کند، پولم داری، نقره و طلا هم داری، اما یک چیز کمبود داری، یک چیز کمبود داری طلحه، اون چیزی که کمبود داری ایمان است، ایمان. اون چیزی که کمبود داری عشق الله است و محبت به رسول الله صلی الله علیه و سلم است. به خدا قسم اگر کل جهان را داشته باشی، اگر زیبایی تو به اندازه آفتاب و مهتاب باشد، تا زمانی که به محمد ایمان نیاوری با تو ازدواج نمی کنم.
سبحان الله. با تو ازدواج نمی کنم، من ایمان تو را می خواهم. ایمان، نه پول می خواهم، نه مهر می خواهم، نه صورت و زیبایی می خواهم، ایمان می خواهم. ایمان. کجا هست خواهر مسلمانی که امروز به جوان بگوید جوان اون موی تو را که شکل دادی نمی خواهم، اون پتلونی که از آمریکا و لندن پوشیده نمی خواهم، اون نیکتایی قیمت بهایی را که پوشیده نمی خواهم، اون موتر 2000 چندی که سار شده نمی خواهم، اخلاق محمد را می خواهم. سبحان الله. اخلاق محمد می خواهم، عشق الله می خواهم، زندگی عمر و ابوبکر و عثمان و علی می خواهم، زندگی بلال می خواهم. این را از تو می خواهم. کجاست این خواهر؟ بنازم به اون خواهره که در چنین شرایط، در قرن 21، در عصری که فساد از همه طرف امواج خود را به طرف مسلمان ها در حرکت در آورده، امروز خواهر از برادر این مطالبه را بکند و یک برادر از خواهر این مطالبه را بکند. ام سلیم این پیام را داد به ابو طلحه. ابو طلحه گفت غیر از این دیگر چیزی نیست؟ گفت نه. گفت اگر ایمان آوردم با من ازدواج میکنی؟ گفت مهر تو را هم نمیخواهم. سبحان الله. ابو طلحه گفت لا اله الا الله محمد رسول الله. ایمان آورد. گفت این قدر شهامت و شجاعت و مردانگی و اون درون بزرگی که تو داری، هیچ چیزی از من از امورات دنیا نمیخوای، اما ایمان به الله و رسول را میخوای. این نعمت خیلی عظما هست، من این را قبول دارم. بعد با هم ازدواج کردن. الله برشان فرزند نصیب گردانید. اینجا خوب دقت بکنین. اینجا حق شوهر بر بالای زن را به طور درست نمونه اش را میبینیم. فرزند الله نصیبشان گردانید. اون فرزند نامش عبدالله هست. مقدار از زمانها گذشت، این طفلک مقدار جان گرفت و بزرگتر شد، مریض شد. بعد از این که مریض شد، مریضیش خیلی شدت گرفت. ابو طلحه در یکی از سفرها حرکت کرد، کار داشت، در جایی در سفر حرکت کرد. وقتی ابو طلحه رفت، ام سلیم در کنار این فرزند خودش بود که ناگهان مرگ به سراغش آمد، اسرائیل به سراغش آمد. این طفلک قبض روح شد و جان داد. عبدالله مرد، از دنیا رفت. شوهر بعد از گذشت زمان برگشت به طرف خانه. همسرش خبر شد ام سلیم که شوهرش می آید در خانه. پیش از آمدن شوهر خود را آرایش کرد، خود را آماده کرد که الان شوهرم به طرف خانه در حرکت است، به خانه می آید. جسد فرزند را در خانه دیگر بود. سبحان الله. مادر را پیدا می کنی امروز در کره زمین که وقتی فرزندش به پایش خار می خره یا یک تصادم خیلی جزئی می کنه، سر و صدایش فراز آسمان ها را می گیره، 3 روز پشت هم گریه می کنه، فغان می کنه. فرزند خود را، یگانه فرزند خود را از دست داده، اما می داند که الله اجر صابران را بدون حساب در جنت نصیب می گرداند. می داند این زن که من امت محمدم صلی الله علیه و سلم. رسول الله از این امت صبر و شکیبایی طلب کرده، همان قسمی که خود محمد صبور بود. این امت باید صبور باشند. اما طرف دیگر حق شوهر است، نباید شوهر قلبش برنجد. اصلا اثرات گریه، اثرات غم در صورت ام سلیم دیده نمیشه. ابو طلحه وارد خانه میشود، با تبسم استقبال میکند. السلام علیکم ای شوهر گرامیم، از شوهر عزیزم، بیا آمدی بخیر؟ آمدم. پرسان میکنه فرزندم عبدالله چگونه است؟ میگه خواب کرده، به خواب آرام رفته، یعنی مرده است، به خواب آرام رفته، خوابیده است. ابو طلحه فکر میکند فرزندش خوابیده است، حرکت میکند، با همسرش میرود در خانه، غذا میخورند، با هم صحبت میکنند. سبحان الله. با هم صحبت میکنند. همین شب با شوهرش هم بستری میکند. سبحان الله. چه زنی بود، با شوهر خود هم بستری میکند. در وقت سحری که سحری خیز بودن، تهجد میخواندن، رو میکند به شوهرش، برای شوهرش میگوید شوهرم اگر همسایه امانت نزد ما بسپارد، بعداً دنبال امانت خود بیاید، اگر وقت زیادم گذشته باشد آیا امانت را بر بگردانیم یا بر نگردانیم؟ شوهرش میگوید بله، از صفت امت محمد امین است که امانتها را بر میگرداند. شوهرم بدان که فرزندم عبدالله امانت الله بود، الله امروز آمد امانت خود را برد. سبحان الله. اون وفات کرد
وقتی این کلام از زبان ام سلیم کنده می شود، ابو طلحه دگرگون می شود، فرزندش از دگرگون می شود، از جای خود بلند می شود، مستقیما می رود به نزد رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم شکایت می کند: یا رسول الله، زنم این گونه با من رفتار کرده است. سبحان الله. پیامبر می فرماید: ای ابو طلحه، در این باره ای که شما امشب کدام معامله ای که در بین خود داشتین، الله جل مجده به من این را خبر داد. الله در زندگیتان برکت نصیب بگرداند، الله فرزندان صالح نصیبتان بگرداند. ام سلیم واقعا زن بود که الله را به طور درست و صحیح شناخت و عشق رسول الله به قلبش بود. بهترین کار کرده. نگران نباش، بر بگرد، الله به تو برکت نصیب بگرداند، به همسرت برکت نصیب بگرداند. الله 10 تا بچه برایش میداد، هر 10ش حافظ قرآن. بگوین الله اکبر. هر 10 تا حافظ قرآن. وقتی با الله معامله درست شد، وقتی با الله ارتباط برقرار شد، وقتی سکنالت با الله برقرار شد، وقتی آنتنهایت خراب نبود، مستقیما تماست به الله تیر شد، اون وقت بدانی عزیز من تمام خواسته های داخل قلبت را الله اجابت میکند. نگران نباش. امروز مشکل ما چی است؟ مشکل ما این است: با هر کس تماس داریم جز با رب خود، با هر کس تعلق داریم جز با رب خود، با هر کس نجوا میکنیم جز با رب خود، با هر کس محبت داریم جز با رب خود. نه نماز داریم، نه نماز درست داریم، نه روزه درست داریم، نه حج درست. سبحان الله. اگر ارتباط با رب برقرار شد، خواسته های درون قلب را الله اجابت می کند. وقتی با الله شدی، از الله شدی، الله از تو می شود. وقتی از الله شدی، به حضرت ابراهیم فرمود: ای ابراهیم، تو از الله شو تا الله از تو شود. اون وقت ابراهیم از الله شد، الله از ابراهیم شد. وقتی ابراهیم داخل آتشی که به اندازه تپه ها و کوه ها شعله دارد، ابراهیم را می اندازد. دیگر جبریل در کار نیست، میکائیل و اسرائیل در کار نیست. جبریل می آید: ای ابراهیم، دستت را دراز کن از آتش بلندت بکنم. جبریل را ابراهیم جواب میدهد: ای جبریل، نیاز به تو ندارم، الله مرا میبیند، الله به من کافی هست. اون وقت الله با عظمت از اون فراز آسمان ها صدا میزند: قلنا یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراهیم. سبحان الله، سبحان الله. الله صدا میزند: قلنا یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراهیم. سبحان الله. پدر بت تراش، پدر کافر، مادر کافر، فرزند عشق الله مثل کوها در قلبش است. الله از فراز آسمان ها صدا میزند: ای آتش، میدانی داخل تو کی قرار گرفته؟ محبوب من، خلیل من، ابراهیم موحد و بت شکن است. ای آتش سرد شو، دیگر آتش جرأت سوختاندن ندارد. وقتی با الله ارتباط برقرار شد، مشکل من و تو حل می شود. امروز آخر خط الله هست، در آخر الله هست. اول دکتر، اول دوم ملا، سوم فالبین، چهارم جادوگر، پنجم هندوستان، ششم آمریکا. در آخر خط وقتی از همه جا جواب رد شنیدیم، در آخر میگیم الله به ما یک رحم خوب کن. چقدر به انصافیم، در حالی که به خدا قسم در اول خط الله قرار داره. در اول آمدن مشکل اگر یک بار بگوی الله، الله از فراز آسمان به تو صدا میزنه: لبیک عبدی، ای بنده ام چی میخواهی؟ بی خدایی سبب روز سیاه من و توست، بی خدایی سبب روز سیاه من و توست، تیرگی های دل است شام گناه من و توست. جز خدا کیست که در پرتو فضلش بخزیم؟
جز خدا کیست که در پرتو فضلش بخزیم؟ رحمت اوست که هر لحظه پناه من و توست. حسن معشوق در آفاق جهان جلوگر است. حسن معشوق در آفاق جهان جلوگر است. زنگ در آینه قلب سیاه من و توست. سبحان الله، این قلب سیاه شده و الا عشق الله، صورت الله و برگ درخت ببینی میگه لا اله الا الله، به دریاها ببینی لا اله الا الله، به آبشارها ببینی، به جنگلها ببینی، به آسمان زمین ببینی، همه میگوین لا اله الا الله. در طفل داخل شکم ببینی لا اله الا الله، در اطراف خود ببینی، در بادها و شمالها ببینی لا اله الا الله. از همه طرف برگ درختان سبز در نظر هوشیار، هر ورقش دفتر است معرفت کردگار. ولی امروز ما از الله دور شدیم، ما از الله دور شدیم. حق دیگری که مردان بر بالای زنان دارد، وقت به پایان میرسد، حق دیگری که مردان بر بالای زنان دارد این است که وقت اگر به مصیبت گرفتار میشن، پدر زن از دنیا می رود، مادر زن از دنیا می رود، برادر زن از دنیا می رود، خواهر زن از دنیا می رود، تا 3 روز می تواند ماتم بکند، تا 3 روز می تواند به غم بنشیند. روز 4م زن حق ندارد که خود را آرایش نکند و به زن خود آماده نکند خود را. از شما میشنوم این را رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید. من از تو پرسان میکنم چند فیصد زنان این را عملی کردن؟ هستن 1%؟ داریم 1% زنان را؟ نداریم. چرا شکایت میکنیم از الله که الله به خواسته های ما اجابت نمی کند، الله آواز ما را نمیشنود؟ ما چی کردیم با الله؟ حدیث 5335 حدیث امام بخاری است. کدام حدیث ضعیف و موقوف هم نیست، حدیث امام بخاری است. رسول خدا فرمود لا یحل لامرأة، حلال نیست برای یک زن مؤمن ان تؤمن بالله والیوم الاخر، که ایمان به الله دارد، ایمان به روز آخرت دارد، ان تحد علی میت فوق 3 لیال الا علی زوج 4 اشهر و 10، برای هیچ زن مسلمانی که ایمان به الله، ایمان به روز آخرت دارد، اون ترک زینت و آرایش بکند برای میت، چه پدرش است، چه مادرش است، چه برادرش است، چه خواهرش است، بالاتر از 3 روز برای شوهرش. اگر اون مسلمان است، اگر ایمان به الله دارد، ایمان به روز آخرت دارد، 3 روز اضافه برش اجازه نیست که ماتم بکند سر مصیبتی که به او رسیده و ترک آرایش و زینت برای شوهرش بکند. الا علی زوج 4 اشهر و 10، بله اگر شوهرش مرد 4 ماه و 10 روز لباس زیبان پوشیده نمیتونه. سبحان الله. یک دفعه بگوین الله اکبر. چقدر حق دار از مردان بر بالای زنان. اگر شوهرش مرد تا 4 ماه و 10 روز لباس زیبان پوشیده نمیتونه، لب شیرین هم نمیتونه، واسیلین هم بروی خود چرب کرده نمیتونه، حتی موی خود را هم شکل داده نمیتونه، تا 4 ماه و 10 روز. این حق است که الله جل مجده از مردان به دوش زنان گذاشته است. رسول معظم اسلام فرمود حلال نیست به هیچ زنی که ایمان به الله و به روز آخرت دارد اینکه ترک زینت و آرایش بکند به یک مصیبت بر شوهرش که بالاتر از 3 روز باشد، برش حلال نیست، مگر اینکه شوهرش از دنیا برود، باز در او صورت 4 ماه و 10 روز ترک زینت و آرایش بکند. الله با ما شما توفیق عمل نصیب بگرداند. یک نکته دیگر، یک حدیث خیلی مختصر در اخیر میگم، بعد دعا میکنم. اون این است، این که خیلی جالب است. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم فرمود اگر مرد برای زنش بگوید که زنم آن کوی سیاه را که میبینی، آن کوی سیاه را میبینی، اون کوی سیاه را تمام حجر و تمام سنگهایش را جدا کن ببر به اون کوی سرخ، و اون کوی سرخ را تمام سنگهایش را جدا کن بیاور به کوی سیاه. رسول معظم اسلام فرمود زنان باید این را اجابت بکنن که حق شوهران بر بالای زنان خیلی بیشتر است.
و در حدیث دیگر فرمود لو کان من فرقه الى قدمه صدید، اگر از فرق سر شوهر تا پایین پایش ریم خون باشد. این را من نمیگویم که زنان این را بکنن، اما رسول معظم اسلام به خاطر جایگاهی که مردان بر بالای زنان دارد، امروز غرب عنوان میکند مرسیدیزی و زن ستیزی. به خدا قسم حق را که محمد داده برای زنان، حق را که رسول الله داده برای مادران، حق را که رسول الله داده برای پدران، حق را که رسول الله داده برای مادران، برای شوهران، در کره زمین دین را پیدا نمی کنی که مش نمونه خروار را داده باشند، مش نمونه خروار را داده باشند. محمد را بشناس. محمد پیامبری که از نو باید شناخت. رسول الله محبوب است که از نو باید شناخت. حتی غربی ها شناختن این را، رسول الله را شناختن. من گفته بودم مایکل اجهارت کتاب نوشته که 100 چهره مشهور جهان، در اول کتابش خودش عیسوی هست. در اول کتاب 100 تا چهره مشهور جهان مایکل اجهارت خودش متعصب نصرانی هست. در اول کتابش نوشته کرده اولین شخصیت کل کره زمین در کل تاریخ بشریت محمد است. سبحان الله، رسول الله است. فدای تو شوم یا رسول الله، فدای تو شوم ای محمد صلی الله علیه و سلم. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى كل ملائکة المقربین وعلى اهل طاعتك اجمعین. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من انصار. الهی پروردگار، دستان پر از گناه به درگاه تو برداشتیم. پروردگار، ما همیشه از عشق و محبت رسول الله حرف میزنیم. یا الله، عشق رسول الله و محبت پیامبر را در قلب‌های ما زنده بگردان. الهی پروردگار، امروز قلب‌های ما محبت هر چیز را پیدا کرده جز محبت تو. یا الله، محبت خود را به قلب‌های ما پروردگار زنده بگردان. الهی پروردگار، ما همیشه از اصحاب پیامبر صحبت میکنیم. یا الله، در روز قیامت ما را در کنار اصحاب رسول الله حشر بگردان. یا الله، ما که رسول الله را دوست داریم، در واقع محمد را دوست داریم. یا الله، همه ما فدای محمد شویم. یا الله، ما چهره نازنین رسول الله را دوست داریم، حتی آرزو میکنیم یک بار در خواب ببینیمش. پروردگار، این نصیب ما نشد. یا الله، در روز قیامت ما دیدار رسول الله را میخواهیم. الهی پروردگار، ما که گناهان زیاد کردیم، گناهان ما را در محضر رسول الله به نمایش مگذار. یا الله، رسول الله را از گناهان ما اطلاع و مطلع مگردان. یا الله، ما را روسیا به پیش رسول الله مگردان. یا الله، ما را در کنار رسول الله صلی الله علیه و سلم در بهشت جا بده. الهی دستان ما را به دستان نازنین رسول الله قرار بده. یا الله، در این روز جمعه در این فراز منبر نشسته هستم، این منبر محمد است صلی الله علیه و سلم. یا الله، امروز یک سلامی ویژه داریم به محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم. یا الله، سلام ما را به محمد صلی الله علیه و سلم در مدینه برسان. یا الله، سلام ما را دوباره سلام برگردان. یا الله، ما امت محمد رسول الله هستیم، خواهران ما را مطیع و فرمانبردار دین محمد رسول الله بگردان. عفت و حیا و پاکدامنی نصیبشان بگردان. فرزندان صالح و دیندار که عشق رسول الله به قلبشان باشد، سنت رسول الله به صورتشان باشد، به ما نصیب بگردان. یا الله، به ما دختران با عفت و با حیا نصیب بگردان. الهی، مریضان زیاد داریم در شفاخانه ها که از همه درها پروردگار مایوس هستند. پروردگار، از شفاخانه غیب خودت اونها را شفای عاجل نصیب بگردان. الهی پروردگار، فقیران اهل اسلام را خودت از خزانه های غیب خودت بی نیاز بگردان. الهی، اغنیا و تاجران ما را توفیق نصیب بگردان که پروردگار پول خود را در راه تو به خرج برسانند. الهی پروردگار، عاجز صاحب را بیشتر توفیق نصیب بگردان که در راستای دین تو خدمت بکند و صدها مسجد و مدرسه بسازد تا آواز الله اکبر از منابر اون مسجد و از منبرهای اون مسجد بلند شود. الهی پروردگار، ما دستان پر از گناه به سوی تو برداشتیم، دستان ما را خالی بر مگردان. و صلی الله تعالی و سلم علی خیر خلق سیدنا محمد و آله و اصحابه اجمعین. آمین یا رب العالمین.
چون پیامبر نمیخواهد که نجات پرست باشد. میفهمین پیش قراول نجات پرستان در دنیا کیست؟ اول کسی که نجات پرستی که کرد کی بود؟ براتون گفته بودم کی بود؟ شیطان. الله جل مجدوه چه میگه؟ قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي استكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. ای ابلیس چرا با آدم سجده نکردی؟ استکبرت تکبر کردی ام کنت من العالین یا خود بهتر دانستی؟ شیطان چی میگه؟ قال انا خیر منه خدایا من از او بهتر هستم. نجات پرستی کرد، نجات خود را بروی خدا میکشه. خدایا من از او بهتر هستم. خلقتنی من نار و خلقته من طین. پروردگار من از آتش خلق کردی او را از خاک. کی میسزد که آتش در برابر خاک سجده بکند؟ الله فرمود فخرج منها فانک رجیم. از قرب رحمت ما دور برو که تو ملعونی. پس هر که در دنیا نجات پرستی می کند و قوم پرستی می کند که من تاجکم، من پشتونم، من ازبکم، اون امت محمد نیست صلی الله علیه و سلم، بلکه اون بنده و امت شیطان هست. پیامبر خدا از این انسان بیزار است. امی همسایه من میگه پشتون است و قادم خوب معلوم نمیشه. امی همسایه من تاجک است و قمزدار نیست. همسایه دکان من ازبک است و قمزدار نیست. ازبک ها مردم خوب نیستن. تو کی گفت به تو؟ کی گفت به تو؟ جبریل امین مگر وحی آورده بود؟ نعوذ بالله. عزیز من الله میگه این اکرمکم عند الله اتقاکم. مکرمترین شما با پیشگاه خدا با تقواترین شماست. اگر یک ترکمن تقوا دارد از کل عربستانی که تقوا ندارد به پیشگاه خدا با ارزشتر است. اگر یک وظیفتی که تقوا دارد از من عالمی که بی تقوا هستم به پیشگاه خدا با ارزشتر است. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. مکرمترین شما به پیشگاه پروردگار با تقواترین شماست. فرمود سیاه بر سرخ، سرخ بر سیاه، سفید بر سیاه فضیلت ندارد. میفهمین چرا ما نجات پرستی میکنیم؟ به خاطر چی؟ به خاطر برتری طلبی. بعضی ها برتری طلبی را به خاطر نسب میدانن. میگه من بچه فلانی خان هستم، من فلانی قوم هستم. فلانی خان نام قوم خودم یک چیز ماندن از فلانی قوم هستم. یک قوم غیور بودیم ما، یک قوم مثل دیگرها خو نیستیم، ما خیلی شجاع بودیم. الله چی زیبا میفرماید بسم الله الرحمن الرحیم فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. وقت سور اسرافیل دمیده میشه، وقت قبرها شگافت میشه، وقت همه ما لخت و مادرزاد از قبرها بیرون میشیم، اوجا مادر نیست، پدر نیست، رهبر نیست، لباس هم نیست، سایه هم نیست، چای هم کسی برات نمیته، نان هم کسی برات نمیته، آب هم باز کسی برات نمیته. الله میگه فلا انصاب بینهم یومئذ ولا یتساءلون. فلا انصاب بینهم. امروز نسب کار نمیآید. چی داری بنده انبیا؟ نسب پدر در کارا که بود خودت کار دارم. چی آوردی؟ چند رکعت نماز، روزه، تقوا، اخلاق، پرهیزگاری، دامن پاکی کار دارم. نسب کار نیست. ولا یتساءلون. از یکی دیگر پرسانم نمیکنن. روز قیامت نسب به درد نمیخوره. بعضی ها میگه برتر طلبی را به مال میدانه. میگه ما از خاندان فلانی هستیم، همه پولدار و تاجر تیر شدیم، این تو بچه های قوی و قوی هیکل داریم، کسی به ما دست زدن میدن. کفار میگه میزدن. الله چی میفرماید؟ کفار چی میگفتن؟ نحن اکثر اموالا و اولادا و ما نحن بمعذبین.
میگفتن ما اولاد زیاد داریم، مال زیاد داریم، کسی ما را عذاب داده نمیتونه روز قیامت هم. الله چی میگه؟ وما اموالكم ولا اولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى الا من آمن وعمل صالحا فاولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. الله میفرماید کفار، اولاد شما، مالهای شما سبب تقرب به سوی من نیست، شما را به من نزدیک نمیکنه. چیزی که شما را به من نزدیک میکنه او ایمانتون است، عمل صالح است. بگوین الله اکبر. فاولئک لهم جزاء الضعف، برای ایمان و عمل صالحتون چند برابر حسنات میتم. الله میگه باز چی میگه؟ و هم فی الغرفات آمنون، اینا در غرفه های جنت، در غرفه های جنت با امن زندگی میکنن. کسی بازوجا موتور آزار نمیته. بیا عزیز گرامی، برادرای عزیز، جوانان گرامی، بیاییم که ذهن خود را امروز از چیز به نام قوم پرستی و نجات پرستی پاک بکنیم. بیاییم که امروز یک پیام به الله جل مجدوه بگوییم که خدایا یک پیام بر نبی ما برسان، یک پیام بر رسول الله صلی الله علیه و سلم در مدینه برسان که یا رسول الله این امت رهبرش تو هستی، رهبر اون امت فقط تو هستی. این امت یک کتاب دارن قرآن، این امت یک قبله دارن کعبه، این امت یک خدا دارن الله جهانیان است. اینه تو یک پیام بده. ذهن خود را پاک کن از این و از آن. تو فهمیدی که فقط پیش خدا چیزی که ارزش داره او تقوا و پرهیزگاری است. تقوا و پرهیزگاری است. در یکی از غزوات پیامبر صلی الله علیه و سلم برگشتن، در منطقه به نام مریسع یک توقف کردن. یک مهاجر به همراه یک انصاری سر یک چای آب بود دعوا کردن، گپشان به نزاع کشید، با جنگ شروع کردن. بعد از اینکه به جنگ شروع کردن، مهاجر نامش جهجا هست، مهاجرین صدا زد که فلانی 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 بیا با ما کمک کو که ما انصاری را بزنیم. انصاری صدا زد فلانی فلانی بیا. اینها همه که جمع شدن، سخن به رسول صلی الله علیه و سلم رسید. پیامبر صلی الله علیه و سلم بسیار ناراض شدن و ناراحت شدن. فرمودن ابی دعوى الجاهلیه و انا بین اظهرکم، آیا شعار جاهلیت را میتین، نعره جاهلیت را بلند کردین در حالی که من در بین شما هستم؟ فرمود دعوها فانها منتنه، این شعارهای جاهلیت را که بیا قوم من از من دفاع بکن، این را بگذارین که بدبو گندیده است، بدبو گندیده است. دیدیم مجلسی که ما تو شیشتیم، ما از اینجا از کابل داریم، از بادغیس داریم، از کندوز داریم، از قندهار داریم، از پنجشیر داریم، از مزار داریم، از میمنه داریم. شاید از کل این وطن و افغانستان از هر شهرش ما یک کسی اینجا داشته باشیم. کل ما کنار هم نشسته هستیم. در صف اول هر که اول آمد حقش امون است، کسی دیگه حق نداره از صف اول رو بلند بکنه. به خدایی که محمد را به رسالت فرستادید یک دین زیبا داریم. اگر امیر المؤمنین الان از در وارد شود، فقیری که نان ندارد، کفش پاره پاره دارد، صف اول نشسته است، به امیر مؤمنان اجازه نیست که دست فقیر را بگیره که تو از صف بلند شو که من به جای تو بنشینم. این اجازه را الله نداده. ابر قدرت دنیا اگر بیاید داخل مسجد اجازه ندارد دست مسلمان را بگیرد که تو بلند شو که جای ما است. این خانه الله است. ما یهودی نیستیم، ما نصرانی نیستیم، ما هندوی گوساله پرست و گوپرست نیستیم، ما مسلمانیم. مسلمان امروز تمدن غربی شعار میتن که ما اساس مساوات را پایه‌گذاری کردیم، ولی در عمل چیز نمیبینی عزیز من. آنقدر تبعیض و نجات پرستی در دنیای غرب وجود دارد که حتی در عبادت خدای خود تبعیض دارند. در انگلستان، در آمریکا کلیسا دارن، کلیسای سیاه‌پوستا، کلیسای سفیدپوستا.
در داخل کلیسای سفیدپوست اجازه سیاه‌پوست نیست که داخل شود. یک روز یک سیاه‌پوست اشتباهاً به کلیسای سفیدپوستا داخل شد. یک واعظ سخنرانی میکرد در همون جمع سفیدپوستا. وقتی که دید یک سیاه‌پوست داخل شد، یک ورق نوشته کرد، روان کرد که به دست سیاه‌پوست بده. بعد دستش داد، ورق نوشته بود که کلیسای سیاه‌پوستان در فلانی خیابان از جای تو اینجا زود اینجا بیرون شد. ای عزیز من، به خاطر همین دینت خو یک دفعه بگو الحمدلله. دمی بین تاجر داریم، اونو پشت سرشته. شاید تاجر داشته باشیم دو بیرون به داخل مسجد درش جایی نبوده که داخل شود. دمی صف بهترین مقبولا داریم، ولی بعضی بد شکل در صف اول شیشته. این پیش خدا عزیزتر است. این اول آمده یک شتر در راه خدا قربانی کرده است، ثواب یک شتر را در راه الله گرفته است. چه دینی داره؟ کل در یک صف قرار بگیریم، پادشاه رعیت، معلم شاگرد، پیر مرید، استاد شاگرد، همه در یک صف قرار میگیریم. پدر پسر. وقتی در حج میریم کل کفن به گردش داره. آیا در حج آجی صاحبای کجا رفتین؟ کدام راه مخصوص پادشاه ها دیدین اونجا؟ کلگی باید یک جا دور بزنن، همه یک جا باید گریه بکنن، همه یک جا باید به عرفات برون، همه یک جا باید گریه کنن که خدای ما را ببخش. کل ما نیاز داریم به الله، پادشاه ما، رعیت ما. هیچ فرق نیست، مشترکات داریم. قرآنی که در مزار است ابتدایش از سوره فاتحه است، انتهایش ناس است. اگر در قندهار بری قرآنش از فاتحه شروع میشه به ناس. اگر در آمریکا بری قرآن مسلمان از فاتحه شروع میشه به ناس ختم میشه. آیا در کره زمین قرآن دیدین که از یک مسلمان های یک سرزمین از سوره فاتحه شروع شود، از مسلمان های دیگر سرزمین از سوره اسراء شروع شود؟ دیدین؟ پس ما یک کتاب داریم. گر در یمنی چو با منی پیش منی، ور پیش منی چو بی منی در یمنی. من با تو چونینم ای نگار یمنی، خود در عجبم که من تو ام یا تو منی. چین و عرب همارا، هندوستان همارا، مسلم ہے هموطن ہے سارا جهان همارا. کل دنیا مال ما است. طارق ابن زیاد وقتی به اندلس اسپانیا میرسن از کشتی پیاده میشوند، دستور داد کشتی ها را کلش آتش بزنین، کلش آتش بزنین. طارق چو بر کنار اندلس سفینه سوخت، گفتن کار تو ز نگاه خرد خطاست. دوریم از وطن پاس چون رسیم، ترک سبب ز روی شریعت کجا رواست. خندید و دست به شمشیر برد و گفت هر ملک ملک ماست که ملک خدای ماست. به اندلس اسپانیا کشور کفری بود. وقت آمد در کنار ساحل گفت کشتی ها را آتش بزنیم. اعتراض کردن کشتی که آتش بزنیم دوباره چطور برگردیم؟ این خود کشور اجنبی است. حضرت طارق خندید و دست خود به شمشیر برد، گفت هر ملک ملک ماست که ملک خدای ماست. ما در کل زمین که بریم بنده الله هستیم، در کل زمین که بگیم زمین خدای ما هست. هیچ فرق نداره هر مسلمانی که در هر جا زندگی میکند. تنی آدمی شریف است به جان آدمیت، نه همین لباس زیباست نشان آدمیت. رسد آدمی به جایی که به جز خدا نبیند، بینگر که تا چه حد است مقام آدمیت. من از بلال بار بار بر شما میگم، بلال مؤذن اسلام میشه. خودش از حبشه است، حبشی است، سیاه‌پوست است، مؤذن اسلام میشه. چون اسلام نشان میده به کل جهانیان که چیزی به نام تبعیض در اسلام وجود نداره. یک روز ابوذر غفاری به حضرت بلال چه گفت؟ یا ابن السودا. یک جنجال رخ داد بینشان. گفت یا ابن السودا، ای پسر مادر سیاه، ای بچه زن سیاه. وقتی این سخن از زبان ابوذر کنده شد، بلال سر خود را پایین انداخت و چیزی نگفت. میتونست که بزنه، قوی هم بود، ولی حرکت کرد رفت به محضر حضرت رسول صلی الله علیه و سلم خبر داد که یا رسول الله، ابوذر مرا میگه بچه مادر سیاه. رسول الله ابوذر را احضار فرمود. وقتی ابوذر آمد دستای مبارکش میلرزید. رسول خدا به طرف ابوذر نگاه کرد، گفت اب دعو الجاهلیه و انا بین اظهرکم. آیا شعار جاهلیت را میتی؟ بوی جاهلیت از بدن تو میآید؟ ای ابوذر، تو چه حق داشتی که تحقیر کنی بلال را به خاطر رنگش؟ چه حق داشتی؟
ابوذر وقتی سروران عزیز، طفل هست در مدینه الرسول صلی الله علیه و سلم. در زمان پیامبر است نه خیر، در زمان امام ابو حنیفه است نه خیر، نزدیک به 1 قرنم نمی شود، 100 سالم نمی گذرد. طفل هست در مدینه الرسول. شیخ محمد قاسم نانوتوی رحمت الله علیه می گوید در یکی از سفرها که من رفتم در سرزمین عربستان سعودی به خاطر حج بیت الله، بعد از این که آمدم در مدینه الرسول صلی الله علیه و سلم، یک طفل را دیدم که در کوچه های مدینه آب فروشی می کند. یک طفل را دیدم که در کوچه های مدینه اسباب به دستش است، به حجاج چیزی می فروشد و آب می دهد. سبحان الله. این طفل را به نزد خود فرا خواندم، از پیشش پرسان کردم فرزند عزیزم برای چی این کار را می کنی؟ گفت پدر جان، کاکا جان، من یک مادر دارم، پدرم مرده هست و 2 تا خواهر دارم. تمام مسئولیت خانه به دوش من است، تمام نفقه خانه به دوش من است. قرار است من نفقه خانه را تضمین بکنم و آماده بکنم. وقتی این ذکاوت و این فطانت و این زیرکی این طفل خردسال را حضرت شیخ می بیند، به اون طفل می گوید فرزند عزیزم چی می شود که به همراه من بروی به دیوبند هندوستان در مدرسه درس بخوانی تا خادم دین محمد صلی الله علیه و سلم شوی. با آواز بلند بگوین صلی الله علیه و سلم. وقت خاموشی به پایان رسید، خواب گران وقتش به پایان رسید، خوابهای خرگوشی وقتش به پایان رسید. باید جوان آماده باشد، باید جوان بیدار باشد که وقت بیداری و امت اسلامی فرا می رسد و انشاءالله فرا خواهد رسید. فرمود به این طفلک که چی می شود به همراه من بروی به دارالعلوم دیوبند هندوستان تعلیم دین بکنی و خدمت دین محمد صلی الله علیه و سلم را بکنی. فرزندم تو خیلی ذکاوت و فطانت داری. این طفل نگاه می اندازد و حضرت شیخ می گوید به من اجازه بدهید که من بروم یک مشوره از مادرجان بگیرم. اگر مادرجان به من اجازه داد، در حالی که من در خانه جز مادر و 2 تا خواهر کس دیگر ندارم، اگر اونها به من اجازه داد من این کار را می کنم. من هم دوست دارم عالم دین محمد صلی الله علیه و سلم شوم. طفلک می رود از مادر اجازه می گیرد. مادر می گوید اگر قرار است این گونه می شود که تو بروی خادم دین محمد صلی الله علیه و سلم شوی، فرزندم ما تنهایی را تحمل می کنیم، ما دوری از تو را تحمل می کنیم، این که تو را نمی بینیم تحمل می کنیم. برو تو عالم دین محمد صلی الله علیه و سلم شوی. ما در آخرت نیاز داریم این که شفاعت ما را بکنی. ما در آخرت نیاز داریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم به من بگوید ای مادر تو فرزندت را برای دین من تربیت کردی. برو فرزندم. حرکت می کند، طفل می آید. فردای آن روز حضرت شیخ در جایی که گفته آنجا اون طفل استاده می شود. لحظات بعد حضرت شیخ می رسد، برای این طفل می گوید فرزندم آماده هستی که به همراه من به دیوبند بروی؟ مادر جان اجازه داد، مادر تو را گفت که برو. طفلک به شیخ می گوید بله شیخ، مادر جان به من اجازه داد من تا خدمت دین محمد صلی الله علیه و سلم بکنم. سبحان الله. وقت برگشت شیخ به طرف دیوبند فرا می رسد، حضرت شیخ دست طفل را می گیرد، می گوید فرزندم الان امروز می رویم به طرف هندوستان. امروز می رویم به طرف هندوستان به دارالعلوم دیوبند. از سرزمین عربستان سعودی از مدینه الرسول امروز جدا می شویم. طفل نگاهی می اندازد به حضرت شیخ، می گوید ای شیخ یک سؤال دیگر هم دارم، این سؤال مرا جواب بده. اگر این سؤال من حل شد همراه تو می روم، اگر این سؤال من ناحل من همراه تو نمی روم. حضرت شیخ می فرماید چی می خواهی فرزندم؟ عرض می کند ای شیخ آیا در هندوستان گنبد سبز محمد هست یا نیست؟
سبحان الله. ای شیخ، آیا در هندوستان هم مثل مدینه یک گنبد خضرا به نام محمد هست یا نیست؟ سبحان الله. وقتی این کلام از زبان این طفلک کنده می شود، حضرت شیخ دگرگون می شود، تمام وجودش به لرزه می آید که سبحان الله این چه عشقی است که به محمد دارد این طفل. عرض می کند ای طفلکم، ای فرزند عزیزم، یک گنبد خضرا وجود دارد، یک گنبد سبز است که فقط در مدینه است، دیگر دنیا گنبد سبز به نام گنبد محمد ندارد. سبحان الله. طفلک می گوید ای شیخ دست مرا رها کن که معامله من و تو نشد، دست مرا رها کن که من نمیتوانم رسول الله را ترک کنم، من نمیتوانم گنبد خضرای رسول الله را ترک کنم، من عاشق محمدم صلی الله علیه و سلم. ای جوان مسلمان قرن 21، ما در کجا قرار داریم؟ ما چه شناخت از صورت محمد صلی الله علیه و سلم داریم؟ به خدا قسم شکایت من، گلایه من از این نیست که یهود به پیامبر چی میکنن، نصارا به رسول الله صلی الله علیه و سلم چی میکنن. به تعبیر حضرت اقبال، ننالم از کسی می نالم از خویش که ما شایان شأنی تو نبودیم. حضرت اقبال میگوید ننالم از کسی، ما از شارلی ابدو نمی نالیم، ما از ایمانوئیل و مکرون نمی نالیم، ما از یهود نمی نالیم، ما از نصارا نمی نالیم. نالیدن ما از ما هست، از خود ما هست، از خیشتن است که ما چه معرفی داریم، چه شناختی داریم از نبی خود محمد صلی الله علیه و سلم. یا رسول الله عمر گریه داره، یا رسول الله عمر خیلی گریه کرده، از صبح گریه میکنه تا این دم. رسول پاک صلی الله علیه و سلم چون دوست داره گلهای نازنین خود را، چون دوست داره عمری که سر تا پا ایمان بود، از جای خود بلند می شود که برود سراغ عمر چرا گریه می کند. می آید به سراغ حضرت عمر، می گوید عمر جان چرا گریه می کنی؟ تمام روز خبر شدم گریه کردی. یا رسول الله، مرا امروز یک چیز آزار داد، مرا امروز یک چیز قلب مرا ناآرام کرده است، اشک من آرام نمی شود، دست پای من به لرزه است. عمر جان چرا گریه می کنی؟ چی چیز تو را ناآرام کرده؟ حضرت عمر میگه یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، مرا این نارام کرده که اگر در روز قیامت حضرت حق سبحانه مرا این ناآرام کرده اگر حضرت حق سبحانه و تعالی در روز قیامت مرا پیش خود استاد بکند، به من بگوید ای عمر مگر به تو عقل نداده بودم؟ مگر من تو را خلق نکرده بودم؟ مگر نعمت ها از من نبود؟ مگر جان را من برای تو نداده بودم؟ مگر پدر و مادر را من نداده بودم؟ مگر فرزندان را به تو من نداده بودم؟ اون قوت و انرژی را به تو من نداده بودم؟ ای عمر با این عقلی که تو داشتی چگونه نافرمانی مرا کردی؟ چگونه از من حیا نکردی و شر نکردی، گناه کردی؟ حضرت عمر سوز قبل از اسلام خود را میخورد، گناهایی که قبل از اسلام انجام داده عمر را دیگرگون کرده، در حالی که عمر میداند هر که مسلمان شود کل گناهان او را خدا میبخشد. وقتی این سخن از زبان عمر کنده می شود، رسول خدا هم به گریه می شود. بعد نگاه می کند به حضرت عمر، می گوید عمر جان تو نگران نباش، خدا با هر که آشتی بکند در روز قیامت او را بیابرو نمی کند. بیاییم که با خدای خدا آشتی کنیم امروز، بیاییم که با پروردگار خود صلح کنیم امروز، بیاییم که توبه کنیم، به الله بگوییم خدایا همون قسمی که در دنیا رسول خدا گناهان ما را ندید، یا الله در روز قیامت ما را به پیش محبوب ما رسول الله بیابرو مگردان، به پیش انبیا بیابرو مگردان. الله اکبر. حضرت عمر میگوید من از این شرم دارم که در روز قیامت الله پرسان کنه عمر
با اون عقلی که تو داشتی چگونه نافرمانی الله را کردی؟ بیاییم سروران من که ما توبه بکنیم. توبه الله جل مجدو فرمود التائبون، توبه کنندگان. چقدر ما را دوست داره، چقدر به ما عشق می‌ورزه، چقدر ابراز محبت میکنه. در آیه 222 سوره بقره چی میفرماید الله؟ ای جوانی که تا این دم توبه نکرده بودی دستت به گناه آلوده بود. ای خواهر، ای مادری که تا این دم از خدا بریده بودی، به خدا پشت کرده بودی، این آیه را گوش کن، این آیه را گوش کن و محبت پروردگار را نسبت به خودت ببین. ایره به شرابی هم اعلان میکنه، به زناکارم اعلان میکنه، به دزدم اعلان میکنه، به قوطای طریق هم اعلان میکنه، به خائنم اعلان میکنه، به سودخورم اعلان میکنه، به شرابی و قاتلم اعلان میکنه. حضرت حق سبحانه و تعالی ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. ان الله يحب التوابين، یقینا بدون شک الله توبه کنندگان را محبوب خود می‌دارد و می‌گرداند. بگوین الله اکبر. توبه کنندگان محبوب الله هستند. ان الله يحب التوابين، خدا زناکاری که توبه کرده دوست دارد، شرابی که توبه کرده دوست دارد، روزخوری که توبه کرده دوست دارد، کسی که ترک نماز کرده و توبه کرده دوستش دارد. ان الله يحب التوابين، خداوند توبه کنندگان را دوست دارد. اینم کافی نیست، شاید به دل ما این سخن بگذره که خدایا ما خود توبه کرده بودیم، با کردیم، خدایا خود ما بار توبه کردیم، بار گناه کردیم. شاید به ذهن ما بگرده که خدایا ما بار توبه کردیم و بار شکستیم. الله جل مجدو هیچ وقت قلب بنده را نمی شکناند. و ما هستیم که همیشه پروردگار خود را به گناه خود آزار میدیم. در آیه 25 سوره اسراء الله جل مجدو یک اعلان دیگر دارد به اونهایی که بار توبه کردن و بار گناه کردن. میفرماید انه کان للأوابین غفورا. الله اکبر. سعید ابن مسیب که از شخصیت‌های برجسته امت است، که از علمای پیشتاز و نخبه امت است، و در ذیل این آیه می‌فرماید انه کان للأوابین غفورا، یقینا پروردگار برای اونهایی که اواب هستند غفور است و بخشنده و مهربان است. سعید ابن مسیب میگوید اونها چه کسانی هستند؟ میگه اونهایی کسانی هستند که یذنبوا فیستغفروا، یذنبوا فیستغفروا، گناه میکنن توبه میکنن، گناه میکنن توبه میکنن. الله به اونها هم اعلان کرده که ای بندگان من نومید نشوین، 100 بار اگر توبه شکستی بازا. الله اکبر، الله اکبر. گر تو طلبی داری بیداری شبها کو، با ذکر خدا بودن در خلوت تنها کو. بسیار گناه کردی از حق تو نترسیدی، بسیار گناه کردی از حق تو نترسیدی.
از ترس عذاب حق نالیدن شبها کو، چون گوی تو یا الله، الله اکبر، چون گوی تو یا الله گویم به تو لبیک، این بنده نوازی ها جز حضرت ما را کو. وقتی قلب زن خود را میشکنانه چند بار برش میگیم یک گلاس آب بده و ما نمیدهد. وقتی فرزند قلب پدر و مادر را میشکناند سلام میدهد، پدر و مادر جواب سلام نمیدهد. یک بار بیا یک شناخت از این محبوب خود پیدا بکنیم. الله جل مجدوه می فرماید ای بنده من اگر یک بار بگوی الله 70 بار به تو میگم لبیک عبدی لبیک عبدی لبیک عبدی. بنده من چی میخواهی؟ بیاییم که توبه کنیم، بیاییم که محبوب حضرت حق سبحانه و تعالی شویم. این قطرات اشکی که ما میریزانیم خیلی ارزش داره، خیلی قیمت داره. باور بکنین وقتی در ذخایر حدیث داخل میشویم، وقتی کتابهای توبه کتابهای حدیث را بررسی میکنیم، به احادیث سر میخوریم، احادیث را میبینیم که درون آدم پر از امید میشود که چقدر خدای مهربان دارم من، چقدر خدای کریم دارم من که در هیچ لحظه زندگی من و تو را یک بار هم که شدن امید نمی کند. من یک حدیث بعد از این که حدیث را دیدم، شاید یک سال قبل دیده باشم این حدیث را، کل یأس و ناامیدی ما دور شد. حالا بسیار مردم ها چی میگن؟ خدا ما را نمی بخشد. برادران من این کلمه کلمه کفر است. چطور به خدا گمان؟ اگر جوان به خدا شد نمیتواند کسی جوان را تکان بدهد، مثل کو می شود. هیچ گناهی تو را که تکان داده نمیتواند، ولی به پروردگار خود تکیه بکن، 5 وقت نمازش را بخوان. الله جل مجدود تو را دوست داره. دوست دارم من همیشه این شعر و نعت بخوانم. امروز براتون میخوانم. دلت را خانه من کن، مصفا کردنش با من، و من درد دل افشا کن، مداوا کردنش با من. بیفشان قطره اشک که من هستم خریدارش، بیاور در ره اخلاص که دریا کردنش با من. الله اکبر، الله اکبر. خیلی جالب است، خیلی جالب است. الله دنبال یک قطره میگرده، یک قطرهش. خب گوش کنیم عزیزان من، گوش کنیم. بیفشان قطره اشکی که من هستم خریدارش، بیاور در ره اخلاص که دریا کردنش
جبریل امین وحی از آسمان می آید بر رسول صلی الله علیه و سلم سلام می کند. یا رسول الله این جوان به خاطر چی گریه می کند؟ پیامبر می فرماید از ترس خدا، از ترس پروردگارش گریه می کند. از آتش جهنم ترس دارد، از روبرو شدن به الله ترس دارد، از قبر ترس دارد، از سؤال نکیر و منکر ترس دارد، از پل صراط ترس دارد، از اینکه خدا چهره برگرداند ترس دارد، از اینکه در زیر سایه عرشش جا ندهد ترس دارد. به خاطر این گریه میکند. موضوع صحبت ترس بنده از الله، ترس و خوف از رب العزت و الجلال. این بسیار مهم است. بعد از ایمان به الله هیچ شی آنقدر مطلوب نیست برای یک فرد مسلمان از اینکه بنده از الله بترسد. اگر امروز مسلمین در دنیا از الله می ترسیدن، اگر به معنای واقعیش از الله می ترسیدن، آن اندازه‌ای که امروز مردم از فقر می ترسند، آن اندازه‌ای که مردم امروز از امراض می ترسند، آن اندازه‌ای که مردم امروز از نابسامانی‌های کشور می ترسند، از اوضاع کنونی می ترسند، اگر همین اندازه بندگان خدا از الله می ترسیدن، الله جنت را واجب می کرد برشان. جنت را برشان واجب می کرد. باور بکنین یک اندو به بت خود همه قدر احترام داره، از بت خود همه می ترسه که امروز مسلمان از رب خود نمی ترسه. یک دانشمند میگه من در هندوستان رفتم، یک جای عبور میکردم، دیدم که یک قصاب است، گوشت میدهد. قصاب اندوست، گوشت میدهد. چندین مشتری در قطار استاد هستند به نوبت. وقتی که گوشت را طول میکنه، یک پرده است جلو روی قصاب، پرده را بلند میکند و بعد پرده را پایین میکنه، گوشت را به مشتری میدهد. بعد مشتری دوم میآید، گوشت وقت طول میکنه، پرده را بلند میکنه، باز پرده را رها میکنه، گوشت به مشتری دوم میده. این دانشمند میگه من مشکوک شدم، به فکر آمدم که چیه معامله هست پشت پرده. چی میکنی پشت پرده؟ چرا پشت پرده نگاه میکنه؟ میگه چندین بار تکرار شد، مشتری ها می آمدن، گوشت میگرفتن، این اون دو پرده رو میزد کنار، چیزی را نگاه میکرد، پس دوباره پرده رها میکرد. تا اینکه همه تمام شد، من نزدیک شدم، گفتم تو را به هر چی که به مقدساتتان است، به هر چیزی که اعتقاد داری، به من تو را قسم میتم که من یک روحانی هستم، یک عالم مسلمان هستم. همین پشت پرده رو تو چی سعی میکنی؟ برای چی سعی میکنی؟ من خب نمیخوایم فضولی بکنم، اما من به فکر آمدم که پشت پرده رو چرا بار نگاه کردی؟ میگه اون دو رو میکند به همین عالم مسلمان، میگه پشت این پرده خدای من است، پشت این پرده خدای من است. وقتی که من گوش را طول میکنم، به هر کس میدم، پرده را بلند میکنم، میگویم ای بت من، ای خدای من، ببین که من در بین مشتری ها هیچ فرق قائل نیستم، به همه یکسان گوش میدم. گفت چرا؟ گفت من از این میترسم. میگه یک بار این عالم دین همونجا شروع کرد به گریه. گفت تو از یک سنگ مرده میترسی، تو از یک سنگ نابکار میترسی، تو از یک سنگی که با دست خود تراشیدی میترسی، ولی من از الله جانان نترسم. از الله که لحظه و لحظه، دقیقه و دقیقه، در تاریکی شب، در روشنایی روز، در خشکی، در بحر، در هر جا تو را میبیند. فرشتگان مراقب اعمال من و تو هستند، میبیند الله جل مجده. ألم يعلم بأن الله يراه. انسان نمیداند که خدا میبیند؟ میبیند. عزیز من، اون موبایلی که به دست میگیریم از جایی را تاکید میکنم، به خاطری که از این ناحیه بسیار تماس میشدم. جوان من، وقتی موبایل به دست میگیری پیام میکنی به یک فرند حرام، به یک فرندی که الله را به خشم میآورد، الله را ناراض میکند. یک خواهر با حیای خود را با کلمات خودت بی حیا میکنی. از الله شرم نداریم من و تو؟
از الله حیا نداریم من و تو؟ اگر با خواهر خودمان همون قسم شود چی می شود؟ اگر با دختر خودمان همون قسم شود ببینیم چه می کنیم؟ پس الله جل مجدو می بیند، میگه در نماز من لذت نیست. از کجا لذت بیاید؟ جوان دستش به پابجی مصروف است، عالم برش میگه پابجی حرام است، میگه عالم نمیفهمه. اگر دین را عالم نمیفهمه از کی پرسان میکنیم شما؟ پس دوست عزیز، الله جانان میبیند. پس بنابراین رسول الله صلی الله علیه و سلم یکی از آیه های قرآن نازل می شود. او آیه قرآن کدام است؟ آیه 6 سوره تحریم است. بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلیکم نارا وقودها الناس والحجاره. ای پدر بزرگوار، ای برادر بزرگوار، یک درس الله دارد، یک پیام الله دارد، یک استارد الله به تو داده است. یا ایها الذین آمنو، ای مؤمنان. و کفار خطاب نکرده. جوان شرابی مؤمن از خدا به او هم خطاب میکنه، جوان زناکار هم مؤمن از خدا به او هم خطاب میکنه. ای مؤمنان قو انفسکم، خودتان را، اهل خانواده تان را از آتش جهنم نجات بدهیم. باید محبت الله اینجا جا بگیرد. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید کسی که محبت غیر الله را به دل خود جا میدهد، الله اون را از لیست بندگی خود میکشد. و بعد میفرماید کسی که از غیر الله میترسد، از فقر، از نظام، از دزد، از این و آن، که من نمیرم، مرض مرا نکشد، فقر مرا نکشد، من خاف الله. حضرت رسول صلی الله علیه و سلم میگه کسی که از الله میترسد، الله همه چیز را از او میترساند. و کسی که از الله نمیترسد، الله اون شخص را از همه چیز میترساند. تکبیر! حتی او از مگس هم میترسه، او از مگس هم میترسه، از سایه خودم میترسه. او چرا از الله نمیترسه؟ کسی که از الله ترسید قلبش قوی میشه، قلبش خیلی زیاد قوی میشه، از هیچ چیز ترس نمیداشته باشه. پس عزیز من، وقتی نایه نازل میشود، یک مرد سیاه‌پوست هست از حبشه، یک مرد سیاه‌پوست از حبشه است، جوان است، او هم در حدیث فتا میآید، جوان است. وقتی نایه نازل میشه شروع میکنه این جوان به گریه کردن. اینقدر گریه میکنه که گریهش در فراز آسمان ها شنیده میشود. لحظات بعد جبریل امین وحی از آسمان میآید، به رسول صلی الله علیه و سلم سلام میکند. یا رسول الله، این جوان به خاطر چی گریه میکند؟ پیامبر میفرماید از ترس خدا، از ترس پروردگارش گریه میکنه. از آتش جهنم ترس دارد، از روبرو شدن به الله ترس دارد، از قبر ترس دارد، از سؤال نکیر و منکر ترس دارد، از پل صراط ترس دارد، از اینکه خدا چهره برگرداند ترس دارد، از اینکه در زیر سایه عرشش جا ندهد ترس دارد. به خاطر این گریه میکنه. جبریل امین عرض کرد یا رسول الله، الله سلام میرساند و بعدش میگوید هر بنده هم مثل من گریه بکند، قطره از چشم اون کنده شود، این بنده را در روز قیامت بسیار میخندانم. این بنده را در روز قیامت بسیار میخندانم. خنده های دنیا زودگذر است، هر خنده غم دارد، هر خوشی غم دارد، هر آسندی سختی دارد، ولی خنده روز قیامت غم به همراه ندارد. خنده روز قیامت، خوشی روز قیامت دشواری به همراه ندارد. انسان مستقیما هر لحظه تراوت و شادابی تازه برش می آید در جنت. بیا جوان عزیز، از الله بترسید. وقتی من هفته قبل هم گفتم، وقتی خواهر تماس میکشد برای تو که میخواهد همراه تو فرین شود، دوست شود، برش بگو خواهرم از الله میترسم. یک حدیث در بخاری چقدر شیرین است.
جوانا به خدا من آرزو دارم که کل جوانان امت محمد صلی الله علیه و سلم در زیر سایه عرش رحمان باشند. بگو الله اکبر. این حدیث در بخاری 660 رقم حدیث است. 7 نفر در زیر سایه. چند نفر؟ 7 نفر. یک از او کی است؟ یک از او و طلبته رجل طلبته امرأة ذات منصب و جمال فقال اینی اخاف الله. یکی از او کی است؟ یکی از او نمو جوانی است که یک دختر زیبا صورت، یک دختر صاحب منصب و نسب برش میگه بیا به همراه تو من رفیقی میکنم و این جوان چی میگه؟ اینی اخاف الله، از الله میترسم. حضرت آسیه را شنیدیم، زن فرعون است. زن فرعون ایمان می آورد به حضرت موسی. فوت از فرعون خبر ندارد. آیه قرآن است، سوره تحریم رو بخونین، آیه 11 بشه. ایمان می آورد به حضرت موسی. فرعون خبر می شود، به آسیه می گوید ای آسیه خوب دقت کنین، من گفتم وقت محبت خدا پیدا شد ترس از دل بیرون می شود. وقت محبت الله پیدا شد از هیچ نمی ترسی. هر که از حق ترسید و تقوا گزید ترسد از وی انس و جن، هر چی که دید از هیچ نمی ترسه چون خدا با او هست. به حضرت آسیه فرعون میگه ای آسیه برگرد، از ایمانی که به خدای موسی آوردی برگرد و مرا به خدایی قبول کن. فرعون میگه به خدایی قبول بکن، من یک خانه از مروارید و زمرود و جواهر در میان کشتی در میان بحر برای تو میسازم، فقط ترک کن موسی و خدای موسی را. آسیه میگوید ای فرعون کل جهان را اگر به من بدهی یک وجب محبتی که به الله جانان دارم ترکش نمی کنم. فرعون میگوید اگر ترک نکنی ایمان به خدای موسی را چنان درد و رنج و علم بدهم تو را تا پند و عبرت باشد به دیگر کسانانه که در خیالشان ایمان به خدای موسی پیدا شود، تو را پند و عبرت به اونها میگردانم. آسیه به فرعون میگه هرچی از دستت میآید بکن. 4 میخ میآورن، یک میخ به این دست آسیه، میخ دیگر به دست دیگر آسیه، یک میخ به یک پایش، یک میخ دیگر به پای دیگرش. در زیر آفتاب سوزان سنگ بزرگ آسیه را میآورد سر سینه حضرت آسیه میگذارند. در همین لحظه آسیه چی میگوید؟ الله اکبر، الله اکبر. ای خدا چی می شود که ذره از اون محبت را در قلبهای ما بیندازی؟ ای الله چی می شود که ذره از اون محبت را به قلب امت اسلامی امروز در جهان بیندازی؟ که خدای ما از هر چی می ترسیم غیر از تو. از کرونا می ترسیم، از تو نمی ترسیم. از طالب می ترسیم، از تو نمی ترسیم. از حکومت می ترسیم، از تو نمی ترسیم. از دزد می ترسیم، از تو نمی ترسیم. سنگ بزرگ سر سینه حضرت آسیه میگذارد. آفتاب سوزان بدن آسیه را آزار میدهد. در این لحظه چی میگه حضرت آسیه؟ رب ابنی لی عندك بیتا فی الجنه ونجنی من فرعون وعمله ونجنی من القوم الظالمین. الله اکبر. همین زن ضعیف، اون فرعون به اون قدرت، این زن ضعیفی که محبت الله حاصل شده برش، محبت الله را پیدا کرده، چی میگه؟ پروردگارا، خدایا، فرعون به من بهترین خانه در میان کشتی از لعل و جواهر در قعر دریا وعده داده است. یا الله من دنیا نمیخوام، خدایا یک خانه در جوار رحمتت در بهشت برای من آباد کن، به من نصیب بگردان.
به قدرت پروردگار عالم هنوز چشمان آسیه پت نشده، هنوز نمرده هست، هنوز روح آسیه قبض نشده، پرده های آسمان را خدا دور می کند. حضرت آسیه جایگاه خود را در جنت در دنیا می بیند. الله اکبر. در دنیا می بیند. میگه وقتی که فرعون عذاب میداد و میداد، خوب که عذابش میداد، باز وقتی که میرفتن الله فرشتگان را دستور میداد که بنده مرا با بالهایتان سایه کنید، بنده وفادار مرا با بالهایتان سایه بکنید. یک زن است عزیز من، این افسانه نیست، این قرآن است. شیرینی رحمت تا خیلی وقت در کام انسان می باشد. وقتی از رحمت پروردگار گفته می شود، قلبها نرم می شود، چشمها بدون اختیار شروع می کنند به ریختاندن اشک. وقتی اون فضل و کرم و مرحمت حضرت حق سبحانه و تعالی را نسبت به خود می بیند. هر موضوع را من یک جمعه صحبت می کنم، اما دوست دارم که این هفته را هم بدهیم برای رحمت پروردگار عالم. هنوز سیر نشدیم. یا الله ما به در تو آمده ایم، خدایا درون ما را از رحمت خودت پر بگردان. دوستان من برای چی این هفته را هم تخصیص دادم به رحمت؟ تا بندگان خدا بدانند که خداوند کریم و مهربان است. تا او جوان گناهگار، جوانی که به معصیت است، جوانی که آنقدر گناه کرده که به یأس و ناامیدی رسیده، ناامید شده و فکر میکنه که خدا مرا نمیبخشد. خواستم که این هفته را به رحمت ترجیح بدهم که همه بدانند خدا گناهگاران را میبخشد. اگر بخواهد گناهگاران را میبخشد، همه ایشان را. و یأس و ناامیدی از قلب هر بنده رخت سفر بسته کنه و برود. مثل همین که شیطان وقتی انسان گناه میکند به انسان نزدیک می شود و از زنا شیطان راضی نیست که تنها همین اندازه یک انسان زنا بکند شیطان راضی شود. او تلاشش همی است که بنده را به سرحد بی ایمانی بکشانه. زنا میگه کم است، دزدی کم است، شراب کم است، تا زمانی که کاملا بنده را ناامید از رحمت نکند شیطان دنبال انسان را رها نمی کند. و بیاییم که امروز یک جواب دندان شکن به ابلیس علیه اللعنه بدهیم که ای ابلیس، ما بندگان حضرت حق سبحانه و تعالی هستیم، آن پروردگاری که رحمان و رحیم است. ای ابلیس بدان هر چقدر تلاش کردی و زحمت کردی و ما را به بیراهه کشانیدی، به یک کلمه و جمله برای تو میگویم که خداوند ما کریم و مهربان است. اگر توبه کردیم میبخشد ما را، اگر توبه کردیم الله ما را میبخشد. عابد بود، خیلی عبادت میکرد، شبها به عبادت پروردگار، روزها در قیام، بسیار گریه میکرد. یک وقت شیطان از دست این عابد خسته شده بود. هر چقدر راههایی که بلد بود برای اغوا و برای از راه کشیدن این عابد به خرج داد، نتیجه نداد. کلافه شده بود شیطان که چی کار بکند. یک وقت آمد به نزد عابد، برای این عابد گفت ای عابد چقدر تو زحمت میکشی، چند سال است که تو شبها عبادت میکنی، روزها عبادت میکنی، آیا یک بار جواب این همه خواسته هایت را از فراز آسمان ها و از نزد پروردگارت شنیدی که برای تو گفته باشد قبولش کرده؟
این همه تلاش و زحمتی که کردی، همه رنج ها که دیدی، همه گریه هایی که کردی، بیخوابی هایی که کشیدی، از غذاهای لذیذ استفاده نکردی، حالا یک بار شده که خدای عزوجل از آسمان صدا زده باشد ای عابد عبادت تو را قبول کردم؟ چرا اینقدر زحمت میکشی در حالی که فایده ندارد؟ وقتی این سخنان رو به عابد گفت، عابد دیگرگون شد که شیطان خراست میگه خیلی وقت است که من عبادت کردم و خدا را خواندم اما یک بار جواب نشنیدم. خسته شد، همین شب بدون عبادت رفت بر رخت خواب خوابید. همین که چشمایش بسته شد، یکی از انبیای الهی که در بنی اسرائیل بود، یکی از انبیای الهی در خوابش آمد، برای این عابد گفت، مولانا میگه حضرت خضیر بود که مردم او را خضر میگن علیه السلام. حضرت خضیر بود، در خوابش آمد، برایش گفت ای عابد چرا امشب مگر مانده شدی؟ برای چی تو خوابیدی؟ پروردگار در انتظار توست. عابد گفت ای بزرگوار من سالهاست عبادت میکنم، من سالهاست او را میخوانم، گریه ها کردم، روزه ها گرفتم، اما یک بار جواب نشنیدم. سبحان الله. حضرت خضیر برای این عابد گفت ای عابد تو میدانی که خدا تو را چقدر دوست دارد؟ میدانی که خدا تو را چقدر دوست دارد؟ او زود جوابت را نمیدهد، چون دوست دارد آواز تو را، گریه تو را، زجه تو را، ناله تو را، قیام تو را، صیام تو را، شبها و روزها که او را عبادت میکنی. الله در فراز آسمانها به ملأ الاعلا به فرشتگانش افتخار میکند به وجود تو، به فرشتگان میگوید ببین بنده ام را که چقدر عبادت میکنه، او رحمتش بر سر تو هست. هر وقتی که سجده میکنی رحمت او است، هر وقتی که رکوع میکنی رحمت او است، هر وقتی که یک مرتبه میگی سبحان الله، یک مرتبه میگی الله اکبر، او فضل پروردگار است. چرا تو خود را گم کردی؟ عابد بلند شو. سبحان الله. عابد از جای خود بلند شد، شروع کرد به عبادت کردن. خواست من از این داستان این بود، از این قصه ها باید حصه گرفت که شیطان ما را گاهی وقت ناامید میگرداند که خدا تو را نمیبخشد، از عبادت های ما را ناامید میگرداند که عبادت هایی که انجام دادین خدا قبولش نمیکند. شما در جواب بگوین که الله کریم و رحیم است، الله کریم و رحیم است. سبحان الله، چه رحمت، چه اندازه مهربان. وقتی در روز قیامت بندگان همه در یک میدان وسیع و فراخ جمع می شوند، سبحان الله، هفته قبل براتون گفتم چند جز رحمت را خدا نگه داشته است؟ 99 جز رحمت. برای چه کسی؟ برای مؤمنان، برای مؤمنانی که میگن اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. در روز قیامت یشفع ثم یشفع ثم یشفع حتی یمد لها ابلیس عنقه. سبحان الله. وقتی پروردگار رحمت خود را میگستراند در روز قیامت برای مؤمنان، نه برای کفار، خاص برای مؤمنان، آنقدر رحمت پروردگار در روز قیامت در تلاطم می آید، آنقدر بندگان را خدا می بخشد، آنقدر بندگان را وارد بهش می گرداند، حتی یمد لها ابلیس عنقه، حتی که شیطان گردن خود را بلند می کند، امید می کند که خدا مرا هم می بخشد. سبحان الله. آنقدر خدا بندگان را روز قیامت می بخشد تا اینکه شیطان از جای خود بلند می شود، امید می کند که خدا مرا هم می بخشد. این اندازه پروردگار ما رحیم و مهربان است. خب ما در کجا جستجو کنیم رحمات پروردگار را که برای ما بیان کرده؟ کلام الله، کتاب الله نامش چی است؟ قرآن. قرآن را یک مرتبه باز بکنیم ببینیم که الله درباره رحمتهایش بر بندگان چه فرموده. در یکی از آیه ها می فرماید، سوره اعراف است، آیه 156،
و رحمتی وسعت کل شیء. سبحان الله. ای بندگان من، و رحمتی وسعت کل شیء. سبحان الله. هیچ کس را ناامید نمی کند، هیچ گناهگار را ناامید نمی کند. کسی که تمام عمر به گناه سپری کردم ناامید نمی کند. چی می فرماید؟ و رحمتی وسعت کل شیء. ای بندگان من، رحمت من همه چیز را در بر گرفته است، همه چیز را در بر گرفته. چقدر گناه بکنی از رحمت خدا بیرون نمیشوی. رحمت الله خیلی عظیم است. در یک حدیث می آید، حدیث قدسی است، که اگر بندم با پوری دنیا، اگر کل دنیا را گناهش بگیرد، تمام دنیا را گناهش بگیرد، با پوری دنیا به گناه به سوی من بیاید، الله می فرماید ای رسول الله به بندگانم بگو اگر به پوری دنیا به گناه به سوی من بیایین، خدای تبارک و تعالی با پوری دنیا با رحمت به سوی شما می آید. در خیابان چهره آرایش مکن، از جوانان سلب آسایش مکن، زلف خود از روسری بیرون مریز، در مسیر چشمها افسون مریز. یاد کن از آتش روز معاد، یاد کن از آتش روز معاد. جلوه گیسو مده در دستوار. خواهرم تو دیگر کودک نیستی، فاشتر گویم عروسک نیستی. خواهرم این لباس تنگ چیست، پوشش چسبان و رنگارنگ چیست. خواهرم این قدر تنازی مکن، با اصول شرع لجبازی مکن. خواهرم ای عاشق دینی مبین، یک نظر ازواج پیغمبر ببین. به حضرت عایشه رضی الله عنها نگاه کن. یک روز رسول خدا داخل می شود، می بیند که عایشه گریه دارد. عایشه چرا گریه می کنی؟ چی شده؟ یا رسول الله به یاد قیامت افتادم. یا رسول الله به یاد صحرای محشر افتادم. آیا روز قیامت من عایشه را یاد می کنی یا رسول الله؟ عزیز من، عایشه مادر ما 15 سال سن دارد. به رسول خدا میگوید ترس روز قیامت مرا به گریه انداخته. یک روز چه میگفت؟ ای کاش من از مادر تولد نمیشدم. ولی امروز خواهر به راحتی تیغ برداشته به سینی مادر خودش میزند، حجاب مادر خود را آتش میزند. و بعضی اونهایی که ادعا میکنن ما الگوی ما فاطمه هست، حضرت علی رضی الله تعالی عنه یک روز از فاطمه پرسان میکند ای همسر من، چی چیز بهترین تحفه است برای یک زن؟ بهترین صفت یک زن چی هست؟ حضرت فاطمه رضی الله عنها میفرماید شوهرم بهترین صفت یک زن مسلمان این است که اون زن هیچ مرد را نبیند و هیچ مرد اون زن را نبیند. یک روز حضرت علی در کوفه در سرزمین عراق نگران شد و قهرش آمد. بعض زنان بی حجاب می گشتند، صدا زد به مردم ای مردم از خدا شرم نمی کنین، از خدا حیا نمی کنین، غیرت ندارین که زنان خود را روی برهنه به پیش مردمان می فرستین تا مردم چهره اونها را ببیند. دوستان من، موضوع صحبت خیلی شیرین است و مربوطی همین روز میشه. موضوع صحبت روز جمعه، روز برگزاری مهمانی خدا در جنت. روز جمعه روز برگزاری مهمانی خدا در جنت. چقدر ما عادی نگاه میکنیم به جمعه. امروز خواهید دانست که ما در چه روز قرار داریم. امروز خواهید دانست آنانی که از راههای دور در این معبدگاه الهی تشریف میآورند چه قدمهای مبارک دارند، چقدر پروردگار عالم را خوشحال میکنند.
شما میدانین که رسول خدا صلی الله علیه و سلم این روز را سید الایام معرفی کرده، یعنی سردار روزها، آقای روزها، مهتر روزها، و خود پیامبر محبوب ما چی نام دارد؟ سید الانام. چی موافقت در بین؟ روز جمعه سید الایام است ولی رسول خدا سید الانام است. پیامبر سید و سالار و مهتر تمام بشریت است و روز جمعه هم سید و سالار تمام روزهای دنیا. حضرت کعب الاحبار یکی از علما و شخصیت‌های برجسته یهودی بود که بعداً در زمان حضرت عمر مسلمان شد. اون بزرگوار می‌فرماید که خداوند از میان ماه رمضان را به امت رسول الله انتخاب کرد. ماه رمضان به امت محمد صلی الله علیه و سلم انتخاب شده است. از میان شبها شب قدر برای امت رسول الله صلی الله علیه و سلم انتخاب شده است و از میان روزها روز جمعه. بعد می‌فرماید آفتاب طلوع نمی کند و غروب نمی کند به بهترین روز دنیا جز از روز جمعه. یعنی آفتاب غروب نمی کند و طلوع نمی کند به بهترین روز دنیا که به جز از جمعه باشد. و از میان ساعات الله انتخاب کرد ساعت را که بنده مسلمان در اون ساعت نماز میخواند. الحمدلله ثم الحمدلله. این همه نعمت برای امت محمد صلی الله علیه و سلم. وقتی اسم شریفش برده شد قسم درود بفرستین که مسجد یک تکان بخوره. بگوین صلی الله علیه و سلم. اینی زیباست. حضرت فقیه ابولیث سمرقندی رحمت الله علیه می فرماید همین که روز جمعه می شود، روز جمعه می شود شیطان با تمام عساکر و نیروی خودش بیرقهای دارند در شهرها بیرون می شوند و شهرها را مزین می کنند تا بندگان خدا را به سمت شهر و به سمت دشت و صحرا بکشانند. اما فرشتگان الهی به دروازه های مسجد با قلم های از نور، با ورق های از نور در کنار دروازه مسجد انتظار بندگان خدا می کشند. رسول خدا فرمود صلی الله علیه و سلم اولین کسی که داخل مسجد می شود فرشته برایش می گوید ای بنده الله، تمام ثوابهایی که بعداً انجام میدی در جای خودش الان همین که قدمت به این مسجد گذاشته شد یک شتر در راه خدا قربانی کردی تو. وقت نفر دوم رسول خدا میفرماید برش گاو نوشته می شود، نفر سوم گوسفند، نفر چهارم مرغ، نفر پنجم تخم مرغ. از خوشا و سعادت او عزیزه که ساعت 9 وارد مسجد شده و صف اول را گرفته. یک بار بگوین الحمدلله. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه روز جمعه داخل مسجد شد، دید که 3 نفر داخل مسجد نشسته است. از همه وقت می رفتن اصحاب پیامبر، سلف ما، بزرگان ما، اسلاف ما. وقت روز جمعه می شدن بعد از نماز صبح آمادگی جمعه را می گرفتن. الحمدلله این افتخار نصیب مسجد ما هم شده است که بسیار کسان بعد از نماز صبح آمادگی آمدن به اینجا را می گیرد. یک بار بگوین الله اکبر. امروز الحمدلله که عادت اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم را جوانان امت محمد صلی الله علیه و سلم زنده کردند. داخل مسجد شد،
دید که 3 نفر نشسته. همین که حضرت عبدالله داخل شد چشمایش پر از اشک شد، فرمود هنوز دیر نکردم. گفتن چرا این سخن را گفتین؟ گفت من از محبوب خود رسول خدا صلی الله علیه و سلم شنیدم ان الناس یجلسون یوم القیامت من الله. الله اکبر. بندگان خدا در روز قیامت در مجلس خدا تشریف میبرند، در مجلس الله تشریف میبرند. بعد فرمود وقتی به مجلس پروردگار تشریف میبرند، هر کسی که سریعتر و زودتر به مسجد وارد شده به پروردگار من نزدیکتر نشسته است، به پروردگار من نزدیکتر نشسته. بعد فرمود الاول ثم الثانی ثم الثالث ثم الرابع. فرمود نفر اول، بعد دوم کسی که وارد مسجد شده، نفر دوم در روز قیامت در مجلس پروردگار، نفر سوم، نفر چهارم. بعد حضرت عبدالله فرمود رسول خدا دیگر چیزی نگفت، گفت من نفر 4 هستم، 4 هم دور نیست از خدا. عزیز من، در آغاز برات گفتم روز جمعه روز برگزاری مهمانی خدا در جنت. ایره از کجا گفتم؟ ایره از این حدیث گفتم. الان خوب گوش کن با گوش اینجا که چی جایگاه داریم من تو عزیز من. بعدها میگویم اونهایی که در روز جمعه در سیاحت و تفریح و چکر و خوشگذرانی و معصیت مصروفن، با اونها هم پیام دارم. ولی تو گوش بکن اول عزیز دل که خدا این توفیق را به تو داد که تو حرکت کردی، از خانه از راه دور آمدی، کجا میروی؟ اگر پرسیده میشد در مسیر راه که تو 50 مسجد میگذاری کجا میروی، تو شاید در جواب میگویی که من میروم تا رضای الله به دست بیاورم. من میروم تا رضای الله به دست بیاورم. قدم زیاد برمیدارم تا گریه کنم، قدم زیاد برمیدارم تا الله را راضی کنم. من گفتم روز جمعه روز برگزاری مهمانی خدا در جنت. یک روز انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه حدیث را در کتاب الرؤیا دارالقطنی صفت الجنه حافظ ابو نعیم اصفهانی، زاد المعاد حافظ ابن قیم جوزیه این حدیث را می آورند. انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه می فرماید یک روز جبریل امین تشریف آورد به محضر حضرت رسول خدا صلی الله علیه و سلم. یک تا آینه به دستش بود، آینه سفید. وقتی به محضر حضرت رسول خدا تشریف آوردن، پیامبر به جبریل فرمود یا اخی، ای برادر من، این آینه چی است؟ حضرت جبریل امین گفت یا رسول الله، این آینه روز جمعه هست. رسول خدا نگاه کرد به طرف آینه، دید که یک خال سیاه در وسط آینه است. پرسان کرد ای جبریل، این خال در وسط آینه چی میکند؟ گفت یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، الله کریم، الله رحمان، الله رحیم ساعت را در روز جمعه قرار داده که در اون ساعت اگر بنده از بندگان خدا دست خود را بلند کنند و از خدا هر چیز بخواهند، خداوند دستشان را خالی بر نمیگرداند. هرچی از خدا بخواهند الله دستشان را خالی بر نمیگرداند. یا رسول الله، این خال سیاه همون ساعت جمعه هست. بعد فرمود یا رسول الله، شما از کل اخیر آمدین، نحن الاخرون السابقون یوم القیامه. ما آخر امت هستیم. یهود آمد، نصارا آمد، قوم های پیشین، قوم حضرت نوح، قوم حضرت ابراهیم، همه اینها آمدن، ولی ما اخیر آمدیم. حضرت جبریل امین فرمود یا رسول الله، شما و امتتان اخیر آمدین، اما اول داخل جنت می روین. اول داخل جنت می روین.
بعد فرمود الله جمعه را برای یهود داد، برای نصارا داد، ولی الله اونها را گمراه ساخت. این روز را انتخاب نکردن چون خدا میخواست این روز برای امت رسول خدا باشد، برای امت رسول خدا باشد. گفت این روز برای شما اول هستین. روز شنبه روز یهود است، روز یک شنبه روز نصاراست. یعنی روز شنبه برای عبادت به یهود انتخاب شد، روز یک شنبه به نصارا به خاطر عبادت انتخاب شد، اما روز جمعه برای عبادت امت محمد صلی الله علیه و سلم انتخاب شد. امروز مردم روز جمعه را روز معصیت معرفی کردن. عروسی روز جمعه، ای وای به حال این امت. رقص روز جمعه، در داخل هتل موسیقی روز جمعه، رقص زنان روز جمعه، در حالی که روز جمعه روز عبادت برای این امت انتخاب شده. این روز را در آسمان‌ها یوم المزید میگویند. یوم المزید معنایش چی است؟ الان به این حدیث خوب گوش بکن، این حدیث را اخیر میکنم من. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود، به جبریل امین ادامه بده. بعد فرمود یا رسول الله، وقت روز قیامت تمام اهل جنت به جنت میروند، اهل جهنم به جهنم میروند. خداوند این شب روزی که ما داریم این را از بین میبرد و اندازه میکنه ساعت را، و ساعات روز جمعه را در روز قیامت هم مشخص است، در جنت هم مشخص است. رسول خدا فرمود وقت روز جمعه می شود، جبریل امین و پیامبر خبر می رساند وقت روز جمعه می شود، پروردگار از عرش تشریف می آورد به کرسی پروردگار در وادی از وادی های جنت الفردوس گذاشته شده است. یک وادی بسیار وسیع، یک صحرای بسیار وسیع است. بعد اطراف کرسی پروردگار عالم دیگر چوکی های از نور گذاشته می شود. رسول خدا فرمود این چوکی ها چه کسان می نشینند؟ گفتند یا رسول الله این مقام انبیاست. در تمام این کرسی هایی که در اطراف کرسی پروردگار گذاشته می شود، در این چوکی ها انبیا می نشینند. بعد فرمود در پشت این چوکی ها باز هم چوکی های دیگر گذاشته می شود. فرمودند این چوکی ها مال چه کسانی هستند؟ گفتند مال صدیقین و شهدا هستند. و در اطراف این صحرا تپه های از مسک است، تپه های از مسک است و تپه های از زعفران است در اطراف این کرسی ها. بعد جبریل امین فرمود الله جل مجده برای نمازگزاران روز جمعه دستور میدهد که شما به این تپه های مسک بنشینید. الله تشریف می آورد، تمام عرصات، تمام اهل جنت الفردوس با پروردگار در روز جمعه ملاقات می کنند. عزیز من، روز ملاقات خدای تو روز جمعه است. روزی که قیامت برگزار می شود روز جمعه هست. روزی که عامل با عملش یک جا ملاقات می کند روز جمعه هست. روزی که اولون و آخرین در یک میدان جمع می شود روز جمعه هست. ظالم با ظلم خود روبرو می شود روز جمعه هست. بینماز به بینمازی خود روبرو می شود روز جمعه هست. هر بنده امت محمد صلی الله علیه و سلم با رسول الله روبرو می شود روز جمعه است. وقتی که در مجلس برگزار میشه الله صدا میزند به این کسانی که در این کرسی ها نشسته هستند، پرسان میکنن ای بندگان من از من چی خواهان هستین؟ به شما چی بدهم؟ به شما چی بدهم؟ از من سوال کنین، از من طلب بکنین. بندگان میگوین یا الله چی به ما ندادی؟ الله میفرماید من وعده خود را به شما صادق کردم و راست کردم، شما را داخل جنت گردانیدم. الان هرچی از من میخواهین بخواهین. کلگی به یک آواز صدا میزنن که خدایا رضای تو میخواهیم. یا الله رضای تو مهمتر از همه چیز است. جنت بعد از رضا هست.
نعمتهای جنت بعد از رضا هست، ولی رضای پروردگار و رضوان من الله اکبر، از همه چیز بزرگتر در عالم رضای الله هست. تمام اینهایی که در این میدان وسیع جمع شدن به یک آواز صدا میزنن پروردگار و رضای تو میخواهیم. جنت که به ما دادی، کوران جنت هم که به ما رسید، کل نعمتها را ما گرفتیم، قصرها را تصاحب کردیم، خدای رضای تو باقی مانده است. الله میگوید ای بندگانم شاهد باشین که امروز رضای خود را هم از شما اعلان کردم. عزیز دل، او روز جمعه هست، او روز جمعه هست. انشاءالله انشاءالله پروردگاری که من میشناسم، پروردگاری که شما میشناسین، به خدایی که محمد را به رسالت فرستاد من و تو را ناامید نمی کند، من و تو را روز قیامت ناامید نمی کند. انشاءالله رضای خود را از من و تو هم اعلان می کند. چگونه اعلان نکند که دایی تو یک روز خوب تو نرفتی به صحرا، تو نرفتی به زنا، تو نرفتی به شراب، تو نرفتی به موسیقی، تو نرفتی به صحرا، از ساعت 9 آمدی در اینجا تا ساعت 2 انتظار میکشی تا رضای الله نصیبت شود. اگر الله این را نصیب من و تو نمیگرداند، نصیب کی میگرداند؟ این اعلان میشود که شاهد باشین بندگان من که رضای خود را به شما دادم. در همین اثنا خداوند میفرماید ای بندگان رضای من که از شما شد، اما دست خشک بر نمیگردین به جنت. نعمتهای امروز به شما نصیب بگردانم که ما لا عین رأت، هیچ چشم ندیده، ولا اذن سمعت، هیچ گوش نشنیده توصیفش را، ولا خطر علی قلب بشر، به قلب هیچ کس خطور نکرده. تمام این نعمتها را بگیرین، بروین به غرفه هایتان داخل جنت. چه روز زیبایی باشد، چه روز زیبایی باشد. رسول خدا صلی الله علیه و سلم می فرماید ای امت من، روز جمعه روز دیدار خدایتان هست. وقتی روز جمعه می شود، هر جمعه الله تشریف می آورد به جنت، یک نور ساطع می شود که تمام جنت را منور می کند. کل اهل جنت به طرف این نور نگاه می کنند. این حدیث ابن ماجه می آورد، حافظ ابن قیم جوزی می آورد، صفت الجنه حافظ ابو نعیم اصفهانی می آورد، الرؤیت دارالقطنی می آورد. میگه یک نور ساطع می شود به جنت، کل اهل جنت به بالا نگاه می کنند. در جنت حوره است، بهترین دختران، آنقدر زنان زیبا داخل جنت است که رسول خدا فرمود اگر کره یکی از اهل جنت، حوران جنت را به دنیا آورده شود، آفتاب خجالت میکشد از نورش. اگر یکی از حوران جنت در شب تاریک در دنیا بخندن، دنیای تاریک تبدیل به روز روشن می شود. در جنت حور وجود داره، قصرهای از طلا، زمرد، یاقوت وجود داره، خدم و حشم داخل جنت وجود داره، نهرهای شراب، عسل، آب، شیر وجود داره، درختانی که میوه های رسیده داره خراب نمیشه وجود داره. اما میدانید که دیدار خدا چی دیدار است؟ وقتی نور ساطع می شود به جنت، پرده های حجاب دور زده می شود، دیدار خدا به جنت بیاید. تمام اهل جنت روز جمعه دیدار خدا می کنند، به اندازه اهل جنت مست می شوند که نه حور می بینند، نه جنت می بینند، نه میوه می بینند، نه نعمت می بینند، همه چشمانشان به جمال پروردگار عالم است. او در روز جمعه است، او در روز جمعه است که الله نصیب کسی میگردونه که در دنیا چشمش به گناه نبوده، در دنیا چشمش به سریال و فیلم نبوده، در دنیا چشمش به فیلم مبتذل نبوده، در دنیا چشمش به معصیت نبوده،
در این دنیا چشمش به گناه نبوده، در این دنیا تمام روز تلاش میکرد که الله را راضی بگرداند. فقط برای اونهایی که روز جمعه نماز جمعه میخوانند. وقتی نعمتها را برایشان داده میشه، اهل جنت به جنت برمیگردند. همین که داخل جنت میشوند آنقدر چهرهشان زیبا شده، حورانشان میایه به استقبالشان، برشان میگه شما که رفته بودین دیگه چهره بودین، امروز دیگه چهره شدین. زنان در عید فطر و عید اضحی 2 مرتبه خدا را در سال میبینن، ولی مردان هر جمعه خدا را ملاقات میکنن. این حوران جنت میگه که شما رفتین به چهره دیگر بودین، الان برگشتین به چهره دیگر. چقدر درخشش داره چهره هایتان، چقدر برق میزنه چهره هایتان. با شوهرانشان برایشان میگوید شما میدونید ما از ملاقاتی که برگشتید. وقتی کسی از ملاقات والی میآید به این و آن میگوید که پیش والی رفته بودم، عکس مرا میبینی؟ پیش رئیس جمهور رفته بودم، عکس مرا میبینی؟ پیش امیرالمؤمنین رفتم با من ملاقات کرد، او خوشحال است که امیرالمؤمنین را دیده است. پس تو خودت فکر کن وقتی الله را ببینی چی خواهد شد. خالق امیرالمؤمنین ها، خالق یوسف ها، خالق محمد، خالق ابراهیم خلیل، خالق عیسی روح الله، اگر الله را ببینی چی خواهد شد؟ میگه میدانی از ملاقاتی که برگشتی؟ از ملاقات پروردگار، خالق جهانیان. دخترای مصر وقت جمال یوسف را دیدن بی خود شدن، دستای خود را بریدن، دستای خود را بریدن. اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم، یزید ابن سکن شاعر میگه زنان مصر جمال یوسف را دیدن بی خود شدن، دست خود را بریدن، نفهمیدن. رسول خدا صلی الله علیه و سلم را که کسی دید جان داد برایش، نفهمیدن. یزید ابن سکن در غزوه احد وقت پیکر نازنینش به زمین افتاد که زخم برداشته بود، تمام بدنش زخم شده بود، در آخرین رمقات و آخرین رمق زندگی به سر می بود. کسی برش گفت چی تقاضا داری؟ گفت مرا به نزد محبوبم ببرین. جسدش پر از زخم بود. یزید ابن سکن را انتقال دادن آوردن. همین که به محضر رسول خدا رسید صلی الله علیه و سلم، فدای تو شوم یا رسول الله، فدای تو شوم ای معلم بشریت، فدای تو شوم ای معلم دلسوز که شب و روز به حال این امت گریه کردی. وقتی آوردن یزید ابن سکن را، گفتن چه کار میکنین؟ چه خواهش دارید؟ گفتن سر مرا، صورت ما را به سر پاهای محبوب من بگذارید. وقتی یزید ابن سکن را آوردن، همین که سر خود را به سر پاهای نازنین محبوب ما گذاشت، جان به جان آفرین تسلیم کرد. پس عزیز من، خدای محمد چقدر زیباست، خدای یوسف چقدر زیباست. تو را آبشار دیوانه کرده، خواندن بلبل دیوانه کرده، گلستان دیوانه کرده، آواز یک موسیقی خوان دیوانه کرده. پس اون خالقی که اینها را خلق کرده است، با اون بیاندیش که چقدر زیبا هست. او چقدر زیباست. او در روز جمعه را ملاقات میکنه. الان فرشتگان در این صف کشیده. الان الله پخش مستقیم من و تو را میبیند، واسطه ای در کار نیست. امین الان در مشاهده الله هستیم. این گریه های تو را میبیند، این دلدردی تو را میبیند.
بدا به حال او جوانه، بدا به حال او جوانه که روز جمعه روز ملاقات خدای خود را گذاشته به بزکشی می رود، ملاقات خدای خود را گذاشته به سیاحت می رود، ملاقات پروردگار خود را گذاشته داخل خانه با رفیقای خود قمار می زند، در شرابخانه می رود. بدا به حالش. ولی من اینجا دعا میکنم که الله توفیق نصیبش بگردانه، توفیق نصیبش بگردانه که الله دلش پاک بگردانه. عزیز من، وقتی محبت خدا آمد، زن نمیشناسه، مرد نمیشناسه، معلم نمیشناسه، شاگرد نمیشناسه، پیر و مرید نمیشناسه. وقتی الله کس را به بندگی خود راجستر کرد، وقتی الله کس را انتخاب بندگی خودش کرد، کسی بود به من میگفت که پدرم 20 سال نماز جمعه نخوانده. برش گفتم پدر جان بیا بریم در فلانی مسجد کمی گریه کن نماز جمعه بخوان. میگه برای من گفت که دی 20 سال نخواندم، این چند سالی که باقی مانده خود نمیخوانم. این چه رقم انسان است؟ این چقدر ناشکر است؟ این چقدر از خدا فرار کرده؟ این چقدر ناسپاس است؟ خود را نشناخته است. من یک داستان را امی هفته پیش در سمنگان گفتم، در شما نگفتم، اینجا براتان میگم. من براتان گفتم وقت محبت خدا آمد پیر و جوان کار ندارد، ثروتمند و فقیر کار ندارد، چوپان و دهقان کار ندارد، هیچ کسی نمی، عالم کار ندارد. وقت محبت الله در هر دلی که کار کند عاقبت هم نشین به یار کند. وقت محبت الله آمد تو را رفیق خدا میگرداند. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه میفرماید ما با چند تا رفیقا و دوستای خود رفتیم به صحرا به خاطر سیاحت. هوا گرم بود، هوا داغ بود، سوزان بود. رفتیم، ما در جای نشستیم، دسترخوان هموار کردیم برای غذا خوردن که ناگاه چوپان را دیدیم که از دور نزدیکتر و نزدیکتر می شود. به ما نزدیک شد. دیگه وقتی چوپان به ما نزدیک شد برش گفتیم که بیاین تشریف بیاورین در اطراف دسترخوان ما با ما غذا بخوریم. میگه چوپان برای ما گفت که انا صائم، من روزه دارم. چوپان در هوای گرم، در هوای سوزان گفت انا صائم، من روزه دارم. میگه برش گفتم که در این هوای گرم روزه گرفتی؟ گفت روز قیامت روز سخت است، روز قیامت روز بسیار گرمی است. روز قیامت صحرای محشر آنقدر هوا گرم می شود که رسول خدا می فرماید صلی الله علیه و سلم بعضی ها عرقشان تا پاشینه های پایشان، بعضی ها عرقشان تا زانوهایشان، بعضی ها تا کمرشان، بعضی ها تا گلونشان، بعضی ها به عرق خود غرق هستند، مثل که داخل یک حوض داخل شوی. همه قدر روز گرمی است. گفت روز قیامت بسیار روز گرم است. من خواستم آمادگی روز قیامت را بگیرم. نمیخوایم روز خالی داشته باش. حضرت عبدالله ابن عمر وقت عشق را میبینه، وقت شجاعت را میبینه، وقت ایثار را میبینه، وقت محبت این بنده چوپان را نسبت به الله میبیند، دوست دارد که بیشتر این امتحان بکنه. برش میگه که ما خو آمدیم مهمان هستیم، مهمان شما هستیم، به صحرا آمدیم، تو خو گوسفندای زیاد داری، از این گوسفندا یکیشو برای ما بفروش که ما اینجا بخوریم، پول هم میتیم برد. چوپان برش میگه که این خو گوسفندا مال من نیست، مال مالکش است. ای کاش که امروز مسلمان از خدا این اندازه میترسید، رشوت نمیگرفت، سود نمیخورد، مال مسلمان را نمیخورد، مثل همین چوپان ایمان میداشت، مثل همین چوپان عشق به الله خود میداشت. امروز مال مردم هم مال من، مال خودم هم مال من، اصلا به حلال و حرام کس توجه نمی کند. بعد میگویند که دعا میکنیم، دعا اثر نمی کند. دعا از کجا اثر کند؟ با کدام لقمه؟
خدا که پاک است، انما یتقبل الله من المتقین، از متقیان را خدا قبول میکند. ان الله طیب لا یقبل الا طیبا، خدا پاک است، جز از پاکان از کس دیگر را قبول نمیکنه. بعد برش گفت که یک گوسفند برای ما بفروش. گفت این مال من است، مال من است، مال مالکم است. حضرت عبدالله ابن عمر گفت چه مشکل داره؟ بهانه زیاد است. یک گوسفند به ما بفروش، بعد به مالکت بگو گرگ خورده، به مالکت بگو خودش مرد. بهانه بسیار است. در همین لحظه چوپان پشت خود را به حضرت عبدالله ابن عمر میکند، نمیشناسد که این چه کسی است، چه مردی است. پشت خود را به حضرت عبدالله ابن عمر میکند، روی خود را به طرف گوسفندانش صدا میزنه فأین الله، فأین الله، ای الله، همون ترسی که چوپان داشت خدایا به دل ما هم بیانداز که وقت معصیت بگویم فأین الله، فأین الله. وقتی گوشی را باز بکنی ببینی که معصیت از بگوی فأین الله، کامپیوتر را باز بکنی معصیت از فأین الله، در گوشه کوچه تنها با دختر روبرو شوی بگوی فأین الله. وقتی این ترس به دل من و تو آمد، باز من و تو عزیز میشیم. عزیز من، این چوپان به طرف گوسفندان خود حرکت میکرد. گفت اگر گوسفند را به تو بفروشم مالکم نمیبیند، خدا کجاست؟ آن کس که تو را شنا جان را چه کند؟ فرزند و عیال و خانمان را چه کند؟ دیوانه کنی هر دو جهانش بخشی، دیوانه تو هر دو جهان را چه کند؟ یا رب ذکرم به حال ما رحمت کن، یا رب ذکرم به حال ما رحمت کن، بر این دل ناتوان ما رحمت کن، در سینه دردمند ما رحمت ده، بر دیده اشک و بار ما رحمت کن. وقت شناخت الله آمد، تو گرمی نمیگی، باز سردی نمیگی. محبت الله گرمت میکنه در سردی، سردت میکنه در گرمی. عزیز من، حضرت عبدالله ابن عمر بعد از این که چوپان حرکت کرد، به پیش خود زمزمه میکرد فأین الله، فأین الله، فأین الله. چشمانش پر از اشک شده بود. عزیز گرامی، عزیز دل، تو چی فکر کردی؟ پیری چی هست؟ بعضی ها فکر میکنن پیری امی است که موی سر سفید شود، ریش سفید شود. پیری آن نیست که بر سر زند موی سفید. هر جوانی که به دل خود عشق ندارد پیر است. جوانی که خدا نمیشناسد، جوانی که دلش درد الله ندارد، جوانی که دلش به رسول الله صلی الله علیه و سلم نمیسوزد، جوانی که علاقه به نماز ندارد، پیر شده. پیر اگرچه سنش به 14 و 15 هست، چنان افسرده و غمگین است مثل پیرها هستند. ولی اون پیری که سنش به 80 رسیده است، دلش با محبت خدا تازه است، اون جوان است. اون پیر نشده، جوان است. این بزرگ در کنار دریای بزرگ، چشمشم کور بود، دستایشم فلج زده بود، میگفت اللهم لك الحمد و لك الشکر. وقتی داستان آدم میشنوه قلب آدم تبخیر میکنه. چشمش کور بود، دستش فلج زده بود، در کنار دریا
میگفت اللهم لك الحمد، خدایا حمد و ثنا و ستایش مخصوص ذات تو است. ولک الشکر، پروردگارا شکر تو. شکر یکی این همه نعمت دادی. کسی از راه رسید برش گفت که برادر به چی شکر میکنی؟ تو خود چشم نداری، تو خود دست نداری، شکری چی نمیکشی؟ میفهمین چی جواب داد؟ گفت درست است که دست ندارم، درست است که چشم ندارم، مصیبت است، من غرق در مصیبتم که رحمت خداست. شکرم از این است که خدا مرا غرق در معصیت نکرده است. چه کنم او چشم را که تمام روز با معصیت خداست؟ او جوانی و زیبایی را چه کنم که تمام روز برای گپ دادن دختران مردم است؟ چه کنم او دست را که تمام روز به قمار مصروف است؟ چه کنم او جوانی و قوت را که به سر مظلوم زده می شود؟ چی به درد می خوره اینها؟ ای چشم و نحشره یوم القیامت اعما، روز قیامت بعض انسان ها چشمای کور از قبر بیرون می شوند. چشم کور، چشمشان در دنیا جور بود، خوب می دیدن، ولی روز قیامت دیگه چشمشان کور است. قال ربی لما حشرتنی اعما وقد كنت بصیرا. یک جوان 13 ساله در مصر، سنش به 13 است، چشمکایش از مادر نابینا تولد شدن. ژورنالیسم مایی که در دستش بود از پیشش پرسان میکرد که فرزنده تو خود دنیا را ندیدی، روی مادرت هم ندیدی، روی پدرت هم ندیدی، گلم ندیدی، نور خورشید را هم ندیدی، همین تو چشمکای پوت آمدی و شاید چشمکای پوت از این دنیا بری، دلتنگ نپیشی؟ از خدا شکرگزار هستی یا شکایت داری؟ بچه 13 ساله است، این در صفحات پخش شده بود. او جوان چی میگه؟ 13 ساله میگه من خدای خود را سپاس میگویم که از نبی خود شنیدم، حدیث از نبی مرا کسی به من خوان، من شنیدم که نبی من میگفت هر که در این دنیا چشمانش کور است روز قیامت جمال خدا را میبیند. چی فرق میکند که چشم من کور است؟ چند مدت این دنیا به پایان میرسد، ولی من زندگی ابدی میخواهم، من رضای الله میخواهم. بعد اون طفلک 13 ساله میگفت خدا چشم مرا کور کرده، دل مرا بینا کرده است. الله مرا حافظ 30 پاره قرآن گردانیده است. جوان عزیزم، جوان گلی، به هر مصیبتی که غرق هستی پریشان نباش، ولی زمان گریه کن که به معصیت غرق باشی، به شراب، به زنا، به دزدی، به خیانت، به این که پدر و مادر را آزار و اذیت میکنی، از این بترس. پس چی بسیارن مردمانی که امین الان شما بروین به این صحرا، جوانی که نامش محمد است به معصیت، دختری که نامش عایشه هست و معصیت، جوانی که نامش ابوبکر است و معصیت. رسول خدا صلی الله علیه و سلم حدیث 500 ترمذی هست، من ترک الجمعه 3 مرات، کسی که 3 جمعه را ترک می کند و به جمعه اشتراک نمی کند عذر ندارد، تهاونا بها، از روی غفلت به جمعه نمی آید، فرمود طبع الله علی قلبه، الله قلب از را مهر میکنه. ای عزیزی که تا ایدم خیلی جمعه است تو ترک شده، اگر میدانی که جمعه زیاد را نخواندی توبه بکن. خدایا معذرت میخوام، خدایا مرا ببخش، خدایا من نفهمیدم، اشتباه کردم، خدایا درد نداشتم،
پروردگار الان هم اگر تو رو برگردانی من نیستم. و خدا قسم اگر الله از من رو برگردانه من اینجا نمیبینیم شما. اگر شما رو برگردانیده شد اینجا دیده نمیشوید. این لطف حضرت حق است. یک بار بگو الله اکبر. این لطف پروردگار است که نصیب ما و تو شده. حضرت کعب الاحبار رحمت الله علیه فرمود اگر یک کاسه از آتش را بنوشم برای من محبوب تر است از این که یک کاسه از شراب را بنوشم. اگر آتش بخورم به من محبوب تر است از این که جام شراب را بخورم. آنقدر از شراب متنفر هستم. بعد فرمود اگر شراب بنوشم به من محبوب تر است از این که یک جمعه را ترک کنم. الله اکبر. بعضی ها شاید بگوین من خود شراب نمیخورم. برادر جمعه ترک کردی، بله از شراب خوردن بدتر از گناهش. گفت اگر من جام شراب بنوشم به نزد من محبوب تر است از این که جمعه از پیش من برود. بعد فرمود اگر جمعه را ترک کنم محبوب تر است از این که به جمعه بروم مسلمان را اذیت کنم از سر شانه های مردم تیر شوم. در بسیار جاها این در نظر گرفته نمیشه. بسیار مسلمان ها وقتی داخل مسجد میشه از شانه های مردم تیر میشن. این چقدر خطرناک است. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود کسی که از شانه های مردم تیر میشه که به صف اول دوم برم، در حالی که به هر وقت جایی که رسید اونجا باید بنشینه، گویا یک پول از جهنم برای خود گرفته است. شاید تا ایدم شما عزیزان نمیفهمیدین. الله معاف بکنه کل ما و شما را. اما بعد از این خیلی زیاد تلاش بکنیم آزار و اذیت به هیچ مسلمان نرسانیم. کسی که روز جمعه رسول صلی الله علیه و سلم میفرماید کسی که روز جمعه غسل میکند، چون غسل جمعه آنقدر تاکید فرموده پیامبر بزرگوار ما صلی الله علیه و سلم که حافظ ابن قیم جوزیه میگه تاکید از تاکید وجوب وتر بالاتر است. تاکید غسل جمعه بالاتر است تاکید وجوب وتر است. یعنی وتر نماز وتر واجب است، هیچ کسی ترک نمیکنه. رسول خدا آنقدر به غسل جمعه تاکید فرمودند که بالاتر از تاکید وجوب وتر. فرمود کسی که غسل میکند و خوشبویی استعمال میکنه، مسواک میزنه، حرکت میکنه به طرف مسجد، کسی را آزار و اذیت نمیرسانه، از سر شانه های مردم تیر نمیشه، به صف اول نزدیک به امام مینشینه، در وقت خطبه نزدیک به امام مینشینه. فرمود به هر قدمش 1 سال روزه و 1 سال قیام شب را خدا نصیبش میگرداند. 1 سال ثواب روزه، 1 سال ثواب قیام شب را الله نصیبش میگرداند. چه نعمت بزرگ است که الله جل مجده نصیب ما و تو گردانیده. یک بار بگو الحمدلله. عزیز دل، روز جمعه روز بسیار مبارک است. آنقدر مبارک است حلیة الاولیا و طبقات الاصفیا. کسی به نام ضرار ابن مره بود، محمد ابن سوقه، 2 تا بزرگوار بودن، مثل رفیقایی که امروز هم هستن، رفیقایی به خاطر خدا. رفیق هستن باور که جوانه به من گفت که مولوی صاحب آنقدر زحمت کردم که چند تا رفیق خود را به نماز جمعه اینجا آوردم. بسیار زحمت کردم. خوشا به سعادت ای جوان عزیزی که در این مجلس حضور داری، بنازم به تو. ضرار ابن مره خبر میداد محمد ابن سوقه را که امروز روز جمعه است بیا. محمد می آمد، هر دو پالو هم می نشستند، شروع میکردن به گریه کردن. چرا گریه؟ چرا روز جمعه باید گریه؟ شاید سوال پیش شود که جناب مولانا تو خوبی خنده از لبای ما گرفتی. نه عزیز من، بخند به ما اندازش، ولی گریه رو بیشتر بکن. فلیبکوا کثیرا. خدا میگه زیاد گریه کن، قرآن است. زیاد گریه کن. چرا؟ وقتی که اینجا زیاد گریه کردی مخند، اینجا که مشگان تو گریان است در فردا. اگر ریزی در اینجا اشک خندان است در فردا. اینجا زیاد گریه کن که جنت باز خندش زیبا هست، هیچ تکلیف ندارد. گریه میکردن تا آخر روز گریه میکردن. چرا؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید وقت صبح طلوع فجر میشود، طلوع فجر میشود آفتاب، بعد طلوع شمس میشود آفتاب بلند میشود، غیر از انسانها و جنیات تمام حیوانات
تمام پرندگان، تمام مخلوقات خدا غیر انسانها و جنیات همشان به گریه و ترس هستند که مبادا قیامت برگزار شود. مبادا قیامت برپا شود. چرا؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید در روز جمعه پدرتان آدم را خلق کردم. مفسرین و محدثین حضرات میگه وقت نماز عصر جمعه حضرت آدم خلق شد. حضرت آدم روز جمعه خلق شده و بعد فرمود و فیه اهبط، در همین روز جمعه الله جل مجدو آدم را از جنت آورد به دنیا. حدیث بخاری است. و فیه تیب علیه، در همین روز جمعه الله توبه حضرت آدم را قبول کرد. بگو الله اکبر. من تو خولادش هستیم توبه کنیم الله قبول میکنه. حضرت آدم هم خطا کرد، اشتباه کرد، الله توبهش را قبول کرد. روز جمعه بود. ان شاء الله جل مجدو توبه من تو را هم قبول میکند. عزیز من، به خدا وقت جوان توبه میکند، اون زمینی که در اوج توبه کرده اون زمین مبارک میشه. یک جوان شرابی، زناکار، دوست، بینماز، عاق پدر و مادر وقت توبه میکند زمین مبارک میشود. سیره ابن هشام میآورد وقت ابو لبابه اشتباهی از پیشش سر میزند، خطایی میکند، رسول خدا ابو لبابه را حکم قرار میدهد که برو در بنو قریظه که یک قبیله از یهود است در اوج تو حکم قرار بگی، بر از اونا تو حکم هستی ولی رازها باید افشا نشه. وقت ابو لبابه رفتن در قبیله بنی قریظه، اونها همه از دج و از اون قلعه‌ای که بودن پایین آمدن، تفلکا بود، زنا بود، مردا بود، همه پایین آمدن. با ابو لبابه گفتن اگر ما تسلیم رسول الله شویم با ما چه کار میکنن؟ ابو لبابه با انگشت خود اشاره کرد که گلونتان را میبره، گلونتان را رسول خدا میبره، کلتان به قتل میرسانه. به مجردی که اشاره کرد تا هنوز در زمین نشسته نبود، یعنی تا هنوز ننشسته بود که یک بار متوجه شد که خیانت کرده به رسول خدا. راز پیامبر بزرگوار اسلام را فاش کرد. مستقیما از جای خود بلند شد، دیگه آتش در درونش شعله ور شد. آمد خانه نرفت، نزد رسول خدا هم نرفت، فهمید که خیانت بزرگ مرتکب شده است. خیانت به الله، خیانت به رسول الله جل جلاله، رسول الله صلی الله علیه و سلم. بزرگترین گناه به پیشگاه خداست کسی که به پیامبر بزرگوار خیانت بکند. آمد داخل مسجد، به یک ستون مسجد خود را محکم بسته کرد. ایره میگن توبه کردن. همه تو عزیز من توبه بکن، ببینی قدر مبارک میشه توبه تو. الان برات میگم که چطور مبارک میشه. در همین ستون خود بست کرد، به رسول خدا خبر رساندن که یا رسول الله ابو لبابه خود را به یک از ستونهای مسجد محکم بسته کرده، خیانت کرده به شما. رسول خدا صلی الله علیه و سلم ناراض شدند، ناراحت شدند که چرا ابو لبابه خیانت کرد. و خدایی که محمد را به رسالت فرستاد، سیرت ابن هشام میگه 20 شبانه روز در ستون بسته بود. 20 شبانه روز در ستون مسجد بسته بود. فقط وقت نماز دستانش را باز میکردن، دخترش و در روایت دیگر زنش میآمد دستش را باز میکرد، میرفت نماز میخوان، پس دوباره میآمد به ستون مسجد خود را محکم بسته میکرد. برش گفتن برو به پیش رسول خدا عذر بکن که شاید رسول خدا شفاعت خواهی بکنه تو را ببخشد. گفت نه، تا پروردگار عالم توبه مرا قبول نکند و رسول خدا با دستان خود را مرا باز نکند، من از ستون خود را رها نمی کنم. در ستون مسجد بسته بود. 20 شبانه روز تیر شد تا اینکه خدای عزوجل از آسمان آیه را نازل می کند. به رسول خدا می فرماید یا رسول الله ابو لبابه را بخشیدیم، توبه اش را قبول کردیم. رسول خدا تشریف می آورند به مسجد، ببینند که ابو لبابه 7 شبانه روز چیزی نخورده بود، ضعیف و زار شده بود. چه بنده های عجیبی بودند، چه بنده های عجیبی بودند، چقدر الله را دوست داشتند. رسول خدا آمد با دستان مبارک نازنینش ریسمان ابو لبابه را باز کرد. اشکای ابو لبابه جاری بود، دستانش با دستان مبارک ریسمانش را باز کرد. و خدا قسم آن قدر این توبه مبارک توبه بود که الان حاجی صاحبایی که در
مدینه الرسول میروند، یک ستون به نام ستون ابو لبابه اونجا هست. علما میگویند هر که برود به پیش ستون ابو لبابه از هر گناهی که توبه کند الله میبخشد. توبه یک بنده خدا زمین را مبارک کرده است، ستون را مبارک کرده. در همون محل خاص هر کی برود توبه کند خدا توبهش را قبول میکند. پس عزیز گرامی، این روز مبارک روز جمعه است، جایگاه بسی رفیع دارد. 11 قول آمده که دعا در روز جمعه همون نقطه سیاهی که در میان آینه بود همون کدام ساعت است؟ قوی ترین قول همی هست که از نماز عصر تا شام است. 2 قولش راجح هست، یکیش ارجح. راجحش هموست که یکی از وقتی که خطیب به سر منبر میبرایه به خطبه تا انتهای نماز، وقت دعا همین وقت است که دعا رد نمی شود. و یا راجح ترین قول همین است که بعد از عصر تا شام هر که هرچی از خدا بخواهد الله جل مجدوه دعای از را میپذیر است. صالح موری رحمت الله علیه یکی از اولیای الهی است. او روز جمعه که میشد از خانه خود صبح وقت بیرون میشد، صبح وقت بیرون میشد تا اینکه چون تبکیر لصلات الجمعه سنت است، یعنی از آغاز روز آمادگی برای نماز جمعه سنت است. کسی که میگیرد این بزرگوار صبح وقت از خانه بیرون میشد تا به مسجد جامع شهر برود اونجا نماز بخواند. شهر دور بود، صبح وقت حرکت میکرد که به نماز اول نفر وارد مسجد شود. پیش از نماز صبح بیرون شد، آمد در مسیر رایش به قبرستان سر خورد. گفت شب خیلی تاریک است، مقدار در این کنار قبرستان استراحت میکنم بعد با حرکت میکنم. آمد در کنار همین قبرستان، بعد از لحظات خواب به سرش آمد، خوابش بود. در عالم خواب دید که قبرها شگاف میشه، کل مرده ها از داخل قبر بیرون شدن، همه سر قبرهای خود نشستن و در میان همین قبرستان یک جوان را دید که افسرده و زار با لباس مندرس و کهنه، سرش خمیده، گردن شکسته، در همون گوشه قبرستان انتظار چیزی را میکشد. میگه بعد از لحظاتی دیدیم که طبقهای از آسمان آمد، به نزدیک هر صاحب قبر گذاشته شد، هر کسی این طبق را میگرفت و میخندید و خوشحال داخل قبر میشد. میگه همون جوان انتظار میکشید ولی چیزی برش نامد، چیزی برش نامد، تنها با دل پر از حسرت میخواست که داخل قبر شود. من گفتم که در عالم خواب است، برش گفتم جوان تو انتظار چی را میکشی، چرا قدر غمگین هستی؟ گفت طبقهایی که شما میبینید به اینجایی که آمد به سر قبرستان، این دعاهایی است که بندگان خدا به مردگان خود میکنه. این صدقات هست، نمازهای نفلی هست، روزه ها هست که میگیرن ثوابش را به میت خود، به مرده خود میبخشن. این طبقهایی که دیدی همون است که هر روز جمعه از طرف پروردگار آورده می شود، به اهل قبرها داده می شود. چه بسیارن پدرانی که از دنیا رفتن 20 سال از فرزندشان یک بار نگفته پروردگار اللهم اغفر لی ابی، خدایا پدر مرا ببخش. او پدر بیچاره داخل قبر انتظار، بچه شراب میخوره، بچه زنا میکنه، مادر انتظار، فرزندایی هستن که 20 سال شده یک بار نگفته پروردگارا مادر مرا ببخش، بیبی مرا ببخش، بابای مرا ببخش. او بیچاره با دل پر از حسرت از قبر بیرون میشه، دوباره به قبر داخل میشه، هیچ چی برش نیست. میگه برش گفتم که تو چرا مگر خانواده کسی نیست؟ گفت مادرم زنده است. گفتم به تو چیزی نمیاره؟ گفت ما در مسیر سفر حج بودیم، پدر من مرده بود، در سفر حج بودیم، در مسیر من مریض شدم، از دنیا رفتم، مادر من شوهر دیگر کرد، او آنقدر مصروف دنیا شد که 20 سال از من یاد نکرده است که من فرزند دارم یا ندارم. صالح موری میگوید از خواب پریدم، بیدار شدم، بعد از اینکه بیدار شدم این خواب مرا آزرده میکرد. من آدرس خانه را از این میت گرفته بودم، رفتم به همون آدرس، در را زدم، زن صدا زد کیستی؟ گفتم من یکی از بندگان خدا هستم، با شما ملاقات دارم. گفتم خوب است. گفتم از ملاقات ما غیر از ما و خودتان کسی دیگر خبر نشود. میگه رفتیم یک پرده آویزان کرد، پشت پرده نشستم، از پیشش پرسان کردم مادر جان کدام فرزند داشتی؟ میگفت نه. میگه باز از پیشش پرسان کردم مادر جان کدام فرزندی که در آغوش بزرگش کرده باشی داشتی؟ میگه که آه سرد از درونش برآمد.
گفت بله فرزندم، من یک پسر داشتم که بسیار دوستش داشتم، از سینه های خود به او شیر دادم، آغوش من سبب آرامش اون بود، ولی سالهای پیش او وفات کرده. صالح نوری میگوید ای مادر، از همون فرزند بیچاره و بیکس تو پیام دارم. به تو چه پیام داری؟ گفت فرزند تو بسیار خوار است در داخل قبر، هیچ کس به حقش دعا نمی کنه و تو هم فراموشش کردی. میگه شروع کردی زن به گریه میکرد، دوامدار گریه. بعدش بلند شد 1000 درهم را آورد به من داد، گفت این را در راه خدا صدقه بکن و ثوابش را به پسر الله جل مجده برسانه. بعد فرمود هیچ لحظه دیگر از دعای خدا را فراموش نمی کنم. عزیز من، این روز جمعه روزی هست که مرده ها بسیار نیاز داره. صالح موری میگوید هفته بعد آمدم باز در همین قبرستان خوابیدم، دیدم که در خواب باز قبرها شگاف شد. این جوان بسیار به خوشحالی نزدیک من آمد، به من گفت خدا تو را رحمت بکند. من خوشحال شدم، به من حسنات زیاد و طبقه های پر از رحمت به من داده شد به برکت همون صدقه‌ای که از طرف من شده است. پس چقدر میت و مرده‌ای که داری، هر کدام ما در خانه خود ما میت داریم. پس بیاییم عزیز من محرومشان نکنیم، اونها محتاجن. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود المیت فی القبر غریق المتغوط. وقتی یک انسان میمیره او مانند کسی است که داخل دریا افتاده است، او تلاش میکنه یک چیزی به دستش بند شود که از این آب بیرون شود، مثل غریق متغوط است. یعنی غریقی که داخل آب غرق شده صدا میزنه مرا نجات بدین. کسی که داخل قبر رفته است همین قسم است. ینتظر دعوة من الاخ، میگه او انتظار یک دعای رفیق خود را میکشه. چی رفیقایی داشتیم ما که فعلا نیستن، ولی یک بار آیا در حقش دعا کردیم؟ اگر امروز در حقش دعا کردیم، فردا در حق ما دعا میکنه. این روز روز مبارک است. فضیلت دیگر این روز، رسول صلی الله علیه و سلم فرمود ما من مسلم یموت یوم الجمعه او لیلة الجمعه الا وقاه الله فتنة القبر. کسی که روز جمعه میمیرد یا شب جمعه میمیرد، الله جل مجده از عذاب قبر او را نجات میده. بگو الله اکبر. او را از عذاب قبر نجات میده. کسی که روز جمعه یا شب جمعه میمیرد از عذاب قبر الله نجاتش میدهد. این قدر فضیلت دارد. محمد ابن واسع رحمت الله علیه، حافظ ابن قیم جوزیه در زاد المعاد می آورد که روز شنبه پیش از آفتاب طلوع آفتاب به قبرستان میرفت. برش گفتیم که چرا روز دوشنبه و پنجشنبه به قبرستان نمیری؟ گفت همین روزی که صبح شنبه هست به قبرستان میروم به خاطر که قبرها میدانن، اهل قبر میدانن که به زیارتش آمده است. گفتم از کجا؟ گفت به برکت روز جمعه. به برکت روز جمعه. پس هر کی به زیارت قبرها روز جمعه می رود، در حدیث ثابت است کو اهل قبور اهل قبر می داند چی کسی او را زیارت می کنه، چی کسی به زیارت او آمده. پس عزیز دل این روز جمعه است. پس روز جمعه در معصیت نباید سپری شود، به گناه نباید سپری شود. میتونی بعد از نماز جمعه بروی به دشت و صحرا، ممانعت نیست، ولی معصیت نکن. میتوانی استفاده کنی از نعمتهای خدا، از چمنزارهای پروردگار، از گلزارهای پروردگار، اشکالی ندارد. به رحمت خدا تماشا بکن، سفر بکن. رسول خدا هم به سیاحت میرفت. اما چی بدبخت از اون انسانی که نماز جمعه نخوانده. کجا رفتی؟ در فلانی جای تفریح دارم، فلانی جای آببازی رفتم، فلانی جای برای سیاحت میروم، فلانی جای دیگچه پزانی داریم. نه عزیز دل، غضب خدا را به همراه خود کردی. او زمین به تو لعنت میفرسته، آسمان به تو لعنت میفرسته. تو شیطان را راضی کردی، نه الله جانان را. روز ملاقات پروردگار خود را تخصیص به ملاقات شیطان دادی. الله این روز را در جنت روز ملاقات قرار داده. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمود هر که اول در مسجد میرود روز جمعه، او اول کسی است که به پیشگاه پروردگار نزدیکتر و نزدیکتر می نشیند. پس روز ملاقات خدا است. پس عزیزای دل دو زانو بشینیم که دعا بکنیم.
برادرای خیلی ها عزیز و گرامی، رسول خدا صلی الله علیه و سلم می فرماید والله فی عون العبد ما کان العبد فی عون الاخی. خدا در کمک بنده است، بنده را کمک میکند تا زمانی که بنده خدا را کمک میکند. را یک جوان از روسیه تماس کشیده، خودش از تاجیکستان است. او در اوجا حفظ قرآن میکنه، خودش جوان است. برای من میگه که مولانا صاحب اگر من بتانم افغانستان بیایم مرا داخل مدرسه خود جای میده؟ الله اکبر، الله اکبر. عزیزای من، امروز وقت بیداری امت رسول الله صلی الله علیه و سلم. او در روسیه اون همه فساد که نه دین دارن، نه قید و بند وجود دارن، نه عشق و عشق بازی اونجا حرام است، با اون همه معصیت ولی اون حفظ قرآن میکند. بیاین که در حق کلشان ان شاء الله دعا بکنیم. الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. الهی پروردگار عالم، ای کریم مهربان، ای رحمان، از نیکویی بخشش و پرده پوششت ما را محروم مگردان. الهی ابر رحمتت را بر سر گناهانمان بینداز. الهی باران رحمتت را به دلهای ما بباران. الهی پروردگارا، ما بندگان تو در یک محل و جای جمع شدیم که خانه تو است. یا الله، ما به در تو آمدیم. یا الله، گریه کردن جوانان. یا الله، تا این دم 2 ساعت و 3 ساعت انتظار کشیدن. یا الله، یا الله، اگر پشت در والی ما انتظار بکشیم در خود را باز میکنه. یا الله، اگر پشت در پادشاه این همه مردم بروم خدایا درش را باز میکنه. یا الله، ما پشت در تو آمدیم. یا الله، تو که کریم هستی، ما از تو جز کرم چیز دیگر سراغ نداریم. یا الله، تو که رحمان هستی. یا الله، تو که رحیم هستی. یا الله، تو که ستار هستی، ما به در تو آمدیم. یا الله، این بندگانت به در تو آمدن. یا الله، اگر در میان ما شرابی است، پروردگار توفیق نصیبش بگردان. یا الله، اگر در میان ما زناکار است، توفیق نصیبش بگردان. یا الله، اگر در میان ما بی‌نماز است، توفیق نصیبش بگردان. یا الله، اگر در میان ما پدر و مادر آزار است، توفیق نصیبش بگردان. یا الله، اگر در میان ما ظالم و رشوتخور است، توفیق نصیبش بگردان. یا الله، اگر کسی است که 20 سال نافرمانی تو را کرده، یا الله الان توبه میکند، پروردگار قبولش کن. یا الله، ما به در تو آمدیم. یا الله، آنقدر گناه کردیم که وقتی به گناهان خود نگاه میکنیم ناامید میشویم. یا الله، یا الله، ولی وقتی زمان به رحمت تو نگاه میکنیم، به فضل تو، به کرم تو، به لطف تو، به عنایت تو، به الطاف تو نگاه میکنیم. یا الله، امیدوار میشیم. یا الله، دستان ما را خالی برمگردان. یا الله، عزیزانی که مریض دارن شفای عاجل نصیبشان بگردان. یا الله، فرزندان ما را فرزندان دیندار بگردان. یا الله، از این میترسیم که روز قیامت آویزه گوش ما و آویزه گردن ما شود، فرزندان ما را به سمت جهنم بکشاند. یا الله، دختران ما را با حیا و با عفت بزرگ کن. یا الله، تو کریم هستی. یا الله، تو کریم هستی. یا الله، تو رحمان هستی. یا الله، تو رحیم هستی. یا الله، تو هیچ کسی را از درت نومید نکردی. قوم یونس نافرمانی کردن،
عذاب خود را به اونها نشان دادی، وقتی گریه کردن عذاب را دفع کردی. یا الله، یا الله، نبی مکرم که پیش تو محبوب است، یا الله رسول الله که پیش تو محبوب است، یا الله اینمی امت بیچاره امت رسول الله هست. یا الله گریه های رسول الله برای این امت، فریاد رسول الله برای این امت، خون رسول الله برای این امت ریخته است. یا الله رسول الله را با بخشش امتش شاد بگردان. یا الله رسول الله را با بخشش امتش شاد بگردان. یا الله اگر ما را ببخشی کی است که تو را بگوید نبخش؟ یا الله اگر ما را ببخشی کی است که تو را بگوید نبخش؟ یا الله اگر ما را نبخشی که قدرت که تو را بگوید ببخش؟ یا الله تو خودت لطف کن، خودت کرم بکن. یا الله مریضان اهل اسلام را شفای عاجل نصیب بگردان. یا الله مریضی مرا هم که تو خودت کریم و مهربان هستی، به برکت دعای بندگانت شفای عاجل نصیب بگردان. یا الله مردگان ما که همه امید دعا دارن، یا الله همه ایشان را غریق رحمت خیش بگردان. یا الله هر عزیز مشکل دارد، بعض قرضدار هستن گفتن دعا کنین قرض خلاص شود. یا الله از خزانه های غیب خودت قرض مسلمین را پروردگار را بپرداز و تمام کن. یا الله عزت و سرفلندی و سربلندی را به این امت برگردان. یا الله تو کریم و مهربان است، روز قیامت که دیدار در روز جمعه میسر می شود. یا الله بندگانت در روز جمعه فریاد می کنند، یا الله تا دیدار تو نصیبشان شود. یا الله دیدار خود ما را بی نصیب بگردان، از دیدار خود ما را محروم بگردان. یا الله روز قیامت از شفاعت محبوبت ما را محروم مگردان، از زیر سایه عرشت ما را محروم مگردان. یا الله گناهگر هستیم، الهی روسی ها هستیم، الهی در بدر هستیم، ولی تو کریم هستی، دریای رحمت تو پرتلاطم از پروردگار، با دریای رحمتت با ما معامله بکن. و صلی الله تعالی و سلم علی خیر خلقه سیدنا محمد و آله و اصحابه اجمعین. یک جوان دعا طلب کرده و معصیت و گناه از پروردگار، دستش از گناه و معصیت بگیر. یا الله به کل خانوادهش توفیق نصیب بگردان، همیشه دیندار بگردان. یا الله از گناهانش پروردگار مورد عفو و بخشش خویش قرار بده. و صلی الله تعالی و سلم علی خیر خلقه سیدنا محمد و آله و اصحابه. موضوع صحبت از رحمت الله ناامید مباش. یک بار بگوین الله اکبر. ای عزیزی که همیشه گناهانت رنجت میده، پیش وجدان خود خجالتی و به فکر هستی که آیا خدا مرا میبخشه یا نمیبخشه، این موضوع امروز گوش بکن. ای عزیزی که تا امروز نماز نخوانده بودی، امروز میخواهی توبه کنی، این موضوع را خوب گوش بکن که دلت پر از رحمت شود و دعا بکن که ای خدا مرا از خانه خود امروز قسم بیرون بگردان که ذره گناه در وجود من باقی نماند. این گونه از خدا بخواه. دوستان من، شیرین‌ترین موضوع همین است، عزیزترین موضوع همین است. وقتی از رحمت صحبت میکنی دل آدم تبخیر میکنه، دوست داره آدم که خوب گریه کنه. گریه کن تا که خندان شوی. وقت آیه از آیه های قرآن نازل می شود، آیه 156 از سوره اعراف است. بسم الله الرحمن الرحیم و رحمتی وسعت كل شيء
فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. وقتی آیه نازل شد، رئیس المفسرین حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه می فرماید که ابلیس وقتی این آیه را شنید خوشحال شد. ابلیس شیطان وقتی این آیه را شنید خوشحال شد، گفت که پروردگار عالم مرا هم مورد رحمت خود قرار می دهد. ابلیس وقتی این آیه را شنید خوشحال شد، گفت مرا هم خدا می بخشد. چرا؟ در این آیه الله می فرماید و رحمتی وسعت کل شیء، رحمت من همه اشیای عالم را شامل می شود، همه مخلوقات را در بر می گیرد. شیطان گفت من هم یک شیء از اشیا هستم. یهود و نصارا وقتی این آیه را شنیدن خوشحال شدند، گفتن ما را هم رحمت پروردگار عالم شامل می شود. ولی جز بعدی آیه که نازل شد شیطان ناامید شد. خداوند ناامیدش بگردانه. او بعدیش چی است؟ فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الله میگه این رحمت واجب کردیم. عزیزای من خوب گوش کنیم، این رحمت واجب کردیم برای پرهیزگاران، برای متقیان، برای توبه کنندگان، برای دهندگان زکات، برای آنانی که به آیات ما ایمان آوردند. وقت شیطان شنید ناامید شد، گفت من خب پرهیزگار نیستم، من خب به آیات پروردگار ایمان ندارم. ناامید شد. یهود و نصارا گفتن که ما امیدوار هستیم، چرا ما هم به آیات خدا ایمان داریم، تورات و انجیل است، زکات هم میده، پرهیزگار هم هستیم، ولی الله جل مجدو آیه دیگر نازل میکند که فقط امت محمد باقی میماند. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي. فدای شوم ای محمد صلی الله علیه و سلم. الله چی میگه در این آیه؟ این رحمت برای کسی واجب کردیم که او به پیامبر من، به محبوب من، به نبی من ایمان بیاورد. این رحمت برای کسی است که با محمد صلی الله علیه و سلم ایمان بیاورد و پیروی بکند. بعد یهود و نصارا ناامید شدند. الان فقط امت رسول خدا به رحمت باقی مانده است. عزیز من، دوست گرامی من، جوان دوست داشتنی، پدر بزرگوار، مادر گرامی، این حدیث را گوش کن، چقدر جالب و شیرین است. بیا خود را به رحمت پروردگار آماده کن. حدیث امام بخاری است. رقم حدیث 6000 است. چند است؟ یادش کدامتان نمیره. رقم حدیث 6000. هر وقتی که درد فشارت آورد، هر وقتی که غم فشارت آورد، هر وقتی که تکلیف و رنج فشارت آورد، هر وقتی که مریضی پسرت فشارت آورد، هر وقتی که کوری چشم فشارت آورد، هر وقتی که درد پا و کمرت فشار آورد، هر وقتی که مصیبت ها دروازه های برویت باز شد، حدیث 6000 بخاری را فراموش نکن. فقط بگو خدایا من امید به حدیث 6000 بخاری دارم. پیامبر بزرگوار ما صلی الله علیه و سلم حدیث را از پروردگار عالمش نقل میکنه. الله جل مجدوه می فرماید الله اکبر.
الله میفرماید جعل الله الرحمت 100 جزء، من رحمت خود را 100 جز گردانیدم، من رحمت خود را 100 بخش گردانیدم. بسیار عزیزان به من تماس میگیرند که جناب مولوی صاحب اینقدر گناه بزرگ دارم که شرم میآید به شما بگویم، مرا الله میبخشد؟ یه حدیث را گوش کو عزیز من، یه حدیث را گوش کو که دلت پر از امید شود و شک در دلت باقی نماند که پروردگار عالم قطعا من و تو را میبخشد. فرمود جعل الله الرحمت 100 جزء، الله رحمت را 100 بخش گردانیده، 100 جز گردانیده است. فامسک عنده 99 بخشش الله به نزد خود ذخیره کرده است. 99 بخشش الله به نزد خودش ذخیره کرده. و انزل فی الارض جزءا واحدا، الله تمام مخلوقات را خلق کرد، این دنیا را خلق کرد، از 100 جز 1 جزء رحمت را به دنیا فرستاده است. 1 جزء رحمت به دنیا فرستاده شده. به همون 1 جز مادر پسر خود را دوست دارد، به خاطر همون 1 جز پدر پسر خود را دوست دارد، حیوان چوچه خود را دوست دارد، پرنده جوجه خود را دوست دارد. تمام دنیا به همون 1 رحمت منور است. و می فرماید ای محمد صلی الله علیه و سلم 99 جز دیگه برای امت تو در روز قیامت، 99 جز دیگه برای امت تو یا رسول الله در روز قیامت باقی هست به نزد من. این 1 تا جز دنیا را میگیرم، در کنار 99 جز دیگر قرار میدهم، 100 جز را به امت محمد صلی الله علیه و سلم. این خوب کافر داده نمیشه، خوب کافر داده نمیشه. یحیی ابن معاذ رازی وقتی حدیث برش رسید سر خود به طرف آسمان بلند کرد، گفت خدایا تو که 1 جز فرستادی در دنیا، به این 1 جز چقدر ما را اکرام کردی، به همین 1 جز ما را مؤمن خلق کردی، به همین 1 جز ما را امت محمد صلی الله علیه و سلم خلق کردی. یا الله 99 جز دیگه ذخیره است، آیا کسی از بندگانت هست که ناامید شوند خدا مرا نمی بخشد؟ کسی هست؟ نه، هیچ کس. به 1 جز این همه رحمت، به 1 جز این همه مهربانی، وقتی که دستت بلند میکنی همون لحظه جوابت میگیری، وقتی گریه میکنی همون لحظه جوابت رو میگیری. فقط بی‌وفایی از طرف الله یا از طرف موتو. ما از خدا گم شده ایم و به جستجو، ما از خدا گم شده ایم و ما را میپاله. ما از خدا گم شده ایم و به جستجو، چو ما نیازمند گرفتار آرزو. گاهی به برگ لاله نویسد پیام خویش، گاهی درون سینه مرغان پیام اوست. پشت ما میگرده الله، دنبال ما الله میگرده. به شرابی میگه بندیم به حلال راضی نشدی که به دنبال حرام هستی. به بینماز میگه از نماز من چی بدی دیدی که نمیخوانی؟ از در رحمت من چی بدی دیدی بنده ام که فرار کردی؟ وقتی از 100 تا جز 1 جزش در دنیا فرستاده، من و تو را اینقدر عزیز کرده. ایمان به ما و تو نصیب گردانید. یک بار بگو الله اکبر. ایمان به ما و تو نصیب گردانید. ما را امت محبوب ترینش و عزیزترین نبی خود قرار داد و بعدش اعلان کرد ای بشریت بدانین قسمی که پروردگارتان رحمان و رحیم است،
همین نبی که به شما فرستادم و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، این پیامبر من رحمت است برای عالمیان، محمدم برای شما رحمت است صلی الله علیه و سلم. خب پس به هیچ کس یأس و ناامیدی باقی نماند. درون کلگی پر از امید شد که الله جل مجده ما را میبخشد و رحمت از او بی پایان است. یک حدیث می آید، گرچه از لحاظ تکنیکی حدیث کم مشکل داره، ولی به هر صورت داستان عجیب داره این حدیث. مرد در بنی اسرائیل، جبریل امین این خبر را به رسول الله صلی الله علیه و سلم رسانید. یا رسول الله، حدیث را مستدرک حاکم ابو عبدالله حاکم نیسابوری رحمت الله علیه می آورد. مرد در بنی اسرائیل 500 سال عبادت الله کرد. چند سال؟ 500 سال. در کجا عبادت میکرد؟ در میان دریای خدا یک جزیره خشک، یک کوهی که 30 در 30 در حدیث می آید، 30 ارتفاع داشت، 30 تا درازی و عرض داشت. سر همین کوه پروردگار را عبادت میکرد. الله جل مجده به فضل و کرم و مهربانی و لطف خود یک چشمه از آب شیرین در این کوه که تمام دریا شور بود، یک چشمه شیرین که به اندازه یک انگشت آب از او بیرون میشد و این بنده خدا از او آب شیرین استفاده میکرد. در پایین کوه الله یک درخت از انار رویانید که هر روز یک دانه انار میداد و یک تا انار ثمره هر روز این درخت بود تمام سال. و این انسان پایین میشد، همین عابد از این انار استفاده میکرد، پس میرفت و بالای کوه به عبادت خدا مصروف بود. یک روز از خدا خواست پروردگارا، من که بنده تو هستم، 500 سال عبادت تو کردم، یک لطف در حق من بکن خدایا، مرا در حالت سجده جانم را بگیر، در حالت سجده جانم را بگیر خدایا، همین قسم مرا در حالت سجده حفظ بکن از گزند زمین و آسمان که هیچ چیز به من صدمه نرساند و من همین قسم در حالت سجده باشم تا قیامت برپا شود، تا قیامت برپا شود. اون وقت من در حالت سجده سر خود را بلند کنم. الله جل مجده گفت خوب است بنده. در حالت سجده جانش را گرفت. جبریل امین به رسول خدا عرض کرد یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، به من علم این رسیده که روز قیامت همین بنده را خدا به پیشگاه خود حاضر می کند، و پیشگاه خود حاضر می کند. بعد به بنده می گوید بنده ام برو به رحمت من داخل جنت، برو به رحمت من داخل جنت. بنده به الله رو می کند، می گوید خدایا چرا به رحمت تو، چرا به عبادت 500 ساله خودم به جنت نروم؟ من که تو را 500 سال عبادت کردم، باز هم به رحمت تو داخل جنت شوم؟ الله جل مجده به فرشتگان دستور میدهند که ببرین اینو به طرف جهنم. وقتی فرشتگان دست این مرد عابد را میگیرند به طرف جهنم میکشانند، شروع میکند این عابد به گریه و زاری، میگه خدایا به رحمت خودت مرا به جنت ببر. الله میگه نه، اول باید محاسبه شوی، اول باید حساب بدهی. بیا بنده ام نزدیک. وقتی بنده را نزدیک می آورد، الله جل مجده برای بنده میگوید ای بنده ام تو را کی خلق کرد؟ شما با آواز بلند بگویید الله. بنده میگوید خدایا تو. بنده ام به تو کی توفیق 500 سال عبادت داد؟ پروردگارا تو. بنده ام به تو کی چشمه آب شیرین بیرون کرد؟ بنده ام به تو انار را در پایین کوه کی خلق کرد؟ الله. بنده ام وقتی تو خواستی در حالت سجده جانت را بگیرم کی این کار را کرد؟
بنده ام این همه سالها و هزاران سال تیر شد هنوز تو سالمی و تو سالم سر از سجده بلند کردی. این کار را برای تو کی کرد؟ الله. بعد پروردگار به فرشتگان میگه بگیرین نعمت چشمه که یک چشم به دادم. دست به ما و تو داده الله، نه؟ چشم به ما و تو داده. رنگ ها را در دنیا با این چشم خود تشخیص کرده میتونی. این کامره موبایل خودش 80 سال نشده برآمدنش. تو 7000 سال یا بیشتر خدا کامره و بشریت ارزانی کرده که تمام رنگ‌های دنیا را زیبا می‌بیند. هر رنگ مثل خودش، هزاران رنگ با این چشم تشخیص می‌دهید. و بگیرین نعمت چشم را در یک کفه ترازو بگذارین و 500 سال عبادت ازیر در کفه دیگرش. 500 سال عبادت را میآورند در یک کفه ترازو میگذارند و نعمت چشم را و کفه دیگر 500 سال عبادت را یک چشم بالا میکند. بعد بنده با سر شکسته و عاجزی خدایا بر رحمت خودت مرا به جنت ببر. الله میگوید بنده ام اگر رحمت من نباشد که شما چیز نیستین. رسول خدا صلی الله علیه و سلم را پرسان کرد اصحاب یا رسول الله آیا با عمل خود و با دعوت و تبلیغ و رسالت و نبوت خود به جنت می رویم؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود نه، بر رحمت پروردگارم. من از شما پرسان میکنم اگر خدا رحمتش را ذره و لحظه از من و تو بگیرد آیا نابود نمیشه من و تو؟ اگر لحظه پروردگار رحمت خود را بگیرد از مسلمان، از کافر، از مخلوقات خود، فقیه ابو لیث سمرقندی میگوید لحظه اگر رحمت خدا از زمین برداشته شود کل جهان به نابودی کشانیده میشود. رحمت پروردگار است. ولی هرگز یک کلام را نگو. کدام؟ هرگز نگو خدا مرا نمیبخشه و هرگز به کس دیگر هم نگو که خدا تو را نمیبخشه. به 2 رکعت نماز خود غره نشو عزیز من. با ریشی که داری غره نشو، با عمامه‌ای که داری غره نشو، به این که سنت میخوانی، نفل و تهجد میخوانی غره نشو. به هیچ کس نگو که خدا تو را نمیبخشه. چرا اگر کل عالم را الله ببخشه کسی میتواند مانی الله شود؟ پس همیشه به بندگان خدا مهربان باش. اگر دیدی یک کس شراب می نوشه بار برش گفتی توبه نکرد در حقش دعا کن خدایا فلانی بنده ات را که امت محمد صلی الله علیه و سلم معروف کرخوی رحمت الله علیه را داستانش براتون نگفته بودم. دمون کلیپا هست که روز عید بیرون شد با تمام یارانش و اصحابش، دید که جوانا همه مست هستند، نه به نماز آمدن، مست هستند و یک عده‌ایشان شراب نوشیدن، بر رقص و پاکوبی مصروف هستند. وقتی این جماعه جوانان را دید معروف کرخی، دوستان و یاران معروف کرخی گفت ای بزرگوار دعا کن که خدا اینها را نابود بگرداند. معروف کرخی سر خود را پایین انداخت، بعد از لحظات سر خود را بلند کرد، دیدن که چشمانش پر از اشک است. رو به طرف قبله استاد شد، دستان خود را بلند کرد، گفت ای خدا همه انتظار هستند که معروف کرخی دعای بد میکند در حق این جماعت. دستان خود را بلند کرد، گفت ای خدا همان قسمی که اینها را در دنیا شاد و خوشحال گردانیدی، پروردگار را به اینها توبه نصیب بگردان و در روز قیامت در کنار رسول الله در جنت شادشان بگردان و روز قیامت در کنار رسول الله صلی الله علیه و سلم اینها را خوشحال بگردان. هرگز نگو به کسی که خدا تو را نمیبخشه تو چی میدانی که خدا او را به جای تو قرار بده، تو را به جای او. بسیاری ها بودن که غرور کردن به 2 رکعت نماز، با یک شب ذکر، با 3 روز تبلیغ غره شدن، غرور کردن به دعوت، به تبلیغ، به سخنرانی، به تدریس. الله نعمت را از پیششان گرفته به کس داده که همیشه به اون سخریه میکردن، همیشه سر او ریشخند میزدن و میگفتن فلانی بیدین است. در میان اصحاب پیامبر
کسانی نبودن که شراب خورده باشن؟ بودن. تو چقدر جرمت کلان شد به اندازه وحشی ابن حرب جرمت کلان نمیشه. حضرت حمزه را جیگرش را پاره کرد، جیگرش را پاره کرد، شهیدش گردانید. سید الشهدا هست. خیلی جرم کلان است این. قلب رسول صلی الله علیه و سلم را زخم کرد، سید الشهدا را شهید کرد، قلبش را بیرون کرد. ولی وقت وحشی ابن حرب میخواست مسلمان شود، ورقه نوشته کرد به رسول خدا صلی الله علیه و سلم، گفت یا رسول الله. وقتی ورقه از مکه برده شد به مدینه و پیش رسول خدا، در او ورقه نوشته بود یا رسول الله، من میخواهم مسلمان شوم، اما من قتل کردم، من بزرگترین گناه مرتکب شدم، بر علیه شما جنگیدم. آیه از فراز آسمان ها نازل می شود. چه آیه شیرین است، بار بار از علما شما را شنیدین. به وحشی ابن حرب آیه از آسمان نازل می شود. وحشی می گوید من بت پرستیدم، من شرک کردم، من قتل کردم، من زنا کردم، من شراب نوشیدم. این همه را به پیامبر نوشته کرده بود. یک آیه از آسمان نازل می شود. بسم الله الرحمن الرحیم قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا انه هو الغفور الرحیم. ای آیه نازل شد ای محمد صلی الله علیه و سلم بگو به بندگان من، بگو به اونهایی که بینمازی کردن، به اونهایی که شراب نوشیدن، به اونهایی که پدر و مادر آزار دادن، به اونهایی که قتل کردن، به اونهایی که قمار زدن، به اونهایی که خیانت کردن، به اونهایی که زنا کردن، به همهشان بگو لا تقنطوا من رحمت الله، از رحمت پروردگار ناامید نشید. ان الله یغفر الذنوب جمیعا، الله کل گناهان شما را میبخشد. انه هو الغفور الرحیم. ای جوان، آیا جفاکاری نیست در برابر امت پروردگار نافرمانی؟ آیا بیوفایی نیست در برابر ای تو وفادار و مهربان که سجده نکنی؟ آیا بیوفایی نیست که وقتی میدانی فلانی چیز حرام است در دین ولی باز هم انجامش میدهی؟ آیا بیوفایی نیست؟ شهر ابن حویشب میگوید بعضی ها میگن که خدا غفور است، رحیم است، مهربان است، گناه میکنه. خواهی بنده وقتی تو میدانی خدا غفور است و رحیم است، چرا دیده و دانسته گناه میکنی؟ چرا دیده و دانسته نافرمانی میکنی؟ اگر خطای از دست سرزن نگران نشو، توبه بکن، الله جل مجدود تو را میبخشد و دوستت هم دارد، رهایت نمیکنه. پس بناهن دوستان من، وقتی این آیه نازل میشود رسول خدا در ورقه نوشته کرد، به وحشی ابن حرب روان کرد. وحشی که این را دید گفت اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله. پس هر چقدر جرم تو بزرگ است از وحشی ابن حرب نیست. یک سوال دارم از تو عزیز من، با آواز بلند جواب بده. رحمت پروردگار بزرگ است یا گناهان انسانها و جنیات؟ رحمت پروردگارت بزرگ است یا آسمانها؟ رحمت پروردگارت بزرگ است یا دریاها؟ پس چرا ناامید باشی؟ یک بار با آواز بلند بگوین الله، ناامید از رحمتت نیستیم. وقتی که رحمت و از او از کل گناهان انسانها و جنیات بزرگتر است، چرا جوان ناامید شود که مرا خدا نمیبخشد؟ الله رحمتش از همه بزرگتر است. حدیث بخاری است، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود ان رحمتی، الله می فرماید
این رحمتی سبقت غضبی، رحمت من سبقت کرده از غضب من، از غضب من رحمت من سبقت کرده است. یک روز پیامبر بزرگوار ما صلی الله علیه و سلم تشریف آوردن در مجلس، از باب بنی شیبه داخل شدن، داخل حرم شدن، دیدن که اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم در جای جمع هستند، میخندن. رسول الله صلی الله علیه و سلم میره، عطا ابن ابی رباح میگوید من از یکی از صحابه پیامبر شنیدم که اطلع علینا رسول الله صلی الله علیه و سلم و نحن نضحک، پیامبر صلی الله علیه و سلم تشریف آوردن ما میخندیدیم. بعد از اینکه پیامبر تشریف آوردن دیدن که اصحاب میخندن، فرمودن اتضحکون و النار من ورائکم، شما میخندین در حالی که آتش جهنم به پشت سر شما هست، شما میخندین. گفتن لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا. ای اصحاب من، اگر چیزی را که من محمد میدانم شما بدانید، کم میخندین و زیاد گریه میکنید، کم میخندین زیاد گریه میکنید. حتی در روایت دیگر میآید اگر چیزی را من میدانم شما میدانستین، بستر گرم زنان خود را ترک میکردین، پای برهنه به صحرا میرفتین و گریه و زاری سر میدادین. اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم میگوید وقتی این کلام را از پیامبر شنیدیم خشک ما زد، همه غمگین شدیم، درون ما پر از غم شد. رسول خدا تشریف بردن، دوباره رفتن، برگشتن و رفتن. چند لحظه و دقیقه نگذشته بود دیدیم که باز جمال نازنین محبوب ما، باز آفتاب تابناک، با چهره مهتاب که شب 14 است دوباره به ما رو آورد. وقتی که نزدیک شد به اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم نزدیک شد، همین که نزدیک شد این آیه را خواند: نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم و ان عذابی هو العذاب الالیم. این آیه چی معنا دارد؟ آیه همی است ای پیامبر ما، ای محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم، بندگان مرا خبر بده که من غفور و رحیم هستم. بندگان مرا خبر بده که من غفور و رحیم هستم. ای اصحاب پیامبر قلب شما نشکند، الله غفور و رحیم است. پس الله هر بنده را میبخشد، هر گناهی که مرتکب شده فقط توبه بکند، فقط توبه بکند. عزیز گرامی، دوست بسیار عزیز، تو خود مسئولیت خود را میدانی. مسئولیت ما بعد از اینکه عبادت خدا بکنیم دعوت دین رسول الله صلی الله علیه و سلم است. بیاین جوانان ما، هر کدامتون یک دعوتگر باشه، هر کدامتون یک دعوتگر باشه. من 20 ساله بودم دعوت شروع کردم، 11 سال است تقریبا من امام هستم. هیچ کس نگویم من نمیتونم. وقتی دانستی که رحمت پروردگار یک بحر بزرگ است که وسعتش زمین و آسمان را هم داخل اون بحر رحمت بیاندازی گم میشوند، اصلا نمیبینی. وقت رحمت پروردگارت بزرگ است، از خدا بخوا پروردگارا مرا خادم دین خود بگردان. یا الله از من کار بگیر، یا الله از من حقیر و بیچاره و دربدر در پیشبرد دین خود کار بگیر. این دعا را بکن. پدر بزرگوار در حق فرزند خود همین دعا را بکن. پس عزیزان من، اکتفا نکنین به یک هفته که از این جمعه به این جمعه بیاین در این مسجد فقط ساعت صحبت بشنوین، بعد بروین بگوین دیگر همه جا را ما فتح کردیم، کلید جنت را گرفتیم. نه، اینجا به خاطر شستن میاییم که خود را بشویم. ما خود را با رحمت پروردگار شستشو بدیم. جوان من، خود را مصروف پابجی نکن، خود را مصروف لدو نکن، خود را مصروف قلیون نکن، خود را مصروف بازی ها نکن. بهترین بازی این است که در میدان رسالت و در میدان دعوت دین الله سبقت بگیرید.
اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم کل مسابقهشون، قرآن خودش میگه کل مسابقه اصحاب پیامبر به سوی خیرات بود، به سوی کارهای نیک بود. و یکی دیگر مسابقه میدانن که چه کار بکنیم. اول کاری که میکنیم ما از پدر و مادر خود دعا طلب بکنیم. علما میگن دعای پدر و مادر در حق فرزندش مثل دعای نبی در حق امت است. یک بار بگوین الله اکبر. قسمی که دعای نبی رد نمیشه، دعای پدر و مادر رد نمیشه. دعای پدر جان و مادر جان را بگیر که پدر جان مادر جان به من دعا کن که من دعوتگر دین شوم، سبب عزت تو در دنیا و در آخرت شوم. فقط بدرقه راه خود دعای پدر و مادر. پیش هر عالم و دوست خدا که رفتی بگو در حق من دعا بکن. چرا رسول الله صلی الله علیه و سلم بعضت عمر میگفت عمر جان از دعایت مرا فراموش نکن. رسول خدا با عمر میگفت عمر جان از دعایت برادرت را که محمد است صلی الله علیه و سلم فراموش نکن. پس دعا طلب کن از هر بزرگه و دعوت دین الله را پیش ببر که رحمتش خیلی وسیع هست. بعضی عزیزانی که مشکل دارن، من هم مریض هستم، بسیار عزیزانی هستن که مریض هستن، گاهی وقت ناامید میشن، گاهی وقت خیلی ناامید میشن که زندگی در کام ما تلخ است. ایره بدانی که هر درد حکمت دارد، هر درد رحمت از رحمتهای پروردگار عالم است. تو زیاد عزیز هستی به نزد پروردگار عالم یا حضرت یونس؟ حضرت یونس پیامبر خداست، داخل شکم ماهی 40 شبانه روز یا 9 شبانه روز یا 7 شبانه روز چه تکلیف هایی را که نکشید. انبیا حضرت ایوب چندین سال به سختترین مرض گرفتار بود و سختی کشید. خود نبی ما صلی الله علیه و سلم حضرت عایشه رضی الله عنها میفرماید در آخرین لحظات زندگی که از این دنیا میرفت تب کرده بود. اینقدر تب شدید بود که یک کاسه آب پیشش برده مانده، یک دستمال را تر میکرد، او را به سر خود میانداخت، چند دقیقه تیر نمیشد دستمال خشک میشد، باز تر میکرد به سر خود میماند، باز دستمال خشک میشد. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه میفرماید من داخل شدم، همین که دست خود را به پیشانی محبوب خود رسول الله صلی الله علیه و سلم گذاشتم، پیشانی محبوب ما داغ بود. گفتم یا رسول الله 2 برابر ما تب کردین شما؟ گفت بله، ولی اجر من 2 برابر است. پس چقدر درد و رنج و تکلیف و فقر و بیچارگی که آزار داد. بدانی که چند جز رحمت را خدا پیش خود ذخیره کرده؟ 99 جز. یا الله، همیشه بگو یا الله، همون 99 جزه که به نزد تو هست من آخرت میخواهم. یک نفر پسته، یک نفر بی قیمته، 10 مرتبه صدا کنی ای فلانی ای فلانی ای فلانی ای فلانی، بعد از 10 مرتبه میگه چی میگی؟ تو که قدر میگه الله الله الله، او جوابت نمیگه. وقتی تو میگه الله جوابت نمیگه. وقتی قطرات اشکت سر مریضی بچیت میرزه نمیبینه او. وقتی که در جیبت پول نداری، نان بچیت نداره، دخترت شکمش گرسنه است، همسرت لباس نداره، او نمیبینه. میبینه ولی دوست داره پاکت بکنه. او درد و رنج در دنیا میآورد تا در آخرت تو عزیز شوی. گفتم یک کسی به ارزشه که چند مرتبه صدایش رو کنی رو دار میگه چی میگی؟ تو خب بار بار او را الله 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 الله، این چی نام شیرین است، بار بار به زبان خود جاری بساز. انشاءالله انشاءالله الله جل مجدود تو را مستغرق رحمت میگردانه. یک مرد در بنی اسرائیل، حدیث بخاری است، 3478 رقم حدیث است. خدا از مال دنیا خیلی برش داده بود، حدیث بخاری است. ای از مال از نعمتهای پروردگار میگرفت، معصیت میکرد، هیچ ذره گناه نبود مگر یک بار او را زده بود. بعد از این که در آخرین رمق زندگی آمد که قرار است از این دنیا میرفت، فرزندای خود جمع کرد،
برای فرزندایش گفت فرزندانم من با شما چطور یک پدر بودم؟ فرزندان گفتند پدر جان تو بهترین پدر بودی. گفت فرزندانم من با شما بهترین پدر بودم اما با الله بهترین بنده نبودم. بسیاری ها هستن در بچه خود موتر میخرن، لباس میخرن، موبایل میخرن، خانه برش درست میکنن، ناز میتن، در آغوششان میگیرن ولی خودشان از آغوش رحمت خدا فرار میکنن. قسمی که من و تو بچه خود را دوست داریم 100 برابر من و تو الله من و تو را دوست داره. یک بار بگو الله اکبر. 100 برابر من و تو الله من و تو را دوست داره. گفت فرزندایم من خب به شما بهترین پدر بودم اما به الله بهترین بنده نبودم. یک وصیت دارم به شما. گفت بفرمایید. گفت فرزندان وقتی من مردم بعد از مرگ من فاذا مت فاحرقونی، وقتی که من مردم مرا آتش بزنید، خوب آتش بزنید تا خاکستر شد. بعد از اینکه خاکستر مرا بگیرین روزی که بسیار باد و شمال تون بود ببرین تمام خاکستر مرا به باد بتیم که باد ببره. که ما بسیار نافرمانی کردیم خدا مرا پیدا نکنه، خدا مرا به عذاب خود نگیره. بعد از اینکه وفات کرد فرزندایش رفتن جسد پدر را گرفتن طبق وصیتش آتش زدن، خاکسترش کردن به باد دادن. حدیث بخاری داستان و قصه نیست، 3478 حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم است. بعدش وقتی که به باد دادن الله جمعش کرد. ففروا الی الله. الله میگه فقط یک راه فرار است، او آغوش من. فاین المفر؟ ای بشریت کجا فرار میکنین؟ از ید قبضه پروردگار هیچ کس نمیتونه جای فرار بکنه، فقط به سوی پروردگار باید فرار بکنی. الله جمعش کرد، برش گفت بندیم چه این کار کردی؟ گفت خدایا از ترس تو، از ترس تو. گفت ترس من؟ برای پروردگار از ترس تو. دیگه چی باعث میشد که من خدا آتش بزنم؟ و بچه ها بگوی مرا آتش بزنن خاکستر شوم؟ ترس تو که مرا پروردگار رو تو پیدا نکنی. الله گفت تو از من میترسی؟ گفت بسیار. گفت برو به جنت. فتلقاه برحمته. در آخر حدیث میگه الله با رحمت با اون بنده ملاقات کرد. گفت برو بندم به طرف جنت. شاعر اگر عمری گناه کردی مشو نومید از رحمت، تو توبه نامه را بنویس که امضا کردنش با من. اگر کل عمر گناه کردی از رحمت من ناامید نشو، تو فقط توبه نامه را بنویس من امضایش میکنم. عزیز من امضایش میکنم. یک روز به محضر حضرت رسول صلی الله علیه و سلم محمد عمر سربازی در تبیین الفرقان تفسیرشی داستان رو میاره. از امام احمد در کتاب زهد این را نقل میکنه که یک روز جبریل امین آمد به محضر رسول الله صلی الله علیه و سلم. پیامبر در مجلس تشریف داشتن، همه اصحاب نشسته بودن، پیامبر صحبت میکرد. یک مرد در همون گوشه فریاد میزد، گریه میکرد. ای که پیامبر دعوت میداد گریه میکرد. جبریل امین آمد به رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت رحمت از دیگر، از رحمت الله ناامید مباش. جبریل امین به رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت یا رسول الله ای به خاطر چی گریه میکنه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود از ترس الله. گفت یا رسول الله اندازه و قدر این اشکایی که از چشم ازی جاری میشه میدانی؟
رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود نه خیر. گفت یا رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر یک قطره آب دیده از این بگیرم ببرم به طرف جهنم، به سر جهنم بیاندازم، همه جهنم را خاموش میکند، همه جهنم را خاموش میکند. یک قطره اشک بنده الله این اندازه ارزش دارد که از ترس الله، چون رحمت است دیگر. ابراهیم خلیل که ما در ملتش هستیم، امام الموحدین است. یک روز او مهمان نواز بود، خیلی مهمان ها را دوست داشت. یک وقت گفته بودم اما صحبت از رحمت الله ناامید مباش. این مثال ها را میزنم که تا خوب درونت پر از امید شود و این قصه ها را میکنم به خاطر که قلبت مملو از امید و رحمت شود. مهمان نواز بود، همیشه وقت غذا درست میشد بیرون دروازه میرفت انتظار میکشید که یک مهمان بیاید به همراه ما غذا بخوره. رسالة القشیریه عبدالکریم ابن حوازن قشیری این داستان نمیآورد. بیرون شد، دید که یک مرد از راه میگذرد، پیرمرد است. برش گفت که ای بنده خدا به همراه من بیا، مهمان من باش، به همراه من غذا بخور. زیاد اصرار کرد. اون مرد برگشت و آمد به حضرت ابراهیم خلیل، به همراه حضرت ابراهیم خلیل شروع میکرد به غذا خوردن. حضرت ابراهیم پرسان کرد که به کدام دین هستی؟ گفت من مجوسی و آتش پرست هستم. من مجوسی و آتش پرست هستم. گفت که دست به نان نزن، اگر مسلمان میشی از نان من بخور و اگر اسلام را قبول نداری بیرون شد. مجوسی دست خود را گرفت و از جای خود بلند شد و حرکت کرد، رفت. الله جل مجده امین وحی جبریل امین را فرستاد. آمد به محضر خلیلش. جبریل امین سلام کرد، ای خلیل الله، پروردگار به تو سلام میرساند، به تو میگوید که تو چگونه بنده ام را از خانه‌ات بیرون کردی. ما 70 سال است کو در برابر آتش سجده میکند، روزی میدهم به اون. 70 سال است که به اون صحت دادم، 70 سال است که از زمین من استفاده میکند. تو یک بار نتونستی که شکمش سیر کنی؟ وقتی این کلام را حضرت ابراهیم خلیل میشنود، بیرون میشود سراسیمه به کوچه ها دنبال همین مجوسی است تا مجوسی را پیدا میکند. اصرار میکند، معذرت خواهی میکند. مجوسی بر میگردد، میآید سر دسترخوان می نشیند. پیش از این که به غذا شروع کنه مجوسی میگه سوال دارم، تو پیشتر من از خانه بیرون کرده بودی، بعدش اینقدر عذر کردی دوباره من آوردی به خاطر چی؟ حضرت ابراهیم فرمود خدایم مرا توبیخ کرد، به خاطر تو پروردگار مرا توبیخ کرد. گفت خدای تو اینقدر مهربان است؟ اینقدر مهربان است؟ گفت بله پروردگار من این اندازه مهربان است، تعامل الله با بنده‌اش نیست. گفت همون کلمه ای که مرا مسلمان میکنه بگو که من بخواهم. پس عزیز من، الله این اندازه مهربان است. همین شعر یک خوب گوش کنید، خیلی شیرین است ها. بازا بازا هر آنچه هستی بازا، گر کافر و گبر و بت پرستی بازا. این درگاه ما درگاه نومیدی نیست، 100 بار اگر توبه شکستی بازا. غم مخور ای بنده غم خارت منم، این جهان و آن جهان یارت منم. چند روزی هر کجا خواهی برم، بازگشت آخر کارت منم.
گر سحرگاهی بنالی زار زار، دوست دار ناله زارت منم. رو به داروخانه لطف منات، رو به داروخانه لطف منات، چون شفای جان بیمارت منم. گر به جنت می روی بی ما مرو، گر به جنت می روی بی ما مرو، چون صفای باغ و بستانت منم. الله اکبر، الله اکبر. چقدر شیرین است. غم مخور ای بنده، غمخوارت منم. ای الله، ما به در تو آمده ایم، پروردگارا با قلب مملو از امید به رحمتت. یا الله، ما را از در خودت امروز قسمی بیرون بگردان که با آب رحمتت ما را پاک کرده باشی. غمخوار ما الله است، الله جانان. یک روز یک جوان بوتل شراب در دستش، شراب نوش بود، شراب می نوشید. مکاشفت قلوب محمد غزالی رحمت الله علیه آورده. شراب می نوشید، بوتل شراب به دستش، در کوچه و پس کوچه های مدینه پت و پنهان می گذشت که کسی مرا نبیند. که در همین اثنا عمر پیدا شد. خدا وقت تو را به رحمت خود بگیرد، وقت الله بخواهد گناه تو را بپوشاند، وقت الله بخواهد به لحظه حالت را از این بر به اون بر می کند. عمر از راه رسید، بوتل شراب به دست جوان، بوتل خود را به زیر بغل خود زد. حضرت عمر از دور تماشا کرد، نزدیک آمد، به جوان گفت که چیز زیر خودت. پیش از اینکه حضرت عمر برسد، این جوان به الله ناله می کند. خدایا این همه کردم، پروردگار این همه خطا و اشتباهی که من کردم، دل شکستگی الله زیاد دوست دارم. من پیش از اینکه داستان بیان کنم یک مثال براتون بگویم. یک ظرف قیمت بها در داخل خانه داری تو. یکی از بزرگای مثال را میگفت، یک ظرف قیمت بها، فرزندت رفته یک روز رو میشکنانه، عتیقه است، قیمت بها، به سختی به دستش آوردی. طفل دو رو میشکنانه، بچه دو رو میشکنانه. بعد پدر از پیشش پرسان میکنه، فرزندم چطور او ظرف را شکستاندی؟ بچه میگه دیگه شکست، دستم خورد شکست. خود چی شد؟ پدر دو تا سیلی به صورت فرزند خود می نوازد، به خاطر که هم شکستانده و هم میگوید خوب کردم. معنیش نیست که خوب کردم شکستاندم. و اگر پدر پرسان بکنه از پسرش که پسرم چرا او را شکستاندی، پسر بگوید اشتباه کردم پدر جان، خطا کردم، نفهمیدم، دست من متوجه نبودم به اون اصابت کرد و افتاد و شکست. پدر اون فرزند داغوشش میگیره، میگه فرزندم نگران نباش، از او زیباترش میخرم، غمگین نباش. عزیز من، معامله ما با خدا همینطور است. وقتی گناه کردی نگو خوب کردم، نگو باز میکنم، بلکه بگو الله اشتباه کردم، خدایا خطا کردم. الله میگه بندم نگران نباش، بیا در آغوش من، بیا در آغوش من که من تو را پاک میکنم، نگران نباش. وقتی بعضی ها میگن به رفیقایشان برو گناه بکن، من تاوانشم میتونم، هر چقدر گناه میکنی بکن، گناهش تر من هستن. جوانمتانی جوان عزیز، بترس از این کلمه، بسیار خطرناک است. در برابر الله خود استاد نشو. وقتی کردی بگو اشتباه کردم، کردی بگو خطا کردم. مثل همین جوانی که شراب زیر بغلش، حضرت عمر گفت چی را زیر بغل خود پنهان کردی؟ گفت خدایا این همه کردم، خیلی کوتاه، وقت کم است،
گفت این همه کردم پروردگار رو اشتباه کردم، همین یک بار مرا ستر بکن دیگه شراب نمی نوشم، همین یک بار مرا آبروی من نبر دیگر شراب نمی نوشم. حضرت عمر نزدیک شد درش گفت که چی زیر بغلت؟ گفت سرکه است. سرکه. گفت بکش. وقت بوتل رو کشید به قدرت پروردگار شراب تبدیل به سرکه شد. شراب تبدیل به سرکه شده. توبه است دیگه. خدا به یک لحظه بعد از 50 سال گناه یک بار بگو الله، جواب میشنوی لبیک عبدی، لبیک. مثل همون بچه‌ای که 30 سال رفته به سفر، 30 سال رفته به سفر، نه پدرش دیده نه مادرش دیده. چقدر آرزو داره پدر و مادر که یک روز بچه دوباره برگرده، یک روز بچه دوباره برگرده. یا زن چقدر آرزو داره که همون شوهر 10 ساله‌ای که از من دور شده که من به بویش دق شدیم که بویش استشمام بکنم، ببینم لباسش برش فوتو بکنم بپوشه. چقدر دوست داره. وقتی که یک بنده بعد از 20 سال و 30 سال برمیگرده، تو بدان که الله چقدر خوشحال میشه. وقتی پدر و مادر قدر خوشحال میشه که از دست خوشی گریه میکنن، وقتی تو برگردی بعد از 20 سال و 30 سال و 40 سال، الله چقدر خوشحال میشه. در حدیث میگه همه قدر الله خوشحال میشه مثل همون انسانی که در سفر رفته با بار شتر که دارد زیر درخت خوابیده است، آب و نان همه بار و وسایلش سر شتر است. بعد از اینکه چشمایش پت میشه، حدیث مسلم است و حدیث بخاری است، میگه چشمایش پت میشه خوابش میبره زیر درخت. بعد از این لحظاتی که چشم خود را باز میکنه میبینه که شتر با بارش نیست، شتر با بارش نیست، تمام آب و نان و وسایلش بالای این شتر است. در یک بیابانی که نه زندگی هست نه آب است و نه نان، هر طرف جستجو میکنه شتر رو پیدا نمیکنه، مانده و خسته میشه. میاد زیر درخت استراحت میکند، میگوید انتظار مرگ میکشد که اسرائیل میآید، چون نه آب دارم نه نان دارم، اینم میان صحراست. انتظار مرگ میکشد که ناگهان چشمایش پد میشه، باز خوابش میبرد. بعد از دقایق چشمان خود را باز میکند که شتر بالای سرش ایستاده است. آنقدر خوشحال شده این بنده که دستای خود را بلند میکند، میگه پروردگارا انت عبدی و انا ربک، خدایا تو بنده من هستی، من خدای تو هستم. اینقدر خوشحال میشه که نمیفهمه چی میگه. میگه خدایا تو بنده من هستی، من خدای تو هستم. در حدیث میآید وقت بنده بر میگردد از گناه به سوی خدا، خدا از این هم بالاتر خوشحال میشه. بگو الله اکبر. از این بالاتر خوشحال میشه. پس فقط تو برگرد. یک داستان دیگر کوتاه میگم و دعا میکنم. رسالت القشیریه از عبدالوهاب ابن عبدالرحیم داستان را می آورد که روز از روزها از جایی می گذشتم، دیدم که یک جنازه را 3 نفر حمل می کند. 3 نفر یک جنازه را می برند، در بین 3 نفر یکیش زن است، 2 تاش مرد. میگه من وقتی که دیدم که یک پیرزن به زحمت یک پایی از تابوت را گرفته به زحمت می کشانه و 2 تا مردم هست، میگه دلم سوخت و نزدیک شدم، یک پایی تابوت را از دست زن گرفتم، گفتم من خودم میبرم. بعدش که بردیم سر قبر، برو زن گفت که چون همسایه نداشتی، این شهر مسلمان نیستن، خب مسلمان در شهر زیاد هستن. گفت فرزند من یک گناهگار است، اینی 2 نفرم کرا کردیم. من بعد از اینکه مرد هیچ کس به جنازهش حاضر نشد، هیچ کس به جنازه از این حاضر نشد. بسیار کارهای زشت میکرد فرزند من و جنازهش هم کسی نخوانده، مال سر قبر میجا آورده بشه. دیگه هیچ راه و چاره نداشت، من خودم به شانه خود گرفتم. این بزرگوار عبدالوهاب میگه در آتش گرفت درون من، بار آتش گرفت که بنده همه از این روی گردان هستن، خدا با این چه میکنه؟ چقدر گناهگار است که همه این کس آماده نشده به جنازه از این حاضر شود. جوان است، خودش جوان. میگه دلم بسیار سوخت. این مادرم گریه میکرد، فرزندش است، خب اشک میریزانه، هم به گناهش، همی که کسی به جنازهش نیست، کسی نماز جنازهش نخوانده، کسی تابوتش حمل نمیکنه.
میگه بعد نماز جنازه برش خواندم، دفنش کردیم. این مادر گفتم بیا مادر جان همراه من، بردیم چیزی که در خانه داشتیم برش دادم. گریه میکرد، اصلا گریهش خاموش نمیشه. بعد از این همین شب خود عبدالوهاب میگوید من خواب کردم با غم اندوه. در خواب دیدم که همین جوان یک تاج از طلا سرش است، سر یک تخت از طلا نشسته است در یک باغ بسیار زیبا. میگم این جوان نزدیک شدم، برش گفتم تو جوان کیستی؟ گفت من همون مخنثی که امروز کس جنازه مرا نمیخوان، همه از من روگردان بودن. گفتم خدا با تو چه کرده ای جوان؟ گفت پروردگار به من گفت ای بنده ام، اگر کل بندگان از تو روگردان شدن، من خدا هستم، من الله هستم. بنده من اینقدر نباید خار شود، بنده من نباید اینقدر ذلیل شود. بنده ام رحمت من است، برو تو رو بخشیدم. گفت الان که میبینی جنت است. پس عزیز من هر چقدر روسیا هستی، من خودم هم خیلی روسیا هستم، من خودم خیلی گناه کردم. یه وقتی که در خلوت یادم میآید گناهان خودم، کاملا مایوس میشارم که چقدر نافرمانی خدا را ما کردیم. ولی وقت رحمت او را میشنویم، دل ما پر از امید و رحمت میشود. شما میدانید اگر این دنیا ارزش میداشت، اگر این دنیا قیمت میداشت، رسول خدا و سختی ها را نمیکشید، اون فقر را نمیکشید، اون ناداری را نمیکشید. روز از روزها حضرت فاطمه الزهرا رضی الله عنها، سردار زنان جنت، تلاش میکند مقدار نان جو پیدا میکند، مقدار نان جو. اینکه این نان را میگیرد، حرکت میکند، میگوید شاید پدرجان من گرسنه باشد. میآید همین که به محضر حضرت رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم میرسد، سلام میکند، السلام علیک یا رسول الله. فاطمه جان به دست تو چی هست؟ عرض میکند یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، توته نان جو پیدا کردم آوردم، فکر کردم شما گرسنه باشید. رسول خدا همین توته نان را میگیرد، لقمه از بغل این نان قطع میکند، به دهن خود میاندازد، بعد میگوید ای فاطمه، به خدایی که محمد را به رسالت فرستاد، بعد از 3 روز این اولین لقمه است که به دهن پدرتو میرود. این اولین لقمه است که بعد از 3 روز به دهن پدرتو میرود. اگر این دنیا ارزش میداشت، آیا رسول خدا صلی الله علیه و سلم این همه رنج و درد و فقر و بیچارگی را میکشیدند؟ الله جل مجدود پیامبر گفت اگر تو میخوای کوی ابو قبیس را تبدیل به طلا میکنم که تو از رفاه و آسایشی دنیا برخوردار شوی. رسول خدا فرمود نه یا الله، من فقر دنیا عزت آخرت میخوام. من فقر دنیا عزت آخرت میخوام. سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه روز از روزها بعد از اینکه پیامبر مبارک ما از دنیا رفته است، مقدار آب طلب میکند. خادمش آب میآورد به همراه عسل. همین که آب را میگیرد تا هنوز نزدیک دهنش نبرده که شروع میکند به گریه کردن. آنقدر گریه میکند که تمام اهل مجلس شروع میکنند به گریه کردن. لحظات گریه میکنند، بعد سکوت میکند. حضرت ابوبکر صدیق همه سکوت میکنند، باز مبارک به گریه شروع میکند، باز زیاد گریه میکند. آنقدر گریه میکنند که فکر میکنند دیگر ابوبکر صدیق خاموش نمی نشیند، دیگر ابوبکر صدیق آرام نمی نشیند، تا اینکه بعد از لحظات آرام می شود. بعد برایش میگویند که ای بزرگوار، یا خلیفه رسول الله، ای خلیفه رسول خدا، چرا گریه میکنی؟ گفت من روز از روزها در کنار محبوب خود رسول الله صلی الله علیه و سلم بودم. من در کنار محبوبم رسول الله صلی الله علیه و سلم بودم، دیدم که رسول ما با چیزی را با دست خود دور میکرد. من چیزی نمیدیدم، اما با دست خود چیزی را دور میکرد. پرسان کردم فدایت شوم یا رسول الله، چرا دور میکنین؟ چیز خونیست؟ فرمود دنیا خود را به من نزدیک کرد، من دنیا را از خود دور کردم. دنیا خود را به من نزدیک کرد، من دنیا را از خود دور کردم. ولی دنیا باز رو آورد. گفت ای رسول خدا صلی الله علیه و سلم،
تو مرا از خود دور کردی، ولی کسانی که بعد از تو میآیند مرا دور کردن نمیتوانند. صدیق اکبر فرمود گریه من به خاطر این است که امت رسول خدا صلی الله علیه و سلم را این دنیا به کام خود میکشاند. عزیز من، باور بکنین شما نیم ساعت اینجا یا 1 ساعت یا 1.5 ساعت اینجا می نشینید و خدایی که محمد را به رسالت فرستاد تمام عمرتان که 50 سال گذشته است، این 1 ساعت ارزش دارد بالاتر از 50 سال. در روز قیامت همین ساعت را الله جل مجده می آورد. روز بسیار سخت است، آنقدر روز خطرناک است که سیدتنا عایشه رضی الله عنها، حضرت حسن بصری رضی الله تعالی عنه می فرماید روز از روزها رسول خدا سر مبارک خود را سر زانوی حضرت عایشه گذاشته بود، مبارک را خواب برده بود. در همین لحظه ای که رسول خدا در سر پای حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها خواب رفته، ناگهان حضرت عایشه یادش می آید که اینجا که رسول خدا در کنار من است، پیامبر در آغوش من است، اگر روز قیامت رسول خدا از من دور شود من چه کار کنم؟ یاد آخرت غمگین می کند حضرت عایشه صدیقه را. در همین لحظه ای که یاد آخرت می آید به دل حضرت عایشه، قطرات اشک حضرت عایشه از چشم سرازیر می شود. یک قطره به صورت نازنین محبوب ما رسول خدا می افتد. بعد پیامبر چشمان خود را باز می کند، صدا می زند ای عایشه، چی تو را به گریه انداخته؟ چرا گریه می کنی؟ حضرت عایشه می گوید فدایت شوم یا رسول الله، من به یاد آخرت افتادم. چه یاد آخرت؟ چه تو را غمگین کرده؟ ای رسول خدا، آیا در روز قیامت دست من عایشه را میگیری؟ ای رسول الله، در روز قیامت آیا دست من عایشه را میگیری؟ رسول خدا فرمود قسم به آن ذات که نفس من محمد به ید بلا کیف اوست، ای عایشه در روز قیامت در 3 جا من نزدیک تو شده نمیتوانم، من به هیچ کس نفع رسانده نمیتوانم. گفتن یا رسول الله چی وقت؟ گفت وقتی که ترازی میزان گذاشته می شود، وقتی که نامه اعمال وزن کرده می شود، در اینجا حتی من محمد نفسی نفسی می گویم، حتی من هم در غم خود می مانم. بعد عرض کردن یا رسول الله جای دوم؟ گفت جای دوم زمانی که خدای عزوجل به فرشتگان دستور می دهد که بیاورین نامه های اعمال بندگان مرا. نامه های اعمال را می آورد، همه اونجا انتظارن که کی کامیاب است و کی ناکام. پدر از پسر فرار میکنه، پسر از پدر فرار میکنه، دختر از مادر، مادر از دختر، شوهر از همسر فرار میکنه، تک و تنها، هیچ کس در کنارت نیست. ما در دنیا به خاطر اینکه دل زن خود را، دل فرزند خود را به دست بیاوریم 100 بار الله را ناراض کردیم، 100 بار رسول الله را قلبش را شکستاندیم، 100 بار الله جل مجده را نافرمانی کردیم برای اینکه همسر ما راضی شود، برای اینکه رفیق ما راضی شود. اما بیخبر از این هستیم که روز قیامت هیچ کس به درد ما نمیخورد. الله چه میفرماید؟ ولا تخزنی یوم یبعثون یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. این دعای حضرت ابراهیم خلیل است. چه دعا میکند؟ خدایا در روز قیامت مرا رسوا نکن، ولا تخزنی یوم یبعثون، روز قیامت مرا رسوا نکن. چند بار در دعای این دعا را کردی که خدای روز قیامت مرا رسوا نکن؟ چه روز است؟ یوم لا ینفع مال ولا بنون، روزی که نه مال به کس نفع میرساند و نه اولاد به کس نفع میرساند مگر کسی که دارای قلب با ایمان است. قلب با ایمان است، قلبی که محبت الله، قلبی که محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم در داخل او موج میزند. گفت در همون لحظه ای که نامه های اعمال آورده می شود، من محمد هم نمیدانم که به کدام دست من نامه اعمال داده می شود. الله اکبر. گفت در این لحظه من کسی را سراغش را نمیگیرم.
یا رسول الله در جای سوم، مکان سوم کجاست؟ عرض کرد عایشه جان وقتی که در کنار پل صراط استاد میکند همه را. وقتی در کنار پل صراط استاده میشویم اونجا همه به فکر خود هستند که چی کسی سقوط میکند به جهنم، چی کسی از سر پل صراط عبور میکند. عزیز من بیاییم به خاطر همون روز خطرناک این روز خطرناک را تحمل کنیم. هوا خیلی سرد است، ولی سردی هوا ارزش ندارد اگر رضای الله را به دست بیاوریم. یک بار بگوین جل مجده. اگر این سردی ما را اذیت میکنه، از راههای دور آمدیم، شاید طهارت ما هم تنگی بکنه، ارزش ندارد اگر در روز قیامت رسول الله صلی الله علیه و سلم صدا بزند بیا امت من، بیا امت من که امروز من تو را شفاعت میکنم. چرا در روزهای سرد زمستان از راه بسیار دور رفتی تا که کلام الله را بشنوی؟ عزیز من دعا کنیم که الله جل مجده من و تو را از شفاعت محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم در روز قیامت محروم نگرداند. الله اکبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام
فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر سمع الله لمن حمده الله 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 أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون
أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. در وقت جان دادن پشیمان می شوند. چون آگه مرگ آید پیش خوری آن دم پشیمانی. سوال در مرکبی چوبی اگر قصر زرین داری، اگر شاه و اگر درویش اگر ملک جهان داری، دل غافل بکن توبه که مرگ اندر کمین داری. به حال خود مشو غافل که جای زیر زمین داری. چی میگه؟ کجا شد آدم و حوا، کجا شد یوسف و موسی، کجا شد ایوب و یحیی، کجا شد نوح طوفانی. حضرت نوح 1450 سال به گفته قاضی ثناءالله پانیپتی رحمت الله علیه 1450 سال عمر کرد. 1450 سال از حضرت نوح پرسان کردن دنیا را چطور پیدا کردی؟ گفت دنیا را مثل دو دروازه، از یکیش داخل شدم از دیگرش بیرون شدم. دوم نشانه محبت الله، دومین نشانه اون انسانی که محبت الله را به دست آورده است، چه مرد است و چه زن، چه پادشاه است چه رعیت، چه عالم است چه عوام، چه پیر است چه مرید، چه استاد است چه شاگرد، وقت محبت الله را پیدا می کند و حاصل می کند، خدا به او حکمت عطا می کند. حکمت چی را میگه؟ الله به او حکمت عطا می کند. حکمت همین است که در یک دستاورد بسیار اندک با پول بسیار ناچیز خوشبخت می شود. با پول بسیار ناچیز
شبها آرام در بستر میخوابد، با درآمد بسیار ناچیز در سر نماز، هیچ قلبش به هیچ طرف نیست جز به پروردگار عالم، هیچ ترس ندارد، نه از کرونا میترسد، نه از بم میترسد، نه از فقر میترسد، نه از بیکاری میترسد. وقت محبت الله را کس حاصل کرد، الله به او حکمت نصیب میگرداند. حکمت امیست با درآمد بسیار اندک خوشبخت میشود. کسی که محبت الله را ندارد، با درآمد بسیار انگفت، با پول بسیار انگفت بدبخت است، آرامش ندارد، از تمام مال دنیا، ثروت دنیا، رفاه و آسایشی دنیا برخوردار است، اما آرام نمیخوابد. بهترین تخت دارد ولی خواب ندارد، بهترین غذا دارد ولی از گلوش آرام پایین نمی رود، بهترین موتر دارد اما در سرک در ترس و لرز است. اگر کرونا می آید خوابش نمی برد، اگر در نرخ‌ها و اجناس بازار تفاوت‌ها می آید خوابش نمی برد، اگر بیکاری پیدا می شود خوابش نمی برد. با دستمایه و با پول انگفتی که دستاورد انگفتی که دارد بدبخت می شود کسی که محبت الله ندارد. امروز شما می بینید تاجری که 100 میلیون دلار دارد، تاجری که 200 میلیون دلار دارد، 1000 میلیون دلار دارد، برو همین روز به پیشش برش بگو یک مقدار کمک به خاطر خانه الله، کمک برای فقرا و مساکین، کمک برای مدرسه. میگه نمیدونی که چقدر بیکاری آمده است، کار گم شده، پول درک ندارد، در حالی که در بانک 200 میلیون دلار دارد ولی در فقر زندگی میکند. وقتی کسی محبت الله را نداشت از ترس فقر در فقر زندگی میکند. خودش تاجر است اما چون محبت نیست در فقر زندگی میکند. مثل فقیران در نگرانی است که فردا میمیرم، گرسنه میشوم. اونهایی که محبت الله را ندارند از ترس بیماری بیمارند، مریض نشدن، مریض نیستن، ولی چون محبت الله که ندارن امنیت ندارن. دیگران مریض شدن ولی ای از ترس مریضی بیمار شدن، از ترس مریضی بیمار است. اگر سرش درد میکنه سر و صدایش مال که گرفته میگه مرا کرونا گرفته میمرم. اگر تبش گرفته به چند شفاخانه سر میزنه که نمرم کرونا نگرفته باشه. از ترس مریضی مریض شدن. میگن علما بزرگترین مصیبت، انتظار مصیبت بزرگترین مصیبت است. انتظار مصیبت بزرگتر از خود مصیبت است. یک کسی مصیبت نامده در زندگیش، از هزاران بلا خدا اون را خلاص کرده و نجات داده ولی هنوزم در ترس است. خیلی جالب است. انتظار مصیبت به انسانهایی که محبت خدا را حاصل نکردن، انتظار مصیبت بدتر از خود مصیبت به اونها است. مصیبت به اونها نامده اما انتظارش میکشه، شاید 1 ساعت بعد، شاید 2 ساعت بعد، چون محبت الله نداره، آرامش را الله از پیشش گرفته است. گفتم وقت محبت الله را جوان حاصل کرد، پدر حاصل کرد، تاجر حاصل کرد، پادشاهی حاصل کرد، خدا به او حکمت میده. حکمت امیست که با دستاورد بسیار اندک خدا او را خوشبخت میکنه. دوم، با زنی که در درجه دهم قرار دارد، با زنی که در درجه دهم قرار دارد، یعنی حسن و جمال ندارد، سندشم بزرگ است، قد خوبم ندارد، ولی این انسان محبت الله را حاصل کرده، با زن درجه دوم خوشبخت است. ولی او کسی که محبت الله را ندارد با زن درجه اول بدبخت است. با زن درجه اول بدبخت است. کسی که محبت الله را حاصل کرده از دشمن دوست می سازد، ولی اون کسی که محبت الله را ندارد از دوست دشمن می سازد.
امروز هستن بسیار مردمانی که یک رفیقی که سرش اعتماد بکنن ندارن، حتی زنشان مورد اعتمادشان نیست، فرزندشان با اون چلکاری و فریبکاری میکند با پدر خود. او پدر حیران مانده که خود فرزندم است، این خود دخترم است، من یک حرف میزنم این 10 حرف میزنم. زن مورد اعتمادم نیست، رفیقم به من خیانت کرد، شریک دکان به من خیانت کرد. میدونید علت چی است؟ علت این است که این انسان تعاملش با ربش جور نیست، محبت الله را از دست داده است، خودش در پروردگار خود را رها کرده. علما میگن وقتی محبت الله از قلب کسی برداشته شد، اولین کاری که خدا در حقش میکنه همین است که زنش را بلایش میگرداند. او داخل خانه با زن خود آرام نیست، در بیرون میخنده ولی قلبش پر از غم است. وقتی داخل خانه میشود تبدیل به جهنم شده خانش، آرامشش رفته. هر روز سخن به طلاق کشیده میشود، هر روز خسر و خشوع خانه داماد هست، جنجال است، یکی گریبان یکی را گرفته دیگه موی سر یکی نگرفته. وقتی محبت الله از قلب کسی گرفته شد، اولین کسی را که خدا بلا برش مقرر میکند زنش است. بنابراین عزیزان من، محبت الله، نشانه ها و علامه های محبت الله این است که وقتی انسان محبت الله را حاصل میکند، رضایت خاطر برش پیدا میشه. چه رقم؟ با زن خود راضی است، با حولی خامه خود راضی است، با باسکلی که زیر پایش است راضی است، با لباس کهنه‌ای که دارد راضی است، عید میآید راضی است، اگر درد و مریضی میآید راضی است، اگر خوشی میآید راضی است. یعنی رضایت را الله برش نصیب گردانیده است، آرامش الله در زندگیش برش عطا کرده. بسیار کسا هستن از مال دنیا همه چیز دارن، خودکشی میکنن. شما بروین مطالعه بکنین زندگی غربی ها را. هر ساله در هر 3 دقیقه مجله نیوزویک آمریکا نوشته میکنه در هر 3 دقیقه در آمریکا 2 نفر، در اروپا 2 نفر خودکشی میکنن. همه چیز دارن، هیچ چیز جلوگیرشان نیست. بهترین قصر، بهترین زندگی، بهترین صورت، مال زیاد، موترهای زیبا، خواب نمیبینن. در یک هفته بوت خود را رنگ نمیکنن، در سرزمین زندگی میکنن. ولی در هر 3 دقیقه مجله نیوزویک آمریکا نوشته میکنن 2 نفر در اروپا و آمریکا خودکشی میکنن. چرا؟ به خاطر که محبت الله برشان داده نشده است. محمد امین با آواز بلند صلی الله علیه و سلم نان خوردن در خانه خود ندارد، اما آرامش دارد. حضرت ابو هریره سر راه افتاده است، مردم از سر گردنش تیر میشوند که ابو هریره دیوانه شده، در حالی که علتش این است که ابو هریره نان نخورده است 30 شبانه روز، ولی آرامش دارد. بلال نه پدرش معلوم است نه مادرش، برده فروخته شده در مکه است، در کنار حیوانات بادارش را خواب میداد. وقتی محبت الله را حاصل کرد آرامش داشت. حضرت علی شمشیر به سرش میخوره، خون از سرش جاری است، چی میگوید؟ فضت و رب الکعبه، کامیاب شدم قسم به پروردگار کعبه، کامیاب شدم. شمشیر به سرش خورده میگه فضت و رب الکعبه. حضرت عایشه صدیقه با فقر زندگی میکند، آرامش دارد. ابو حنیفه داخل زندان زهر داده میشود، آرامش دارد. نارام نبودن. اصلا در تاریخ صحابه ما نداریم کسی را که به سکته مغزی از دنیا رفته باشه، به سکته قلبی از دنیا رفته باشه. چون محبت الله وقتی به قلب حاصل شد، مرض افسردگی نمیماند. 220 میلیون مجله المسلمین مصری، یک مجله است در مصر چاپ میشه، 220 میلیون انسان فعلا در کره زمین مصاب به مرض افسردگی است که هیچ طبیبی نمیتواند درمان بکند. به مرض افسردگی خود به خود میخورند، درد ندارن،
ولی روحشان آرام نیست. چرا؟ چون محبت الله در قلبشان نیست. ابو جهل بدبخت، ابو جهل ملعون، ابو جهل که دشمن الله و رسول بود، از جای خود بلند شد، گفت چند تا جوان از چند قبیله میچینیم، چند تا جوان از چند تا قبیله ما انتخاب میکنیم، با شمشیرهای برنده در تاریکی شب هجوم میآوریم، محمد را در بسترش شهید میگردانیم. رسول الله را در بستر شهید میکنیم و به قتل میرسانیم. در همین اثنا بود که شیطان که به صورت شیخ نجدی وارد مجلس شده بود، از جای خود بلند شد، گفت بهترین رأی و مشوره را تو دادی ای ابا جهل، ای ابا الحکم، بهترین مشوره تو هست، دیگر راهی وجود ندارد، باید محمد از زمین محو شود. اما نمیدانند که محمد خدای دارد، رسول الله حافظ دارد، محمد نگهبان دارد. اونها نمیدانند با چه قومی روبرو هستند، با چه شخصیت روبرو هستند که اسم او محمد است، محمد صلی الله علیه و سلم. گفتن دیگر راه نیست، بهترین مشوره ابو جهل است. نزدیک به 40 تا مرد بیباک قریش، جوانان بیباک قریش با شمشیرهای برنده حرکت کردن، آمدن. وقتی هوا تاریکتر شد آمدن، پیش از این که بیاین در همین اثنا وقتی اینها مشوره را تمام کردن، مجلس تمام شد و ریزنی تمام شد، امین وحی جبریل امین از آسمان ها می آید. بسم الله الرحمن الرحیم وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. الله امین وحی را میفرستد، الله جبریل امین را میفرستد. جبریل امین میآید میگوید ای محمد، ای حبیب ما، ای رسول ما، تو خبر نداری که مشرکین مکه در جلسه دارالندوه اونها جلسه گرفتن و مشوره دادن و میخواهن ای محمد تو را به قتل برسانن. ای رسول خدا، پیامبر فرمود الله چه دستور داده؟ الله از من محمد چه میخواهد؟ فرمود الله میخواهد که این سرزمین را ترک کنی. مکه که خانه تو هست، زادگاه تو هست، باید ترکش بکنی. این قوم تو قدر تو را ندانستن، قدر محمد را ندانستن. ای رسول خدا، مکه را به قصد مدینه باید ترک کنی، زمان هجرت فرا رسید. سبحان الله، اینجا دیگر عشق شروع می شود. در چنین شرایطی که همه دشمن تو باشن عزیزان من، در چنین شرایطی که همه تصمیم قتل تو را بگیرن، اگر یار و مددگار و غمخوار و مونس نداشته باشی، سراغ کی می روی؟ دنبال کی می روی؟ رسول خدا در حالی که مشرکین مکه تصمیم دارند که امشب رسول خدا را در بستر به قتل برسانند و پیامبر خبر می رسد یا رسول الله امشب قرار است تو در بستر قتل شوی، رسول الله جل مجده دستور می دهد که زمان هجرت فرا رسیده، تو باید هجرت بکنی. رسول خدا در نیمه های روز است، گرمی مکه هم خیلی سخت گرم بود، ردای مبارک را به سر خود انداخته به کوچه های مدینه به کوچه های مکه قدم میگذارد. کجا می رود رسول خدا؟ آیا به نزد بنو هاشم می رود؟ آیا به نزد بنو عبدمناف می رود؟ به کجا می رود رسول خدا؟ رسول خدا جای ندارد جز خانه ابوبکر. فدای تشم ای ابابکر صدیق که در چنین روز سخت مولای ما را همکاری کردی، فدای خاندان تشم ای ابابکر. رسول خدا در گرمای سوزان مکه قدمهای مبارکش کشانیده می شود، ردای مبارک را بر سر خود انداخته، جای ندارد جز خانه ابوبکر.
حرکت می کند. حضرت عایشه صدیقه می فرماید رسول خدا عادت نداشتند در گرمی های سوزان به سوی خانه ما بیایند، همیشه عادتشان امی بود یا در اول روز یا در اخیر روز به سوی خانه ما تشریف فرما می شدند. ناگاه متوجه شدم که ردای رسول خدا بر سرش به سوی خانه ما می آید. این حدیث را در بخاری 5807 مطالعه بکنین. هذا رسول الله صلی الله علیه و سلم مقبلا متقنعا. حضرت عایشه صدیقه صدا میزند یا یک گوینده دیگر صدا میزند ای ابابکر، محمد به سوی خانه تو در حرکت است. سبحان الله، برق خوشحالی به چشمان ابوبکر صدیق نقش میبندد که رسول خدا در این نیمه روز به سوی خانه من چیکار میکند. از جای خود مثل پرنده‌ای که پرواز میکند حرکت میکند، میآید به استقبال رسول خدا. فدایت شوم، پدر و مادرم فدایت یا رسول الله، چی جز شما را اینجا کشانید؟ سبحان الله، رسول خدا نزدیک می شود. وقتی نزدیکتر و نزدیکتر می شود اجازه می خواهد از ابوبکر صدیق ای ابابکر اجازه است وارد خانه شود؟ ای ابابکر اجازه است وارد خانه شوم؟ فدای تو شوم ای ابابکر. رسول خدا از ابوبکر اجازه میخواهد، اجازه است وارد خانه شوم؟ میفرماید بفرمایید پدر و مادرم فدایت یا رسول الله. وقتی وارد خانه میشود پیامبر بزرگوار اسلام به حضرت ابوبکر صدیق میگوید اهل خانواده ات را بیرون کن که خبر مهم دارم. خوب دقت کنین اینجا، ای ابابکر اهل خانواده ات را بیرون کن که امر مهم است. حضرت صدیق اکبر رو می کند فدایت شوم یا رسول الله، این عایشه همسرتان، این اسما خواهرزنتان، این عبدالله خسرگره شما، اینها همه اهل خانواده شما است. یا رسول الله بفرمایید چه امر مهمی است؟ پیامبر بزرگوار اسلام عرض می کند ای ابابکر زمان هجرت فرا رسیده است. زمان هجرت فرا رسیده. الله جل مجدوه دستور داده که من مکه را به قصد مدینه ترک کنم. خبر نداری که مشرکین قصد جان مرا کردند. سبحان الله، در همین اثنا صدیق اکبر رو میکند به پیامبر میگوید یا رسول الله آیا در این سفر رفیق هم برای شما انتخاب کرده است الله؟ آیا رفیق هم انتخاب شده، هم رکاب هم انتخاب شده؟ رسول خدا عرض می کند ای ابابکر رفیق من تو را خدا انتخاب کرده است. در این سفر باید صدیق اکبر در رکاب من باشد. حضرت عایشه میگوید یک بار دیدم که تبسم به لبان پدر من نقش بست، دیدم که چشمانش پر از اشک شد. صدا زنم پدر جان چرا گریه میکنی؟ آیا بالاترین سعادت این نیست که در رکاب رسول خدا در چنین سفری که سرنوشت ساز تاریخ بشریت است تو انتخاب شدی؟ گریه برای چی است؟ صدیق اکبر به عایشه رو میکند میگوید دخترم این گریه گریه شوق است، این گریه گریه عشق است، این گریه گریه خوشحالی است. حضرت عایشه میگوید بار اول در زندگی من دانستم که خوشی هم گریه دارد. سبحان الله. پیامبر به صدیق اکبر میگوید در اول شب بیرون میشویم، همه چیز را آماده بکن. حضرت صدیق اکبر به فرزند خود دستور میدهد که 2 شتر خریداری بکن. رسول خدا دوباره برمیگردد میرود به حجره مبارک. هنوز هوا تاریکتر و تاریکتر، آنقدر تاریکتر نشده که دیگر را تشخیص میدهند مردم که نزدیک به 40 مرد که در رأس اونها ابو جهل است، در رأس اونها عقبه ابن ابی معیط است و در رأس اونها امیه ابن خلف است، با نزدیک به 40 مرد بیباک قریش، جوانان بیباک قریش با شمشیرهای برنده میآیند گرد حجره رسول خدا را حلقه میزنند. پیامبر داخل حجره است. حجره پیامبر دیوارهای بلند نداشت، حرمسرایی نداشت، جای فرار از پشت سر هم نداشت. پیامبر داخل حجره است. هوا تاریک نشده. پیامبر صلی الله علیه و سلم به حضرت علی دستور میدهد، میگوید علی جان ای جوانان عزیز
ای جوانانی که از دورها تشریف فرما شدین، به خاطر این آمدین که قلبتان از عشق محمد پور شود. به خدا قسم دل ما از عشق محمد صلی الله علیه و سلم توانا می شود. بیاییم این علاقه و عشق علی را به محمد صلی الله علیه و سلم ببینیم. حضرت علی 22 سال دارد، 22 ساله است، مثل من و تو جوان است. پیامبر به حضرت علی میگوید ای علی جان، ما امشب از مکه بیرون میشویم، تو در رخت خواب من بخواب، در رخت خواب من بخواب تا امانتهای مردم را فردا به مردم تسلیم بکنی، تا مردم نگویند محمد به امانتهای ما خیانت کرد. سبحان الله، فدای حضرت علی شویم. حضرت علی میداند که در چنین رخت و خواب اگر هر کس امشب بخوابد قطعا کشته باید شد. اما حضرت علی با عشقی که به محمد دارد خود را فدای رسول خدا میکند، فدای رسول خدا میکند. تاریکتر و تاریکتر می شود هوا. پیامبر دروازه حجره مبارک خود را باز می کند، مشت خاک از زمین بر می دارد. وجعلنا من بین ایدیهم سدا و من خلفهم سدا فاغشیناهم فهم لا یبصرون. به مشت خاک ای را می دمد، وقتی میدمد میپاشد. پیامبر بزرگوار اسلام به قدرت پروردگار عالم پرده می شود، جلو چشم 40 مرد را میگیرد. رسول خدا با متانت و وقار و اطمینان از عبور می کند از میان 40 مرد، هیچ کس متوجه نمی شود. باز رسول خدا در این تاریکی شب کجا می رود؟ به خانه ای که می رود بنو عبدمناف، به خانه هاشم. کجا می رود؟ پیامبر خانه ای ندارد جز خانه ابوبکر صدیق. حرکت می کند، می آید در خانه حضرت ابوبکر صدیق. می گوید زمان فرا رسید. حضرت ابوبکر صدیق با پیامبر حرکت می کنند، هر دوتا حرکت می کنند. چی حادثات و وقایعی است در این راه، سبحان الله، چه حادثات و وقایعی هست. وقتی حضرت رسول صلی الله علیه و سلم با صدیق اکبر حرکت می کند، هوا تاریک شده. پیامبر بزرگوار اسلام متوجه می شود که صدیق اکبر گاهی وقت می رود به پیش رو دویده، گاهی وقت می بیند که صدیق اکبر به پشت سر می دود و می آید، گاهی وقت به طرف راست، گاهی وقت به طرف چپ. حضرت رسول خدا رو می کند به صدیق اکبر، می فرماید ای یار من، چی تو را نگران کرده، چرا این طرف و اون طرف می دوی؟ می گوید یا رسول الله، همین که پیش رو می روم می ترسم که از پشت سر دشمن به محمد حمله نکند. می آیم پشت سر، همین که پشت سر می آید می ترسم که از طرف راست حمله نکند. می روم به طرف راست، همین که به طرف راست می روم ترس می کنم که مبادا از طرف چپ حمله بکند. ای رسول خدا، اگر ابوبکر کشته شود فقط 1 نفر است که مرده است. ای رسول خدا، اگر محمد کشته شود جهان تاریک می شود. یا رسول الله، غم شما مرا بی قرار کرده، من به این طرف و اون طرف میرسم تا به محمد گزنده نرسد. سبحان الله، وقتی به نزدیکی های کوی ثور میرسند، حجاجی که اونجا رفتن کوی ثور را دیدند، اون کو بوی عشق میدهد، اون کو بوی محبت میدهد، اون کو بوی فداکاری و ایثارگری میدهد. وقتی نزدیک کوی ثور میآید، حضرت صدیق اکبر متوجه می شود که پاهای نازنین رسول خدا را سنگهای برنده کوی ثور زخمی کرده. پیامبر نمیتواند راه برود، میآید خم می شود. یا رسول الله، به پشت ابوبکر سوار شوین. پیامبر میگوید نه. باز میبیند صدیق اکبر که پاهای رسول خدا را سنگهای برنده کوی ثور میزند. باز میآید خم می شود. یا رسول الله، به پشت ابوبکر سوار شوین تا من تو را به کو بالا بکنم. سبحان الله، ابوبکر خم می شود، رسول خدا به پشت ابوبکر سوار می شود. تمام این کو را ابوبکر بالا می شود، در حالی که محبوب رب العالمین به پشت ابوبکر است. ای جوان، امروز محمد از من و تو چیزی میخواهد. ای خواهر و مادر، امروز رسول الله از من و تو چیزی میخواهد. چه شده که ما هم عشق ابوبکر به قلب داشته باشیم؟
تمام کورا رسول خدا بالا می شود، در حال ابوبکر بالا می شود، در حالی که رسول خدا به پشت ابوبکر صدیق است. سبحان الله. همین که به نزدیک غار ثور می رسد، پیامبر بزرگوار اسلام را از پشت خود پایین می کند. یا رسول الله شما اینجا انتظار بکشین تا من غار را آماده کنم. داخل غار می شود، با لباس مبارک خود غار را پاک می کند. بعد می آید یا رسول الله تشریف فرما شوین، بیاین غار آماده است. وقتی رسول خدا وارد غار می شود، صدیق اکبر متوجه می شود که محمد خسته شده، رسول الله خسته شده. محمدی که باید مردمان را به سوی بهشت دعوت بکنن، قومش رسول الله را خسته کرده. وقتی به چهره محمد نگاه می کند، عرض می کند یا رسول الله چی می شود؟ سر نازنین خود را به زانوی من بگذارید و خواب بکنین. 4 زانو می نشیند، پیامبر سر مبارک را به زانوی ابوبکر صدیق می گذارد. بدای تو شما ای ابوبکر. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم سر مبارک را بران حضرت ابوبکر صدیق میماند، به خواب می رود. حضرت ابوبکر صدیق متوجه می شود که غار ثور سوراخ‌هایی دارد. نگران می شود که مبادا از این سوراخ‌ها چیزی بیرون شود به رسول خدا صدمه برساند. لباس مبارک را پاره می کند و به این سوراخ‌ها می گذارد. یک سوراخ باقی می ماند. حضرت صدیق اکبر انگشت مبارک خود را به اون سوراخ بسته می کند که مبادا از این سوراخ چیزی بیرون شود. بعد از لحظات صدیق اکبر متوجه می شود که چیز نرم به پای صدیق اکبر لمس می کند. پای مبارک را دور می کند، می بیند که ماره هست. سبحان الله. فدای تو شوم ای ابوبکر صدیق، فدای این عشق و محبت تو شوم که نسبت به مولای ما محمد صلی الله علیه و سلم داشتی. همون است که رسول خدا می فرماید آفتاب طلوع نمی کند و غروب نمی کند بعد از محمد و بعد از انبیا به بهترین شخص جز به ابوبکر صدیق. رسول خدا فرمود لوزن ایمان ابی بکر، اگر وزن کرده شود ایمان ابوبکر صدیق را به ایمان تمام ساکنان زمین، به تمام مؤمنان زمین، لرجحهم. رسول خدا می فرماید ایمان ابوبکر صدیق به ایمان کل بشریت سنگینی می کند. سبحان الله. وقتی انگشت مبارک را دور می کند می بیند که مار است که لمس می کند پای ابوبکر صدیق را. به خدا قسم ابوبکر صدیق از اول هم محکمتر پای خود را در اون سوراخ می بندد. بعد از لحظاتی که مار هر چقدر تلاش می کند که از سوراخ بیرون شود نمی تواند، ناگاه نیش می زند به پای صدیق اکبر یار غار رسول خدا. وقتی این نیش به پای صدیق اکبر زده می شود، اون مبارک در جسمش به درد می شود، آنقدر درد فشار می آورد،
اون نمیخواهد که رسول خدا را اذیت بکند، پیامبر از خواب بیدار شود، نمیخواهد. یک لحظات بعد قطرات اشک از چشمان صدیق اکبر سرازیر می شود و به رخسار رسول خدا اصابت می کند. پیامبر چشمان نازنین خود را باز می کند، می بیند که صدیق اکبر در حالت گریه است. پرسان می کند ای یار من چرا گریه می کنی؟ ای ابابکر چرا گریه می کنی؟ یا رسول الله پای مرا مار نیش زد. سبحان الله. پیامبر بزرگوار اسلام میگوید کجای پای تو هست؟ حضرت صدیق اکبر نشان میدهد. رسول خدا لعاب مبارک پاک خود را میگذارد دست خود، بعد به آن جایی که مار نیش زده میگذارد. صدیق اکبر میفرماید به خدایی که محمد را بر رسالت فرستاد هیچ درد در بدن خود احساس نمی کردم، مثل که از مادر تولد شده باشم، همین گونه بدن من بدون درد شد. سبحان الله. بیاییم می رویم در اون ابتدای داستان. ابو جهل با اون نزدیک به 40 مرد بیباک قریش که به گرد خانه رسول خدا حجره پیامبر صف کشیده بودند که رسول الله را به قتل برسانند، تاریکی شب شد، یورش بردن. وقت داخل خانه شدن دیدن میخواستن که این کسی که در این رخت خواب خوابیده است به قتل برسانند. وقتی از صورتش اون ردا را دور کردن دیدن که حضرت علی خوابیده است. ابو جهل پرسان کرد علی محمد کجا شد؟ صلی الله علیه و سلم. با آواز بلند یک بار زمزمه بکنین صلی الله علیه و سلم. پرسان میکند علی محمد کجا شد؟ حضرت علی میگفت بیرون رفت. چه وقت؟ اول شب رفت. ابو جهل با این 40 مرد بیباک قریش تصمیم میگیرند که بروند خانه ابوبکر صدیق. ابو جهل هم میداند که در چنین شرایط خطرناک محمد صلی الله علیه و سلم جز ابوبکر غمخوار و مونس و همدم در عالم دنیا ندارد. سراسیمه میروند به خانه ابوبکر صدیق. ابو جهل با لگد خود محکم به دروازه ابوبکر صدیق میزند، دروازه باز میشود. اسما دختر صدیق اکبر میآید. ابو جهل صدا میزند محمد کجا شد با پدرت؟ اسما میگوید من نمیدانم. با اون دستای کثیف خود ابو جهل سیلی محکم به صورت اسما میزند که رد گوش گوشواره حضرت اسما پاره میشود و صورت حضرت اسما پر از خون میشود. میگوید بگو و الا تو را میکشم. سبحان الله. حضرت اسما میگوید اگر تکه تکه ام بکنی من نخواهم گفت محمد کجا شد. سبحان الله. این عشق هست که خاندان ابوبکر نسبت به رسول خدا دارند. ابو جهل راهنمای به همراه خود میگیرد که در تاریخ و سیرت نوشته میکنند با بو کردن هوا رد پرنده را پیدا میکرد. این راهنما را به همراه خود میگیرد، حرکت میکند. در همین تاریکی شب راهنما میآید در کنار دروازه غار ثور. در کنار دروازه غار ثور استاده می شود. بعد رو می کند به ابو جهل میگوید ای ابوالحکم، یا محمد پر پیدا کرده با آسمان پرواز کرده، یا از زمین شگاف شده به زمین داخل شده، یا داخل این غار است. این راهنما می آید به دروازه غار ثور، رو می کند به ابو جهل میگوید ای ابوالحکم، یا محمد بال پیدا کرده با آسمان پرواز کرده، یا زمین شگاف شده به زمین رفته، یا محمد داخل این غار است. سبحان الله. الله کرشمه های دارد. ای عزیزان من، چرا ما احساس میکنیم کسی را نداریم که از ما دفاع میکند؟ چرا ما احساس میکنیم که تنها شدیم؟ با آواز بلند میشنوم محمد را کی حفظ کرد؟ الله. الله میمیرد، حالا زنده هست، از من و تو دفاع میکند، از امت محمد دفاع میکند، از کلمه گوی امت محمد دفاع میکند. ان الله یدافع عن الذین آمنوا، از هر مؤمن الله دفاع میکند. همون قسمی که از پیامبر نازنینش محمد صلی الله علیه و سلم دفاع میکند. میآید رهنما میگوید یا محمد به آسمان رفته یا به زمین یا داخل این غار است.
پروردگار عالم قدرت خود را به نمایش میگذارد. چند تا کبوتری کوی آمده به دهن این غار، اونجا لانه ساخته و تخم گذاری کرده. الله عنکبوت را میفرستد، چقدر خانه نازک دارد، تمام این دهن غار را با تار خود میدمد، هیچ تار پاره شده ندارد. حضرت صدیق اکبر وقت ابوجهل نزدیک غار می شود به پیامبر رو می کند: یا رسول الله، لو ان احدهم نظر الى تحت قدمیه ابصرنا. یا رسول الله، اگر ابوجهل پایین پای خود را نگاه کند ما او تو را می بیند. یا رسول الله، اگر ابوجهل پایین نگاه کند، زیر پای خود نگاه کند، ما را می بیند. رسول معظم اسلام با اون همه اطمینان خاطر که دارد، با اون ایمان قوی که دارد، با اون توکلی که به رب العزت و الجلال دارد، رو می کند به ابوبکر صدیق، عرض می کند: ای ابابکر، ما ظنک باثنین ثالثهم الله. ای ابابکر، چه گمان میکنی به دو نفر که سومی از او الله است؟ سوم از او الله است. اذ قال لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. سبحان الله. به صدیق اکبر میگوید رسول معظم اسلام: ای ابابکر، غم نخور، خدا با ماست. ای امت رسول الله، غم مخورین، خدا با ماست. ای خواهر گرامی و مادر عزیز، غم مخور، خدا با ماست. ان الله معنا. ای مسلمین جهان، غم مخورین، خدا با ماست. سبحان الله. خواجه عبدالله انصار نکته دارد، نکته عشق دارد. در تفسیر خود کشف الاسرار می نویسد رسول خدا به ابوبکر فرمود: لا تحزن، نگفت لا تخاف. چون در داستان ابراهیم وقتی مطالعه کنی در قرآن، الله به ابراهیم میگه لا تخف، نترس. به حضرت موسی میگوید لا تخف، نترس. به حضرت لوط میگوید لا تخف، نترس. وقتی به ابوبکر صدیق میگوید لا تحزن، غم مخور. چرا؟ به خاطر که صدیق اکبر نمی ترسید از جان خود، بلکه غمش این بود که به رسول خدا صدمه نرسد. در داخل همون غار گریه میکرد. پیامبر بزرگوار اسلام امام محمد غزالی نکته دیگر دارد. سبحان الله. کرشمه های قدرت پروردگار به نمایش در می آید. پیامبر به حضرت ابوبکر صدیق فرمود: ای ابوبکر، اگر اینها از این غار داخل شدن، ما از این طرف بیرون می شویم. داخل غارن، مسدود از کوه هستی، غار دارد، منفذ بیرون رفته ندارد از پشت سر. حضرت صدیق اکبر را پیامبر فرمود: ای ابابکر، اگر اونها از اینجا داخل شدن، ما از اینجا بیرون میشویم. صدیق اکبر میگوید من نگاه کردم به پشت خود، به قدرت پروردگار عالم دیدم که کوه سوراخ شده، کشتی در انتظار ما در کنار بحر است. سبحان الله. این کوه سوراخ شده، کشتی در انتظار ما در کنار بحر است. لحظات میگذرد. صدیق اکبر عرض میکند: یا رسول الله، تشنه شدم. پیامبر میفرماید: برو ای ابابکر، اونجا در کنار غار آب بنوش. حضرت صدیق اکبر از جای خود بلند میشود، میرود در گوشه غار، میبیند که چشمه می جوشد. از آب خود را سیراب می کند، بر می گردد. رسول خدا می فرماید: ای یار من، به من آب نیاوردی؟ حضرت صدیق اکبر می گوید: فراموش کردم یا رسول الله، می آورم. وقت دوباره نگاه می کند، آب وجود ندارد. عرض می کند: یا رسول الله، آب نیست. عرض می کند پیامبر بزرگوار اسلام: ای ابابکر، اونجا چشمه نبود، بلکه پروردگار از آب کوثر بهشت برای تو آورده بود. سبحان الله. سبحان الله. این ابوبکر صدیق است. هر که عشق مصطفی سامان اوست، بحر و بر در گوشه دامان اوست. وقتی با پیامبر عشق ورزیدی، دیگر زمین و آسمان از آن تو هست. وقتی با رسول الله عشق ورزیدی، همه مسخر تو می شوند. به خدا قسم، آسمان ها و زمین را الله مسخر من و تو کرده. و سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض. تمام زمین و آسمان مسخر شما هست.
سبحان الله. در همون ابتدا گفتم که ما فدای خاندان ابوبکر صدیق شویم. شب تاریک شده، تاریکتر و تاریکتر. ابو جهل به این رهنما میگوید تو دیوانه شدی، اینجا نیست. دوباره برمیگردن، میروند جلسه تشکیل میدهند در دارالندوه. میگوید ما یک هدیه خیلی بزرگ میمانیم تا هر کس محمد را خبرش را بیاورد، یا از جسدش به ما خبر بیاورد، یا جسدش را بیاورد، یا خودش را خبر بیاورد. 100 تا شتر برایش جایزه درست میکنیم. تمام جوانان بیباک قریش از هر کنار در اطراف مکه همه به اسبها سوار شدن، به دنبال محمد را افتادن تا رسول الله را دستگیر بکنند صلی الله علیه و سلم. شب تاریک شده، کس نزدیکتر و نزدیکتر به غار می شود. رسول خدا از داخل غار صدا می زند کی هستی؟ چی می خواهی در این تاریکی شب؟ آمدی تا خبر ما را به مشرکین مکه ببری؟ آمدی تا خبر ما را به کفار مکه ببری؟ نه یا رسول الله. السلام علیکم یا رسول الله. سلام بر تو ای پیامبر بزرگوار اسلام. من فرزند ابوبکرم، من فرزند ابوبکرم. چه میکنی در این تاریکی شب در میان این کوهسار و سنگها؟ ای رسول خدا آمدم تا خبر مشرکین مکه را به تو برسانم. خبر را میرساند، دوباره برمیگردد. لحظات بعد باز کسی میبیند نزدیکتر و نزدیکتر به غار میشود. رسول خدا صدا میزند کی هستی؟ چی میخواهی در این تاریکی شب؟ صدا میآید السلام علیکم یا رسول الله. من دختر ابوبکرم. سبحان الله. من دختر ابوبکر اسما هستم. ای اسما تو در این تاریکی شب در این کوه چه کار میکنی؟ ای رسول خدا غذا آوردم تا گرسنه نمانیم. فدای خاندان ابوبکر صدیق شویم. کسانی که با ابوبکر و عمر دشمنی دارند آیا میسزد که نام اونها را مسلمان گذاشت؟ سبحان الله. بعد حضرت اسما برمیگردد در آخر شب است، تا هنوز طلوع فجر نشده. کسی دیگر را میبینند که به غار نزدیکتر و نزدیکتر میشود. استالغابه علامه ابن اسیر میآورد این را. به غار نزدیکتر و نزدیکتر میشود. رسول خدا صدا میزند تو کیستی؟ چی میخواهی در این تاریکی شب؟ السلام علیکم یا رسول الله. من چوپان ابوبکرم. چی میخواهی؟ ای رسول خدا شیر تازه آوردم تا شما نوش جان بکنید. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم در حقشان دعا میکند. 3 شبانه روز اینجا میمانند. بعد پیامبر بزرگوار اسلام در روز اخیر که میخواهند حرکت بکنند باز میبینند که در همین تاریکی های شب حضرت رسول خدا خواهرزن خود را میشناخت. میبیند که حضرت اسما باز به غار نزدیک میشود. باز سوال میکند ای اسما به خاطر چه آمدی؟ ای پیامبر بزرگوار اسلام شما در سفر مدینه هستین، سفر درازی است، 450 کیلومتر، در حالی که موتر وجود ندارد. سواریشان شتر است. باز هم از کنار بحر باید عبور بکنند تا رد پایشان را مشرکین مکه پیدا نکند. یا رسول الله غذا آوردم تا در مسیر گرسنه نشوید. وقت غذا را میدهند پیامبر چیز ندارد که غذا را به شتر بسته بکند. دختران عرب کمربندهای کلان داشتند. حضرت اسما بلا فاصله کمربند خود را باز می کند و 2 تکه می کند، با 1 تکهش غذای رسول خدا را بسته می کند در شتر. وقت پیامبر این اخلاص حضرت اسما را می بیند، دستان مبارک را به سوی آسمان دراز می کند، می گوید یا الله برای اسما 2 تا بال در بهش بده که با اون 2 تا بال پرواز بکند. سبحان الله. اسما را می گفتن ذات النطاقین. حضرت اسما بعد پیامبر دستان خود را به سوی آسمان دراز می کند، دعا می کند یا الله من به هر کسی بر بالایش دین دارم، اما من مدیون خاندان ابوبکر صدیق هستم. پروردگارا من نمیتوانم این قرض را ادا بکنم، تو خودت ای پروردگار این قرض را ادا بکن، این قرض را ادا بکن. حرکت میکنن. من گفته بودم که 100 تا شتر جایزه تیار کرده بودند که هر کسی از محمد خبر بیاورد. سراقه ابن مالک کسی است، پهلوان بیباک قریش است. اون خبر شده بود که رسول خدا در این سفر حرکت کرد. از یک مسیر دیگر سراقه ابن مالک به دنبال محمد صلی الله علیه و سلم برا می افتد. در کنار بحرن که سراقه ابن مالک پیدا شد.
حضرت ابوبکر صدیق و رسول خدا گفت یا رسول الله قد لحقنا سراقه ابن مالک، ای پیامبر بزرگوار اسلام سراقه ابن مالک به ما رسید. حضرت رسول خدا متوجه شد که صدیق اکبر گریه می کند. عرض کرد چرا گریه می کنی؟ یا رسول الله سراقه به شما نزدیکتر می شود. پیامبر بزرگوار اسلام فرمود ای ابابکر، پروردگار ما ذات کریم و عظیم است، نگران نباش، خدا با ماست. حضرت صدیق اکبر می فرماید 2 نیزه به ما نزدیک شده بود. رسول خدا روی خود را به سوی آسمان بلند کرد، گفت یا الله خودت میدانی با سراقه چی کار بکنی. به قدرت پروردگار زمین شگاف می شود و اسب سراقه تا سینه در زمین فرو می رود. بگوین سبحان الله. اون طرف اهل مکه نگران است، اهل مدینه نگران هستند مسلمین که چه وقت رسول خدا می آید. هر روز صبح وقت بیرون می شوند در دشت مدینه، 2 چشمشان به سوی مکه است که چه وقت محمد را ببینند، جمال رسول الله را ببینند. مهاجرین چند وقت شده پیامبر را ندیدند، انصاری که تازه مسلمان شدند جمال دلارای رسول خدا را ندیدند. همه بیرون می شدند که چه وقت رسول الله را ببینند. چند شبانه روز تا نیمه های روز که گرمی سوزان می شد انتظار می کشیدند، وقت نمی آمد پس بر می گشتند. روز 7 است، یک یهودی بالای درخت خرما بالا شده و خرما میچینه. ناگهان متوجه شد که در اون شن مدینه، در اون ریگستان مدینه از دور چند نفر پیدا میشوند، باز ناپدید میشوند، باز پیدا میشوند، باز ناپدید میشوند. یک بار صدا کرد ای اهل مدینه، ای مسلمین، بیاین که آقایتان آمد، بیاین که محمد آمد، بیاین که محبوبتان آمد، بیاین که شفیع المذنبین آمد، جاء رسول الله، محمد آمد. به خدا قسم چنان جشن در مدینه اتفاق می افتد، چنان خوشحالی سر و پای اهل مدینه را می گیرد. طفل و جوان و زن و مرد و خرد و کلان همه می ریزند به سوی دشت، همه شاخچه های درخت خرما به دستشان است. طفلکان صف آرایی کردند و این بیت را می خوانند طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجبت شكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا یا خیر دا. چه معنا دارد؟ طلع البدر علینا، شب ماه 14 بر ما طلوع کرد، شب ماه 14 بر ما طلوع کرد. طلع البدر علینا سبحان الله من ثنیات الوداع، از ثنیات وداع شب ماه 14 بر ما طلوع کرد. وجبت شکر علینا، بر ما شکرش واجب است که ما جز یک خدا کسی دیگر را پرستش نکنیم. ایها المبعوث فینا، ای رسول خدای فرستاده ای الله به سوی ما خوش آمدی. سبحان الله. چنان جشن در مدینه شد که در تاریخ دیگر نظیر ندارد. همان قسمی که زمان رسول خدا از دنیا رفت، چنان غم در مدینه طاری شد که تاریخ نظیرش را ندارد. و همون وقتی که پیامبر قدم مبارک خود را در مدینه گذاشت، چنان خوشحالی طاری شد که تاریخ نظیرش را ندارد. همین که پیامبر آمد وارد مدینه شد، چهره رسول خدا صلی الله علیه و سلم گرچه از صدیق اکبر 2 سال بزرگتر بودند، اما صدیق اکبر ریش مبارکش سفیدتر شده بود. مردمی که تا هنوز رسول الله را ندیده بودند می آمدند به نزد صدیق اکبر می گفتند خوش آمدی یا رسول الله. صدیق اکبر دانست که مردم نمیداند، ردای مبارک خود را گرفت، آمد به سر رسول خدا سایه افغان، گفت ای مردم محمد این است، محبوب شما این است، آقای شما این است، مولای شما این است، نماینده الله این است، آخرین فرستاده الله این است، محمد رسول الله این است. سبحان الله. آمدن از همه طرف ریختن
اونهایی که ثروتمند بودن در مدینه لجام شتر رسول خدا را گرفتن، نوار شتر پیامبر را گرفتن، میگفتن یا رسول الله ما میمانخانه زیبایی داریم، به خانه ما تشریف فرما شوین، به خانه ما تشریف فرما شوین. ای عزیز من بیا که از تواضع هم حرف برایت بزنم، بعد دعا میکنم. در هر کسی که ثروتمند بود نوار شتر رسول خدا را گرفته بود، گفت یا رسول الله ما میمانخانه زیبایی داریم، به میمانخانه ما تشریف ببریم. در این اثنا ابو ایوب انصار سبحان الله که عاشق رسول خداست، محمد را دوست دارد، با تمام وجودش دوست دارد، هیچ چیزی ندارد، گوشه سنگ رفته و گریه می کند. کسی به ابو ایوب انصار عبور کرد، فرمود ای ابو ایوب آیا امروز روز گریه هست؟ امروز روز خوشی هست، آفتاب طلوع کرده در مدینه، چرا گریه می کنی؟ گفت گریه من از این نیست که رسول خدا آمده، گریه من از این است که من چیز ندارم که نوار شتر رسول خدا را بگیرم و به سوی خانه خود اون را سوق بدهم. گریه من از این است که من میمون خانه برای رسول الله ندارم. سبحان الله، فدای تو شوم ای ابا ایوب، فدای اون قلب پاک تو شوم. الله جل مجدوه الهام می کند، رسول خدا می گوید نوار شتر مرا رها بکنین، نوار شتر مرا رها بکنین. شتر من مأمور است هر جایی که خوابید آنجا خانه من است. سبحان الله، شتر دور میزند، دور میزند، میآید در همون منطقه بنو نجار، همونجا زانو میزند، در حالی که در کنار او خانه ابو ایوب انصار است. خانه ابو ایوب انصار است. رسول خدا می فرماید تا خانه من درست شود، خانه من خانه ابو ایوب انصار است. سبحان الله، این است عشق رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم و این است سفر هجرت. سروران من نمی‌سزد که با تو از اینجا بیرون شویم در حالی که دگرگون نشده باشیم. پیامبر هجرت کرد از کفر و شرک و ضلالت و بربریت به سوی مدینه. بیاییم که من و تو هجرت بکنیم از گناه به سوی الله، بیاییم که با این سرزمین را سرزمین پر نور بگردانیم، بیاییم که ما بیدار شویم تا رسول الله را در مدینه روح مبارک را شاد بکنیم. پیامبر در انتظار جوان نشسته است. ای عزیز من، قسمی که علی جان خود را فدای رسول الله می کند، صدیق اکبر خود را فدای رسول الله می کند، بیاییم که من و تویی که دعوای محبت رسول الله می کنیم، سنگ تابعیت پیامبر را به سینه می زنیم. آیا به زندگی خود یک نگاهی بیاندازیم، آیا رنگ و بوی از سنت در زندگی ما هست یا نیست؟ اگر نیست امروز تصمیم بگیریم که سنت رسول خدا را آویزه گوش خود می کنیم و تمام زندگی خود را در مشق سنت رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم آماده می گردانیم. دعا می کنیم به آواز بلند آمین بگوییم تا الله جل مجدوه این صحبتی که امروز شد به درگاه خودش قبول و مقبول بگرداند.